ایرانیا هر جا که باشیم مهمترین چیزی که دنبالشیم چیزیه که ما رو به ایران وصل کنه، جایی که باعث شه همدیگر رو پیدا کنیم، فاصله ها رو برداره و پلی بینمون بسازه. چه وقت قهوه‌ای سر صبح تو آمریکا، چه بعد پارو کردن کلی برف تو سوز سرمای کانادا دنج تو خونت نشسته باشی، یا تو دل ایران و بعد یه روز کاری طولانی بالاخره رسیدی خونه. همون لحظه یه فضای آشنا تو لندن است که همه ما ایرانی‌ها رو به هم پیوند میزنه. در من و توها به امروز با ما همراه باشید. 3 ساعت برنامه زنده. قوانینه که میاد فرهنگ رو تغییر میده. من یاد من و تو پلاس افتادم. با چهرهایی که سالهاست مهمون خونه هاتونه. تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد. از سیاست و خبر، ویدیو از گزارشگران به دست ما رسیده. چشم‌انداز این افزایش قیمت‌ها تا تازه های ایران و جهان. این هوش مصنوعی چقدر فراگیر شده. پرسشگری می‌کنی، مطالعه‌گری می‌کنی و از همه مهمتر شنیدن صدای شما در قلب برنامه. خانم فاطمه سپهری از مشهد. من از تهرانم. استان سمنان هستم. یه پیشنهادی بدم، بیمه‌ها هیچی رو پرداخت نمی‌کنن. اون مغازه‌ها رو ببندید. کجای استرالیا تماس میگیری؟ فرق نمی‌کنه کجای این دنیا باشیم. به نام دفاع از حقوق مردم ایران با من و توها ایران همیشه با شماست. سلام بر شما، خوش آمدید به من و توها به امروز. در میز خبر من آنایتا بابایی و فرشاد متقی با شما خواهیم بود. در آستانه دیدار حساس دونالد ترامپ و بنیامین نتانیاهو، عاملیت جمهوری اسلامی در حمله تروریستی 7 اکتبر حماس مطرح شده، اون هم از سمت دونالد ترامپ. هدف خاصی رو داره دنبال میکنه، براتون بررسی میکنیم. من هم نگاهی دارم به هشدار کم سابقه 800 چهره علمی و فرهنگی درباره سیاست‌های قومی دولت و همچنین نگاهی داریم به گوشه‌ای از ویدیوهای ارسالی شما گزارشگران خوب من و تو. درود به شما و من تینا قاضی مراد بعد از یک غیبت کوتاه امروز همراهتون هستم. در برنامه متفاوت از روزهای گذشته قراره که نشست حمایت حد اکثری عملیاتی سازی سیاست جایگزین در قبال ایران رو به صورت زنده با حضور شاهزاده رضا پهلوی از شهر واشنگتن برای شما پخش کنیم، با ترجمه همزمان در کنار من علی همدانی که به گفته خود شما تواناییش در ترجمه همزمان انگلیسی به فارسی بی‌نظیره. خجالت هم دادید. یه نکته مهمی که وجود داره اینه که این نشست از ساعت 9 شب به وقت ایران آغاز خواهد شد که میشه حوالی ساعت 6:30 است به وقت لندن، 1:30 به وقت واشنگتن دی سی. و علاوه بر شاهزاده رضا پهلوی، صحبت‌های جو ویلسون نماینده جمهوری‌خواه کنگره آمریکا رو هم براتون پخش می‌کنیم. چرا؟ چون آقای ویلسون طرح یک قانون 2 حزبی رو به کنگره آمریکا داده که از ملت ایران در برابر جمهوری اسلامی حمایت حداکثری بکنن. خانم آقایان، با درود بیکران، امیدوارم خوب باشید و تندرست. با علی حمید عزیز درود بر شما. در خدمتتون هستیم که بازخورد و بازتاب نشست امروز شاهزاده رضا پهلوی رو با هم دیگه داشته باشیم، نظر شما رو در این باره بپرسیم و قطعاً نظر علی حمید هم در رابطه نشست و تأثیراتش علی آقا و اینکه چه زوایایی رو در بر میگیره و اینا رو با هم صحبت کنیم. حتما در خدمتیم. امروز در برنامه ما بدل آقای محی صفت رو داریم که رفته تو شبکه افق همینجور جوک گفته سر همه رو برده. جمهوری اسلامی عامل اصلی حمله گروه تروریستی حماس به اسرائیل، این اظهار نظر دونالد ترامپ ساعاتی پیش از میزبانی او از بنیامین نتانیاهو که صورت میگیره. اظهارات ترامپ همچنین پیش از اون صورت میگیره که وزیر دفاع اسرائیل اسنادی رو ارائه میکنه که به گفته او مدارک قطعی از نقش جمهوری اسلامی در حمایت مالی از حمله 7 اکتبر گروه تروریستی حماس. وزیر دفاع اسرائیل گفته در مکاتباتی که از سوی سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل رهگیری شده، یحیی سنوار و محمد ضیف، 2 تن از رهبران ارشد حماس، از فرمانده نیروی قدس ایران درخواست 500 میلیون دلار کمک مالی کردن. این اظهارات در حالی بیان میشه که قراره تا لحظات دیگر همونطور که گفتم بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل در کاخ سفید با دونالد ترامپ دیدار کنه.
خبرگزاری رویترز امروز گزارش کرده که چندین گروه شبه نظامی مورد حمایت جمهوری اسلامی در عراق از جمله کتایب حزب الله و النجبا برای نخستین بار آمادگی خودشون رو برای خلع سلاح اعلام کردن. به گزارش این خبرگزاری این اقدام به دنبال هشدارهای مکرر دولت ترامپ و تهدید به حملات هوایی انجام شده. به گزارش رویترز فرماندهان این گروه‌ها اعلام کردند که با هماهنگی نیروی قدس سپاه تصمیم گرفتند از تشدید درگیری با آمریکا و اسرائیل جلوگیری کنند. دولت عراق هم از طریق مذاکره در تلاش تا سلاح‌های این گروه‌ها رو ضبط کنه. بر اساس این گزارش این تغییر احتمالی رویکرد در حالی صورت می‌گیره که گروه‌های نیابتی تحت حمایت جمهوری اسلامی در جریان حملات اسرائیل و آمریکا در لبنان، یمن و سوریه قلع و قم شدند. ارتش اسرائیل از کشته شدن محمد عدنان منصور فرمانده توپخانه حزب الله در حمله پهپادی به منطقه طیبه در جنوب لبنان خبر داده. همچنین در پی سفر 3 روزه مورگان اورتگاس فرستاده ویژه آمریکا به بیروت برای حل و فصل مناقشه مرزی میان اسرائیل و لبنان، ژوزف اون رئیس جمهور لبنان تاکید کرده خلع سلاح حزب الله یک اولویت ملی و بین‌المللیه و تصریح کرده که تنها راه عملی برای تحقق این هدف گفتگوه. دفتر ریاست جمهوری لبنان با صدور بیانیه‌ای از قول ژوزف اون اعلام کرده همونطور که در سخنرانی تحلیف خودش بیان کرده جایی برای سلاح یا گروه‌های مسلح خارج از چارچوب دولت وجود نداره. این مسائل باید از طریق ارتباط و گفتگو حل و فصل بشن. در نهایت حزب الله بخشی از جامعه لبنانه. بیش از 800 نفر از استادان دانشگاه، پژوهشگران، نویسندگان، هنرمندان و کنشگران فرهنگی کشور در نامه‌ای سرگشاده نسبت به سیاست‌های فرهنگی دولت پزشکیان در قبال مراسم نوروز 1404 در استان‌های آذربایجان غربی و کردستان اعتراض کردند. اونها این رویکردها رو تهدیدی برای انسجام و امنیت ملی و عامل تقویت واگرایی‌های محلی توصیف کردند. این گروه در بیانیه خودش از تأکید و تقویت مراسم‌های قومی در این دو استان انتقاد کرده و معتقدند که چنین رویکردهایی میتونه به تضعیف هویت ملی و یکپارچگی فرهنگی ایران منجر بشه. اونها همچنین بر این نکته تأکید کردند که جشن‌های ملی مثل نوروز باید به طور فراگیر در سطح کشور برگزار بشه و نباید تحت تأثیر سیاست‌های قومی قرار بگیره. امضا کنندگان این بیانیه به تأثیرات منفی این سیاست‌ها بر همبستگی ملی و روابط میان اقوام مختلف ایران اشاره کرده و از مسئولان خواستند که به جای ایجاد تفرقه و تقویت تمایزهای قومی به حفظ هویت ملی و ارزش‌های مشترک ایران توجه کنند. رضا محمد حسینی زندانی سیاسی محبوس در زندان قزلحصار اعلام کرده که از امروز دست به اعتصاب غذایی نامحدود خواهد زد. او در بیانیه اعلام کرده که این تصمیم رو نه از روی ضعف بلکه از سر ایمان و مسئولیت در برابر سرکوب‌های بی صدا اتخاذ میکنه. محمد حسینی در اعتراض به اعدام‌های پی در پی، زندانی بودن معترضان، نقض حقوق بشر در زندان‌ها و سکوت مرگباری که بر جامعه تحمیل شده دست به این اقدام زده. ایشون همینطور گفته که زندانیان سیاسی همچنان گروگان یک حکومت بیرحم هستند و اعتراضات اونها قرار بود عبرتی برای دیگران باشه، اما اکنون صدای اعتراض از هر گوشه گوشه کشور بلند شد. آقای محمد حسینی با آغاز اعتصاب غذایی تاکید کرده که این آخرین ابزار او برای اعتراض به بیداد و یادآوری حقیقت به جامعه جهانیه که هنوز انسان‌هایی ایستادند. یک خمره بزرگ تاریخی متعلق به دوره هخامنشی در روستای جلودر از توابع شهرستان ارسنجان و در نزدیکی تخت جمشید کشف شده. این خمره امروز روز گذشته در حین حفاری برای نصب تیر برق در یک زمین کشاورزی در مسیر جاده مردشت به ارسنجان پیدا شد و مالک زمین اون رو به موزه تخت جمشید تحویل داده. به گفته کارشناسان میراث فرهنگی با توجه به موقعیت محل کشف احتمال وجود آثار تاریخی بیشتری از دوره هخامنشی در این منطقه وجود داره.
اما به گزارش رسانه‌های داخلی بازار خرید و فروش حیوانات در ایران وارد مرحله بی‌سابقه شده و این بار پای جنین حیوانات به معاملات باز شده. آگهی فروش جنین مرده اسب پاکوتاه با قیمت 4.5 میلیون تومان در شبکه‌های اجتماعی از شکلگیری نوعی تجارت تازه مبهم و پرسش برانگیز خبر میده. گزارش‌ها حاکیه که خریداران این جنین‌ها بیشتر برای کلکسیون و استفاده دکوراتیو اقدام به خرید می‌کنند، در حالی که خرید و فروش حیوانات زنده همواره با حساسیت‌های حقوقی و اخلاقی همراه بوده. حالا در ایران حیوانات حتی پیش از تولد به کالای قابل معامله تبدیل شدن. افزایش تقاضا برای نژادهایی چون اسب پاکوتا که به دلیل جثه کوچک و ظاهر خاصشون مورد توجه قرار گرفته، بازار رو به سمت مسیرهای تازه‌ای سوق داده. محیط زیست استان هرمزگان از شهروندان و گردشگران خواسته خاک جزیره هرمز رو که همراه خودشون بردن به این اداره پست کنن یا به صورت حضوری تحویل بدن و به این ترتیب در حفاظت از این گنجینه بی‌نظیر سهیم بشن. بر اساس گزارش‌ها گردشگران در سفرهای نوروزی به هرمز خاک نقره‌ای این جزیره رو همراه با خودشون بردن و به اکوسیستم چند هزار ساله سواحل هرمز آسیب جدی زدن. روزنامه حکومتی فرهیختگان امروز گزارش داده تجدیدپذیری ساحل هرمز به راحتی و آسونی نیست. این خاکی که در جزیره هرمز وجود داره سالها و هزاران ساله که به این شکل ایجاد شده. این خاک به رنگ نقره‌ای تبدیل شده و ممکنه میلیون ها سال طول بکشه تا چنین خاکی دوباره تشکیل بشه. سجاد سالاروند، کوهنورد دارای معلولیت ایرانی، موفق شده با داشتن 2 پای مصنوعی مسیر کمپ اصلی اورست در ارتفاع 5340 متری رو طی کنه. آقای سالاروند که متولد 1361 شهرستان درود لرستان هستند، پیش از حادثه سالها به طور حرفه‌ای در رشته‌های سنگنوردی و کوهنوردی فعالیت می‌کردند. ایشون پس از دست دادن هر 2 پای خودشون در سانحه رانندگی در سال 1395 به ادامه مسیر کوهنوردی پرداخته و موفق به فتح قلل مرتفعی مثل کلیمانجارو شده. اون اکنون به عنوان یکی از 3 کوهنورد فوق حرفه‌ای جهان شناخته میشه و با موفقیت اخیرش در اورست ثابت کرده که هیچ چیز نمیتونه مانع اراده و تلاش انسان باشه. یک پژوهش جدید نشون میده که تنها 10 روز بی‌تحرکی بدنی میتونه منجر به مقاومت به انسولین و تغییراتی در مغز بشه که با ابتلا به بیماری آلزایمر مرتبطه. طی این تحقیق در دانشگاه میزوری آمریکا برای اولین بار مشخص شده که بی‌تحرکی کوتاه مدت باعث افزایش گونه‌های فعال اکسیژن در هیپوکامپ، ناحیه‌ای از مغز مرتبط با حافظه و یادگیری میشه. همچنین افزایش پروتئین‌هایی در مغز مشاهده شد که به شکل قابل توجهی با آلزایمر مرتبط هستند. این یافته‌ها بر اهمیت فعالیت بدنی منظم برای حفظ سلامت مغز تأکید داره و نشون میده که حتی دوره‌های کوتاه بی‌تحرکی میتونه اثرات قابل توجهی بر سلامت جسمی و شناختی افراد داشته باشه. اما در آستانه دیدار حساس رئیس جمهور آمریکا با نخست وزیر اسرائیل، ترامپ اعلام کرده جمهوری اسلامی عامل اصلی حمله گروه تروریستی حماس به اسرائیل. Things going on with the Middle East right now that have to be silenced. You know, we had no problem with the Middle East. Everything was done. We had no problem with Iran. We had no problem with anybody. And then you had October 7th. And that was all because Iran, as you know, was not giving money to anybody because they had no money. مشابه این ادعا رو پیش از دونالد ترامپ، اسرائیل گاتس وزیر دفاع اسرائیل در جریان بازدید از واحد اطلاعات فنی ارتش این کشور مطرح کرده بود. گاتس اسنادی رو ارائه کرده که به گفته او مدارک قطعی از نقش جمهوری اسلامی در حمایت مالی از حمله 7 اکتبر گروه تروریستی حماس و اهداف گسترده‌تر این گروه برای نابودی اسرائیل و مقابله با ایالات متحده رو نشون میده. گاتس اعلام کرده که در مکاتباتی که از سوی سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل رهگیری شده، یحیی سنوار و محمد ضیف، 2 تن از رهبران ارشد حماس، از فرمانده نیروی قدس جمهوری اسلامی درخواست 500 میلیون دلار کمک مالی کردند. به گفته وزیر دفاع اسرائیل این مبلغ برای نابودی اسرائیل و مقابله با ایالات متحده درخواست شده و جمهوری اسلامی با این درخواست موافقت کرده.
گاتس در سخنان خودش گفته ایران سر ماره. این کشور همچنان به تامین مالی و ترویج تروریسم در همه جبهه‌ها ادامه میده. شرایط نیابتی‌های جمهوری اسلامی در عراق امروز با انتشار گزارشی به مرکز توجه‌ها بدل شد. خبرگزاری رویترز در گزارش اعلام کرده چندین گروه شبه نظامی مورد حمایت جمهوری اسلامی در عراق از جمله کتایب حزب الله و نوجبا برای نخستین بار آمادگی خودشون رو برای خلع سلاح اعلام کردند. به گزارش این رسانه این اقدام در پی هشدارهای مکرر دولت ترامپ و تهدید به حملات هوایی انجام شده. در این گزارش اومده فرماندهان این گروه‌ها گفتند که با هماهنگی نیروی قدس سپاه تصمیم گرفتن از تشدید درگیری با آمریکا و اسرائیل جلوگیری کنند. دولت عراق هم از طریق مذاکره در تلاش سلاح‌ها رو تحت کنترل خودش در بیاره. بر اساس گزارش رویترز این تغییر رویکرد در حالی صورت میگیره که محور مقاومت جمهوری اسلامی در منطقه به دلیل فشارهای نظامی اخیر در لبنان، یمن و سوریه تضعیف شده. اندکی پیش از به وجود آمدن این فضا در شبکه افق سیمای جمهوری اسلامی حسن کاظمی قومی سفیر سابق جمهوری اسلامی در عراق و افغانستان و از فرماندهان پیشین نیروی قدس سپاه از این گفته که توقف فعالیت‌های منطقه‌ای و انحلال نهادهای پس از انقلاب از جمله ولایت فقیه از مطالبات آمریکا از جمهوری اسلامی. دو، میگن شما در منطقه دخالت نکنید. من سوالم این هست جمهوری اسلامی در منطقه در کدوم منطقه دخالت کرد؟ امریکایی ها بودن که آمدن در افغانستان، امریکایی ها بودن که در سال 2003 آمدن در عراق اشغال کردند. گام اول شکل خاورمیانه جدید رو از عراق شروع کرده بودند. مثلا شد آقای بوش پسر اعلام کرد که گزینه نظامی علیه ایران در همون مقطع مطرح کردند. بله. دیگه چی گفتند؟ چیزی که از ما میخوان غیر از این مسئله که تو منطقه دخالت نکنید، در حوزه دفاعی و موشکی شما باید برد برسه به 200 کیلومتر. مقاومتی که در منطقه شکل گرفته که میگن نیابتی، یعنی اینها رو باید همه رو از بین برد، یعنی خلع سلاح کرد. دیگه جمهوری اسلامی چه اقدامی باید انجام بدهد؟ جمهوری اسلامی باید بیاد تمام نهادهایی که بعد از انقلاب شکل گرفته باید جمعش کنن. این خواسته آمریکایی هاست. امریکایی ها و در رأسش مسئله ولایت فقیه هست. میگن در ایران دو تا ارتش نمیخواهد. تمام نهادهایی که بعد از انقلاب شکل گرفته باید جمع بشود. من که شرط رو بررسی بکنم از آقای بهزاد مهرانی تحلیلگر سیاسی دعوت کردیم که همراه با بشن. جناب مهرانی سپاس از این که دعوت ما رو پذیرفتیم. مطرح شدن این که عامل اصلی حمله گروه تروریستی حماس به اسرائیل جمهوری اسلامی هست از سوی ترامپ و اسنادی که وزیر دفاع اسرائیل ارائه داده و در واقع همزمانی این با میزبانی ترامپ از بنیامین نتانیاهو، آیا پیام خاصی داره به باور شما و هدفی رو داره دونالد ترامپ دنبال میکنه؟ این اسناد بسیار اسناد مهمی هستند و این همزمانی البته با این سفر نتانیاهو اینا بی دلیل نیستش. به نظر من پیامی که ترامپ به جمهوری اسلامی و یعنی تیم ترامپ و خود ترامپ به جمهوری اسلامی میدن اینه که جمهوری اسلامی مستقیما عامل بی‌ثباتی در منطقه است که اسرائیل رو تهدید میکنه و خب همینطور هم که جمهوری اسلامی تلاش داره که دو مذاکرات جدید مثلا با کشورهای عربی اینها بخش از تحریم‌ها رو برداره. اما پیام آمریکا الان روشنه که آماده فشار نظامی علیه جمهوری اسلامی و این و تحریم ها و فشار حداکثری رو بیشتر خواهد کرد. از طرفی هم این موضوع با توجه به اسناد قدرت چونه‌زنی رژیم اسلامی رو کم میکنه و متوجه میشه که خطر جدی است و جهان مقابل چشم دیدگان جهان است این جنایتی که اتفاق افتاده که ریشش جمهوری اسلامیه. و از طرفی هم نتانیاهو هم به نظر من کمی از فشار افکار عمومی خارج میشه و جامعه اسرائیل هم متوجه میشه که واقعا خطر جمهوری اسلامی جدیه و اینکه نتانیاهو داره برخورد میکنه کار درستی انجام میده. این گزارش رویترز رو هم ما داریم همزمان در خصوص نیابت‌های جمهوری اسلامی در عراق. این چند اندازه میتونه صحیح باشه به باور شما؟
به نظر من احتمالش زیاده که این یک به اصطلاح ضد اطلاعاتی باشه که از طرف خود جمهوری اسلامی اومده و در رویترز منتشر شده. منبع خبر به نظر من ممکنه جمهوری اسلامی باشه، چرا که به نظر من جمهوری اسلامی میخواد وقت بخره و با این کار میخواد به جهان بگه که و به غرب هم بگه فشارش رو کمتر کنه، چرا که این گروه ها خودشون دارن اسلحه هاشون رو کنار میذارن و میخوان در کوتاه مدت خود فضای بین‌المللی رو آروم کنن به اصطلاح و تهدیدات آمریکا رو کاهش بدن و از طرفی هم این گروه‌های نیابتی بسیار آسیب پذیر شدن و آسیب خوردن. یک فرصتی است که اینها رو بازسازی کنه و به آمریکا به غرب هم بگه نیازی به اقدام نظامی نیست و اوضاع کاملا تحت کنترله. و از طرفی هم اصلا مشخص نیست این خل سلاحی که گفتن تا اونجایی که من در گذاشتم مشخص نیست، بسیار مبهمه که آیا سلاح‌های سنگین رو کنار میگذارن یا موقتا عقب نشینی میکنن از خیابون‌ها یا فقط یک پوششی هستش که به اصطلاح بخواد همونجوری که عرض کردم به غرب پیام بده. در قبل هم همینطور بوده. بعضی از گروه‌های شبه نظامی وابسته به ایران وقتی که فشار رو زیاد می‌دیدن، حتی همین حزب الله لبنان برای یه مدتی عقب می‌کشیدن که بتونن یک نیروی تهیه کنن و یه شرایط رو برای خودشون بهبود ببخشن و باز دوباره حمله کنن. کاظمی قومی خواست ایالات متحده در خصوص توقف فعالیت‌های منطقه‌ای و انحلال نهادهای پس از انقلاب از جمله ولایت فقیه رو و مطرح کرده. چند روز اصلا ممکن است خامنه‌ای تن بده به این خواسته های آمریکا؟ به نظر من که چنین چیزی در نامه ترامپ به خامنه‌ای نیومده و این اصلا دغدغه به اصطلاح ترامپ نیست. انقدر که موضوع هسته‌ای و نظامی برجسته است که حالا نهادهای داخل حکومت به چه شکلی باشه، به نظر من احتمال داره که مراد آقای قومی این باشه که اگر ما تن بدیم به همه این مسائل، ته خواسته اونها این خواهد بودش که فقط هسته‌ای و اینها نیست و به مسائل دیگه هم از جمله ولایت فقیه و سپاه و اینها هم گیر خواهند داد. منتها اگر هم به فرض که این خبر صحت داشته باشه و همچین چیزی در نامه وجود داشته باشه، به نظر من خامنه‌ای بسیار بسیار بعید میدونم که اصلا بخواد به همچین چیزی تن بده، چون میدونه که این یعنی مطلقاً جمع کردن جمهوری اسلامی و تغییر ماهیت اساسی جمهوری اسلامی. سپاسگزارم از حضور شما در برنامه آقای بهزاد مهرانی، تحلیلگر سیاسی. بله، و مسعود پزشکیان در اظهاراتی گفته جمهوری اسلامی به مذاکره باور داره اما به هر قیمت مذاکره نمیکنه. پزشکیان گفته ما دنبال جنگ، ناآرامی و بمب هسته‌ای نیستیم، به دنبال مذاکره هستیم، اما آمریکایی ها هم باید ثابت کنن که به دنبال مذاکره هستند. پزشکیان در ادامه گفته اینکه ایران قصد استفاده غیر صلح آمیز از برنامه هسته‌ای خودش رو نداره صرفاً حرف اون نیست، بلکه فتوای شرعی خامنه‌ایه. وزیر خارجه نظام هم در گفتگو با خبرگزاری حکومتی تصنیم گفته پیشنهاد مذاکره مستقیم با آمریکا به دلایلی که مکرر گفته شده مورد پذیرش ما نیست، ولی ما آمادگی مذاکرات غیر مستقیم رو از طریق کشور عمان داریم. عراقچی گفته توپ در زمین آمریکاست که به پیشنهاد جمهوری اسلامی پاسخ بده. اگرچه ما عجله‌ای نداریم. وزیر خارجه جمهوری اسلامی در مورد بعضی از اسامی که درباره مذاکره کنندگان مطرح میشه گفته هیچ یک از گمانه‌زنی‌هایی که انجام میشه صحیح نیست، اما مسلمه که مسئولیت مذاکرات احتمالی با وزارت امور خارجه و مدیریت اون با وزیر امور خارجه خواهد بود. سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی هم به سوال خبرنگار درباره سفر نتانیاهو به نیویورک و احتمال حمله به تأسیسات هسته‌ای کشور گفته به هر گونه تعرض یا تجاوز به خاک کشورمان با تمام قوا پاسخ خواهیم داد. بقایی مدعی شده که جمهوری اسلامی در عرض 5 دهه گذشته به اندازه کافی نسبت به ایجاد توانمندی‌های دفاعی اقدام کرده که بتونه با تمام وجود و با اعتماد به نفس کامل در مقابل هر تعرض و تجاوز ایستادگی بکنه. بقایی گفته نشستی 3 جانبه با حضور چین، روسیه و جمهوری اسلامی با موضوع هسته‌ای برگزار میشه. نشست کارشناسی چند روز قبل رو اشاره کردن. ظرف امروز و فردا یک نشست 3 جانبه دیگر داریم در مسکو که چین و روسیه و ایران در مورد جنبه‌های مختلف مرتبط با موضوع هسته‌ای، برجام، قطعنامه 2231 گفتگو خواهند کرد. نشست کارشناسی
در سطح میانی هست، در سطح کارشناسی بخش حقوقی ما درگیر هست. خبرگزاری‌ها در داخل از بازگشت قطعی برق و خاموشی‌های گسترده در سراسر کشور خبر میدن. بر اساس گزارش‌ها در شهرهای مختلف استان‌های مازندران، قم، تهران، البرز، آذربایجان غربی، یزد، کرمانشاه، فارس و خوزستان از امروز برنامه قطع برق و خاموشی‌ها اجرا شده. درباره تهران با وجود اون که خبرگزاری‌ها بامداد امروز برنامه خاموشی برق در برخی نقاط پایتخت رو منتشر کردن، اما ساعتی بعد اداره برق استان تهران اون رو تکذیب کرد. پیرامون زمانبندی این خاموشی‌ها ادعا شده که قطعی برق برای مناطق مسکونی بین ساعت 9 صبح تا 5 بعد از ظهر، یعنی زمانی که افراد در خونه نیستن، خواهد بود. مدت قطعی برق هم بین 1.5 ساعت تا 2 ساعت گزارش شده، اما بر اساس گزارش‌های مردمی لزوما این خاموشی‌ها بر اساس زمانبندی‌های اعلام شده صورت نمیگیره، در حالی که از نیمه دوم سال گذشته رسانه‌های حکومتی برای کنترل افکار عمومی از واژه کمبود انرژی در پوشش‌های خبری خودشون استفاده نمی‌کنند و واژه ناترازی رو جایگزین اون کرده بودن. به نظر میرسه که به دلیل حساسیت افکار عمومی حالا واژه ناترازی هم از رسانه‌ها حذف شده و عبارت اختلاف میان تولید و مصرف جایگزین اون شده. مقامات حکومتی به جای توضیح دلایل موج تازه قطعی گسترده برق به توجیه اون پرداختن و البته مردم رو مقصر دونستن. بشنوید اظهارات امروز مصطفی رجبی مشهدی، سخنگوی صنعت برق و مدیر عامل شرکت توانی رو. در سال جاری به دلیل خشکسالی ما امکان استفاده حداکثری از ظرفیت تولید نیروگاه برقابی رو نداریم. ما امسال نسبت به سال گذشته تنها از 1/3 ظرفیت تولید برق نیروگاه برقابی میتونیم استفاده بکنیم. علاوه بر اون بخشی از تعمیرات نیروگاه که در سال گذشته به دلیل محدودیت‌هایی که در سوخت داشتیم موکول به سال جاری شد و اینها حتما باید تعمیرات اساسی بشن. میدونید که حدود 30% از نیروگاه کشور عمر بالایی دارن، حتما این تعمیرات لازم هستش که انجام بشن. یکی دیگه از اقداماتی که صورت گرفت این بود که برای اینکه تولید نیروگاه اتمی رو انشالله در تیر و مرداد داشته باشیم و عملیات تعویض سوخت داشت، این نیروگاه رو از مدار خارج کردیم تا انشالله بتونیم از ظرفیت این نیروگاه هم در تیر و مرداد استفاده بکنیم. این دلایل منجر به این شد که ما ظرفیت تولیدمون پاسخگوی میزان مصرف نباشه. همینجا لازم میدونم توضیح بدم که رشد مصرف برق کشور توی این دوره ابتدای سال بیش از 6% بوده. 6% عدد بسیار بزرگی است. در حالی که با خشکسالی گسترده و سوء مدیریت حکومت اسلامی قطعی برق و آب اجتناب ناپذیر گزارش شده، یک عضو کمیسیون انرژی مجلس شورای اسلامی در گفتگو با خبرگزاری شفقنا گفته در تابستان امسال علاوه بر قطعی آب و برق، شهروندان با احتمال قطعی گسترده خطوط مخابراتی و اینترنتی هم مواجه خواهند بود. فرهاد شهرکی نماینده زابل در مجلس شورای اسلامی گفته که به دلیل وقوع خاموشی‌های مکرر و طولانی مدت برق در سال گذشته، باتری‌های مورد استفاده در دکل‌های مخابراتی سراسر کشور به شدت آسیب دیدند و در صورت عدم تعمیر و تعویض در تابستان خطوط مخابراتی و اینترنت قطع خواهند شد. برای اینکه ما اوضاع رو بررسی بکنیم از خانم روشنک آسرکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی دعوت کردیم که همراه ما باشن. خانم آسرکی، سپاسگزارم از اینکه همراه ما شدید. سخنگوی صنعت برق کشور گفته نیروگاه‌ها دارن تعمیر میشن، نیروگاه‌های اتمی هم از تیر و مرداد برمیگردند. آیا با این شرایط اگر اینها درست بشه موضوع ممکنه که مشکل قطعی برق هم حل بشه؟ درود بر شما و درود به همه بینندگان گرامی. آنچه که در مورد بحران کمبود برق در ایران وجود داره این هستش که محصول 1 ماه و 2 ماه و 6 ماه نیست، محصول چندین سال ناکارآمدی جمهوری اسلامی در سرمایه‌گذاری کارآمد در شبکه تولید و توزیع برق کشور هست و این موضوعی نیست که با راهکارهایی که امروز سخنگوی صنعت برق کشور مطرح کرده بتونن اون رو جبران بکنن. یکی از مسائل مهم این هستش که دولت پزشکیان که از ابتدایی که این دولت آغاز به کار کرد در اوج بحران کمبود برق سال گذشته بود، مدام بر برنامه‌ریزی‌هایی برای سرمایه‌گذاری و افزایش تولید تمرکز داشتن مقامات دولتی. اما آنچه که اتفاق افتاده اینه که در واقع افزایش تولید نیازمند بودجه کلانی هست که سرمایه گذاری بشه. این بودجه رو قطعا دولتی که این روزها با کسری بودجه شدید و کاهش شدید منابع ارزی
روبرو هست در دست نداره. از طرف دیگه وزیر نیرو در بهمن ماه امسال این وعده رو داده بود که ما برنامه‌ریزی‌هایی کردیم که مردم در سال 1404 یعنی سالی که الان آغاز شده اصلا با کمبود برق روبرو نشن، در حالی که از همین ابتدای سال و در اقدامی تقریبا بی سابقه از فروردین ماه جیره برقی برق بخش خانگی جیره بندی شده و خاموشی آغاز شده. این نشون میده که اتفاقا این بحران خیلی عمیق‌تر از آن چیزی هست که امروز سخنگوی صنعت برق اعلام کرده. همچنین زمانی که اینها میگفتن ما تلاش میکنیم خاموشی اتفاق نیفته، زمانی بود که همچنان امیدوار بودن که بارندگی‌های فصل زمستان بتونه مخازن سدها رو پر بکنه و نیروگاه‌های برق‌آبی بتونه بخشی از این کمبود رو جبران کنه، در حالی که اتفاقا روند برعکس بود. سدها الان خالی هستن و اتفاقا خود سخنگوی صنعت برق امروز به این موضوع اشاره کرده که ما با کاهش ظرفیت تولید در نیروگاه‌های برق‌آبی هم روبرو هستیم. در چنین شرایطی من فکر نمی‌کنم بتونن این کمبود برق رو جبران بکنن و این مسئله اتفاقا در ماه‌های آینده بسیار تشدید خواهد شد. ضرر قطعی برق به مخابرات و اینترنت هم کشیده شده و مطرح شدن مسئله قطعی برق، قطعی در واقع اینترنت در تابستان، این چه اندازه جدی هست این هشدار و این ضرر ممکنه به چه صنایع دیگری هم تسری پیدا کنه؟ هشداری که داده شده مبنی بر این هستش که نوسانات و قطعی برق بر روی تجهیزات مخابراتی اثر منفی خواهد گذاشت و این تجهیزات به دلیل اینکه واردات محور هستن و نیازمند واردات هستن و تولیدی که در داخل میشه توان این رو نداره که بتونه اون زیان گسترده به تجهیزات رو پوشش بده. در نتیجه معتقد هستن که این میتونه باعث بشه که تجهیزات از کار بیفته، کارکردشون کاهش پیدا کنه، بهره وریشون کاهش پیدا کنه و در نتیجه با قطع خطوط تلفن همراه یا اینترنت روبرو بشیم. منتها این مشکل دقیقاً در سال گذشته برای بسیاری از صنایعی و تولید کنندگانی که با جیره بندی برق روبرو بودن اتفاق افتاد. یعنی قطع برق باعث میشه که در خطوط تولید، در تجهیزات کارخانه ها و در حتی سیستم برقکشی کارخانه ها اختلالاتی به وجود بیاد و اتفاقا بخشی از زیانی که ما معتقد هستیم و گزارش میشه که به صنایع و تولید کنندگان ایرانی وارد شده به دلیل قطع برق، اتفاقا بخشی از این زیانی هستش که به تجهیزات و تکنولوژی های آنها وارد شده و منظورم این هستش که این از سال پیش هم وجود داشته و دولت یه برنامه، یه وعده‌ای داده بود دولت پزشکیان به صنایع که من این خسارتی که شما دیدید بابت قطع برق رو جبران خواهم کرد، که متاسفانه این وعده مثل تمام وعده‌های دیگه‌ای که میدن بی عمل از آب در اومد و همین چند روز پیش صنعتگران اعلام کردن که هیچ برنامه‌ای حتی دولت نداره برای اینکه این خسارت رو جبران بکنه. سپاسگزارم از صحبت‌های شما خانم روشنک آسترکی، روزنامه‌نگار و تحلیلگر اقتصادی که همراه ما بودید. سپاس. بیش از 800 نفر از استادان دانشگاه، پژوهشگران، نویسندگان، هنرمندان و کنشگران فرهنگی به نام ایران در نامه‌ای سرگشاده خطاب به مقامات حکومت اسلامی نسبت به سیاست‌های فرهنگی دولت پزشکیان در قبال مراسم نوروز 1404 در استان‌های آذربایجان غربی و کردستان هشدار دادند و این رویکردها رو تهدیدی برای انسجام و امنیت ملی و عامل تقویت واگرایی‌های محلی توصیف کردند. در این بیانیه با اشاره به مراسم موسوم به پیشواز نوروز و رویدادهای پس از اون، رویکرد جمهوری اسلامی فروکاستن نوروز از یک جشن بزرگ ملی ایرانی به مراسم خرد قومی و طایفه‌ای و محلی نامیده شده. بیش از 800 امضا کننده این بیانیه همچنین از مواضع اخیر بعضی از مقامات جمهوری اسلامی مثل طرح موضوعاتی چون حقوق قومی، فدرالیسم و آموزش زبانهای قومی به شدت ابراز نگرانی شده و این اقدامات رو زمینه ساز تضعیف زبان ملی فارسی و برهم زدن وحدت فرهنگی کشور تلقی کردند. در این نامه سرگشاده از مقامات رژیم خواسته شده به جای تأکید بر قومگرایی و تقسیم مسئولیت‌های حکومتی بر اساس اقوام بر تخصصگرایی، شایستگی، وطندوستی و شناخت عمیق از فرهنگ و تاریخ ایران تکیه بشه.
امضا کنندگان این بیانیه هشدار دادند که در صورت تداوم چنین رویکردی سکوت رو خیانت به آینده ایران تلقی خواهند کرد و آنچه مسئولیت ملی و تاریخی نسبت به سرنوشت کشور و ملت ایران نامیده شده در کنار روشنگری، کنشگری مدنی و ملی با جدیت دنبال خواهد شد. در این میان امضا کنندگان این بیانیه نام‌هایی همچون ژاله آموزگار، سهراب، کیخسرو، تحمورسپور، ناظری و علی مصفا هم دیده میشن. نکته قابل توجه درباره برخی امضا کنندگان این نامه سرگشاده اینه که خود اونها در جریان انتخابات ریاست جمهوری اسلامی از حامیان مسعود پزشکیان بودند. نکته دیگه اینه که این رویه تازه حتی مورد انتقاد رسانه‌های نزدیک به خامنه‌ای از جمله وبسایت تابناک هم قرار گرفته. ما برای بررسی این موضوع آقای حجت کلاشی تحلیلگر مسائل ایران رو ازشون خواستیم که با ما باشند تا بیشتر به این موضوع بپردازیم و اگه همراه ما هستن میتونیم ایشون رو. حواشی بسیاری داشتیم مراسم حکومتی که با عنوان پیشواز نوروز در غرب کشور برگزار شده بود و خب این نامه این نامه خیلی الان حائز اهمیت هست، مخصوصا اسامی که امضا کردن به نام هستند، کسانی هستند مثل خانواده پورناظری، موسیقیدان هستند، همه از ایرانیان کرد هستند و بسیار جالب توجه هست که خانم ژاله آموزگار این اسامی که بسیار جلب توجه میکنه و این هشدارهایی بود که پیرامون این نگرشی که مسعود پزشکیان داره از مدت‌ها پیش خیلی ها میدادن، اما الان ما به عینه داریم میبینیم این هشدارهایی که داده میشد بی پایه و اساس نبوده. شما به حواشی پس از این جشن‌های نوروز که حضور داشتین نماینده چقدر ویدیوهای زیادی ما دریافت کردیم، دقیقاً نماینده مجلس بود در ارومیه بود اگه اشتباه نکنم، با اون چوب‌ها و هزینه هولناکی که برای اون چوب‌ها شده بود. دقیقاً ویدیوهای زیادی بود از شهرهای مختلف آذربایجان غربی و این و واقعاً جای نگرانی داره بدون تردید. الان با مهمان برنامه مطمئن هستم که ایشون به طور کامل خواهیم داشت ایشون رو. بله جناب کلاشی، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. با توجه به شرایط فعلی ایران چه در داخل و چه از نگاه بین‌المللی اهمیت این نامه سرگشاده رو در چی می‌بینید؟ درود بر شما بینندگان عزیز. نکته مهمی که این نامه داره اینه که مخاطبش حاکمیت یا قوه مجریه و یا وابسته ها به حکومت نیست و کار هوشمندانه‌ای که انجام دادن این بوده که نامه سرگشاده نوشتن، مخاطبش هم ملت ایران هستش. از این جهت مهمه، به این خاطر که خب سلسله جنبان این نوع از شیطنت ها، این نوع از توطئه ها، این نوع از کارنابلدی ها در گام نخست و اول خود این حکومت هستش و قوه مجریه. بنابراین شکایت از دزد به خود دزد بردن امکان پذیر نیست و کار هوشمندانه‌ای کردن که خطاب به مردم نوشتن این مسئله رو و بعد توی این نامه سعی کردن که بشمارن که حکومت داره چگونه در جاهای مختلف، منتسبانه به حکومت چگونه در جاهای مختلف تیشه برداشتن و دارن به ریشه پرقدرت وحدت ملت ایران میکوبند و چگونه دارن در جاهای مختلف و استانهای مختلف به صورت همزمان شیطنت میکنن و خرابکاری میکنن. معنای کاری که داره حکومت انجام میده در ایران به طور مشخص خرابکاری هستش. در غرب ایران، در شمال غرب ایران همزمان در همین نامه اشاره شده که چطوری در خوزستان هم دارن این شیطنت ها رو انجام میدن. مثلا استاندار اونجا به جای اینکه بیاد با زبان فارسی جشن رو، اعیاد رو، هر چیزی که دیگه که هست رو شاد باش بگه، تبریک بگه، سعی میکنه از زبانهای محلی استفاده بکنه. در منطقه دیگه هم چرا؟ به خاطر اینکه همه اینها چون دشمن ملت ایران هستن و دشمنیشون هم مال امروز دیروز نیست، از دیرباز آغاز کردن، اصلا انقلابشون با این دشمنی با ایران آغاز شده. یکی از اساسی ترین وجوه و عوامل وحدت ملت ایران رو زبان فارسی میدونن. زبان فارسی هم زبان ملی ما هستش، هم حافظه ملی ما هستش. یعنی گذشته خودمون رو از درون اون تونستیم تا به امروز برسونیم و مال همه ملت ایران هستش، مال هیچ بخشی از ایران نیستش. اینا سعی میکنن که این وجه رو ضربه بزنن، سعی میکنن که این وحدت ملی ایران رو آسیب پذیرش بکنن تا بتونن نیات خودشون رو پیش ببرن. جناب کلاشی، تا چه اندازه فکر میکنید که دولت پزشکیان به این تذکرات در واقع اهمیت بده و با توجه به اینکه خیلی‌ها معتقد هستن اون چه که رخ داده عمدی بوده؟
معمولا دولت پزشکیان اولا نامه رو بچه دیگه نامه که هستش اینه که افرادی که امضا کردن بسیار وزن سنگینی در حوزه ادبیات، زبان فارسی، زبان شناسی مثل دکتر ارپعی، خانم ژاله آموزگار، استاد دادبه، استاد کزازی و کسای دیگه تو این هستن، هنرمندان بسیار خوبی امضا کردن این نامه رو و این مهمه. منتها خب دولت پزشکیان اطرافیانش پر از آدم‌های ضد ایرانی هست، افرادی که هم به لحاظ ایدئولوژی و باور ضد ایران هستند، هم سرتاپاشون مافیا و غرق در فساد اقتصادی هست، بنابراین گوش اونها بدهکار نیست. اما وقتی که یک مثلی هست عربیه ولی مثلی که استفاده می‌کنیم که الخائن خائف، خائن ترسان هستش، ترسو هستش. وقتی چوب رو ور می‌دارید و معلوم میشه و اشاره می‌کنید که ما متوجه شدیم که شما عوامدانه دارید علیه ایران خیانت می‌کنید، به هر حال وجوهی از اونها میترسند و از طرف دیگه به هر حال بدنه بوروکراتیک ایران پر از بچه‌های ایران پرستی هستش، قطعا جلوی این خرابکاری خواهند ایستاد و یک مقاومت ملی رو خواهد داد در برابر این اقدامات ضد ایرانی و این گستردگی که تو این امضا هست. من مطمئن هستم که اگر وقت کافی می‌بوده 10,000 برابر بیشتر از این امضا جمع می‌شد. نشون میده که در داخل ایران افکار عمومی حساس شده، پیگیر هست و قطعا این هوشیاری ملی خائنان رو خواهد ترسوند و فکر میکنم که اگرچه دلشون نمیخواد ترتیب اثر بدن، اما به ظاهر هم که شده مثل دبیری که مجبور شدن با اون دروغایی که شروع کرده بود آخر سر مجبور شدن بسیار به شکل نمایشی عزلش بکنن، یعنی تسلیم شدن، تسلیم افکار عمومی شدن. من مطمئنم در این موارد هم به هر حال سعی خواهند که جاهای از این گستاخی هایی که انجام میدن یک مقداری عدول بکنن، ولی خب تا جمهوری اسلامی هست و این باند در سر کار هستن قطعا روند همینه که همیشه بوده. آقای حجت کلاشی، تحلیلگر سیاسی، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه امشب. خواهش می‌کنم. بله، توی اخبار در مورد برق صحبت کردیم و اولین گزارش‌های امشب که من انتخاب کردم در مورد قطعی برق هست که تعدادشون هم بسیار زیاد بود و شما توضیحات لازم رو فکر کنم در قسمت خبر دادیم. ولی نکته جالبی این هستش که قطعی برق چالشیه که ابعاد گسترده‌ای داره مشخصاً و فقط به معنی فنی و اقتصادیش نیست، بلکه تبدیل میشه به یک موضوع حساس اجتماعی و در واقع مدیریتی و خیلی از کارشناسان نظرشون این هستش که این میتونه به ضرر نظام جمهوری اسلامی در واقع ختم بشه و باعث خشم عمومی بشه. نگاهی داریم به گوشه‌ای از ویدیوهای ارسالی شما در مورد قطعی برق. ای خدا، دوباره شروع شد. چند روز تعطیلات عید بود، برق رو قطع نمی‌کردن، الان دوباره شروع کردن به برق قطع کردن. دقیقاً سر ساعت 3 ظهر برق قطع میکنن تا ساعت 5. من نمیدونم توی شهری مثل آبادان توی گرما قطع کردن برق تو زور گرما، زمانی که مردم میخوام بیان یه نیم ساعت یه ساعت استراحت بکنن بعد از کارشون، واقعا من نمیدونم اینا کسی که این برنامه ها رو میریزه عقل نداره، شعور نداره، درک نداره، فهم نداره. من نمیدونم، خدا شاهده. آقا توی گرما ما کجا بریم؟ خدا ریشتون رو برداره. بابا چه کار کردید با این ملت؟ قول بده برکلا، قول بده آفرین. بیشتر 1,700 مشهد. آفرین، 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 قول بده آفرین. سلام، این فیلم رو میگیرم برای گزارشگر من و تو. اینجا پردیسه، یعنی نذاشتن 2 روز از تعطیلات ما بگذره. دوباره هر روز داره برقا قطع میشه به مدت 2-3 ساعت. اینم وضعیت ماه. قطعی برق و واقعا شما با توجه به تمام این مشکلاتی که این روزها باش روبرو هستن، گرونی‌های وحشتناک، شما داشت اشاره می‌کردی به زمانی که ویدیو رو می‌دیدیم گفتید شما یه یخچال فریزری بوده که ظاهرا ویدیویی رسیده بود به گزارشگر من و تو، سفر رفته بودن، به هر حال نوروز بوده، احتمالاً حالا یه چند روزی نبودن. باز که گشته بودن منزل به دلیل همین قطعی ها فریزر این آب شده بود یخش و فاسد شده تمام مواد غذایی و چنان آشپزخونهشون رو به حالت شلخته و نامرتبی در آورده بود و خب خیلی این تصور بکنید شما برمیگردید منزل و با همچین صحنه مواجه میشید. حالا اون صحنه‌ای که روبرو میشی باش یک طرف، اون گوشت و سرمایه است برای خیلی با این قیمت‌های سرسام آور، فکر کن یه سرمایه‌ای بود داخل یخچال فریزر و برای یک خانواده از بین رفته و
همیشه هم به یاد داشته باشیم قطعی برق با خودش قطعی آب رو هم به همراه داره برای خیلی از شهروندان. البته نباید فراموش کنیم که خالی شدن سدها و بحران آب موضوعی نیست که مربوط به امروز و دیروز باشه و کارشناسان آب معتقدن که بحران آب حاصل در واقع 45 سال نبود مدیریت در ایرانه و طی چند سال اخیر این عدم مدیریت ها در تمامی بخش‌ها به وضوح آشکارتر شده. سلام به گزارشگر خوب من تو. باز شروع کردن قطعی برق و از دیشب 2 ساعت رفته، الان هم از ساعت 10 شروع شده، مطمئنا تا ساعت 12 خط آبم نداریم، ظرفای ما مونده. خدا لعنتت کنه جمهوری اسلامی. نمیدونم دیگه چی باید، چه اتفاقی بیفته اینقدر سر شدن مردم. وای خورموج هیچکی نیست رسیدگی کنه. قبل عید 12 روز آب نبوده، اینم آب منبع که اصلا نمیشه باهاش زندگی کرد. و بچه کوچیک ساعت 12 ظهر نه ناهاری نه چیزی، باید اصلا میشه سر کرد دبه بعد رو کلوم طبقه 4 بندازیم بیاریم بالا. شوهرم یه معلوله، نمیتونه، هر شب از پادر میناله. این وضعیتمونه، هیچکی جواب نمیده، هر چی زنگ میزنیم فقط از این شماره به اون شماره با مدیریت در ارتباط باشه. مدیریت هم تلفن اصلا جواب نمیدن یا قطع میکنن. قبلا حالت عادی آب 12 ظهر بود، الان هیچی نیست. واقعا تأثیر این معضلات و بحران‌ها در زندگی مردم ایران میتونه نتیجه بسیار بدی داشته باشه. حالا که صحبت از بحران آب شد، بد نیست نظری که از شهروند تحلیلگران من و تو رو بشنویم که بحران ایجاد شده رو باعث جنگ بین اقوام در ایران میدونه. من یک سوال دارم به عنوان یک شهروند ایرانی از مسئولین نظام جمهوری اسلامی ایران. آقایون مسئولین، خانم‌های مسئولین، چجوری میشه در یک کشور دریاچه ارومیه خوش میشه، تالاب انزلی خوش میشه، گاوخونی خوش میشه، زاینده رود خوش میشه، شما چجوری میتونید اقوام مختلف ایرانی رو در مقابل همدیگه قرار بدید؟ یزدی رو در مقابل اصفهانی، اصفهانی رو در مقابل یزدی، کرد رو در مقابل ترک، ترک رو در مقابل کرد. این خودش یک هنره. چجوریه؟ اون از مسائل فرهنگی و قومی که در موردش صحبت کردیم و نویسندگان و پژوهشگران رو در موردش نامه دادن و این هم در واقع مدیریت آبشون که داره واقعا باعث اختلاف و ترک خوردن بین اقوام داره میشه، بین استان‌ها. دقیقاً. شهروند خبرنگار بعدی ما یک نوجوان 15 ساله هستن که خواسته بره کتابخونه درس بخونه، ولی گفتن به خاطر نوع پوششش که از نظر خودش هم میگه مشکلی نداره بهش اجازه ورود ندادن. و سوالی که برای این نوجوان 15 ساله پیش اومده، کاش این سوال برای مسئولان نظام پیش میومد که چرا به فکر مشکلات کشور نیستن و یه آستین کوتاه من میتونه انقدر مشکل ساز باشه. سلام به گزارشگر خوب من و تو. من الان دیگه میخوام برگردم خونه چون اجازه ورود به من ندادن. فهم خواستم این موضوع رو مطرح کنم، بگم که اینقدر که اینا اهمیت میدن به اینجور چیزا، کاش یکم به اقتصاد کشور اهمیت میدادن. به ما گفتن که میایین کتابخونه و شال سرتون باشه، ما هم گفتیم باشه. مجبور بودیم که شال سرمون کنیم. شال سرمون کردیم. آقا با یه تیشرت لان که آستینش تا پایین آرنج اومده و یه شلوار بگی که زاپی نداره، من اومدم الان کتابخونه با دوستم مانتو پوشیده، مانتوش فقط آستینش یکم بالاست، مثل من تا آرنجه. به خاطر اینکه آستین مانتو ما بالا بود، آستین لباس ما بالا بود یه ذره، برشان گفتن که شما حق ورود ندارین. به من 15 ساله که محصلم و اجازه دارم که تو مکان عمومی درس بخونم، گفتن که شما چون آستینتون بالاه حق درس خوندن ندارین، حق ندارین که بیاین تو کتابخونه درس بخونین. میخوام بگم که واقعا چه بی‌مسئولیتیه. یعنی من الان شارم سرم کردم، من الان تیپم هم کاملا مناسبه، یعنی هیچ جای من دیده نیست، فقط یه ذره دستام یعنی قشنگ آستینم تا اینجا اومده. این چه وضعیتیه؟ من واقعا متوجه نمیشم. تا کی میخواین ادامه بدین؟ این فیلمو میفرستم واسه گزارشگر خوب من و تو. یعنی آنیتا 46 سال هستش که دارن مردم ایران رو اذیت و آزار میکنن. دوره ما
که برمیگرده به سالها قبل و شاید شما بله دوره ما بود. بله خیلی سخت‌تر از این دوران بود. چه میدونم توی دبیرستان فکر کن نوجوان سرشو با ماشین میزنن کچل میکردن که چه اینا همه بلنده. خشونت هست. بله. من خاطرم هست ما نوجوان بودیم، شاید همسن همین نوجوان بودیم، شاید هم کم سن تر از یادم یک شلواری بود که کوتاه بود بهش گفتن برمودا. من خاطرم هست حالا مکدر میشه خاطر بیننده، ولی میذاشتن توی کیسه‌ای که سوسک بود. برای یکی از دوستان من پیش آمده بود، گشت اینو گرفته بود و پای این بچه رو توی این کیسه گذاشته بود که تنبیه و بشه. من یادم هست، خاطرم هست و فراموش هم نمی‌کنم که این همکلاس من، این دوست من تا سالها با اون رنجی که بهش تحمیل شده بود زندگی کرد. بله همون خواستم واژه تروما رو بله. همینطور که این گزارشگر نوجوان ما اشاره کرد، کشور ما از هر سو با بحران و معضلات مختلفی محاصره شده، اما مسئولی وجود نداره که بتونه برنامه‌ای برای حل این مشکلات ارائه بده. ویدیوهای زیادی دیدیم از مشکلات و معضلات که گوشه‌ای از اونها رو براتون انتخاب کردیم. با سلام به شبکه خوب من و تو. اینجا تهران هست، جنگل سرخسار، 17/1404. میبینیم که جنگل سرخسار واقعا در اثر نرسیدن چه اتفاقی داره براش میفته. احتمالاً به مرور زمان این سرمایه ملی را از دست خواهیم داد به خاطر بی‌کفایتی مسئولین. گزارشگر درود. فروردین 1404 اتوبان ساوه. یعنی یه خارجی رو بیاری اینجا بگی اینجا اتوبان هست، غزه و فلسطین و لبنان رو آباد کنید. فکر ایران هستید شما اومدید اینجا از منابع این کشور استفاده کنید که کشور عربی رو آباد کنید. علائم اتوبان چیه؟ داشتن گاردریل، روشنایی، وضعیت جاده، 4 بانده. به این میگن اتوبان، نه به این که 2 باند اونور 2 باند اینور وسطش هم بلوک بدون روشنایی. این از وضعیت آسفالتش. یعنی برسیم تهران باید جلوبندی ماشین بیاریم پایین. این اسمش گذاشته اتوبان ساوه. آقا این یه شاهراهی است که تمام کالاها از این راه عبور میکنه. این وضعیتشه. یعنی آقا میخواد اسرائیل هم نابود کنه. عرضه نگهداری اتوبان یا نداری، به اصطلاح خودت اسمش گذاشتی اتوبان. فقط فکر دزدی هستید و بچاپید و بزنید برید اون رو آباد کنید. شما ایرانی نیستید. حضور مدیر مسئول و بنیانگذار شبکه من و تو کیوان عباسی روز شنبه در هاب من و تو مورد توجه بسیاری از شما بینندگان عزیز شبکه قرار گرفته و ویدیوهای زیادی رو در این مورد برامون ارسال کردید که دیشب چند تا از اون رو پخش کردیم، چند تا از اونها رو هم امروز به دست ما رسیده، با هم می‌بینیم. با عرض درود و احترام به بچهای گل من و تو، امروز 17 فروردین 1404 دیشب کیوان عباسی عزیز مهمان برنامه من و تو ها بودن. بسیار خوشحال شدم حضورشون در برنامه و ایشون خبر بسیار خوبی دارن از که ممبرای یوتیوب من و تو به 19,000 نفر رسیده. ما الان فاصله کمی داریم با حد انسان که برای ماندگاری من و تو نیازه و این خبر خیلی خوب و خوشحال کننده ایه. دم هموطنان که جوی میشن و حمایت میکنن گرم و مطمئن هستن که در روزها و هفته‌های آینده این ممبرها بیشتر و بیشتر هم خواهد شد. درود دوستان، دوشنبه 7 آوریل 2025 ساعت 2:57 صبح تحلیلگر من و تو کیوان عباسی حرفاشا زد. نکنه یه وقتی ما هم سکوت کنیم و کیوان عباسی رو تنها بذاریم تا اون نسل تباه 57 بیان و دوباره چند صد تا دیگه پویا بختیاری و جوونی بعضی دیگه ما رو بگیرن. ما به نوید افکاری و پویا بختیاری و عوانای بود خیلی بگیم کنیم با کمک همه جانبه من و تو نذاریم خون اونا و صدای اونا پایمان بشیم. آلمان تحلیلگر من و تو. خسته نباشید خدمت شما آقای عباسی عزیز و تیم محترمتون با فرستادن این پیغام. فقط خواستم بگم که به عنوان یک ایرانی مدیون شما هستیم، چرا که با ترویج ملیگرایی و ارزش‌های انسانی و ایرانی بودن از نوع اصیلش و با خبررسانی در مورد مسائل مشکلات مردم عزیزم در ایران به عنوان عضو ثابت شما در خارج از کشور نهایت سپاس و تشکر رو دارم و امیدوارم که تعداد بیشتر
بیشتری از عزیزان هموطن ایرانی ساکن خارج از کشور به خانواده ما بپیوندند. برای ماهایی که خارج از کشور هستیم ماهی $15 مقابل تمام فداکاری‌های مردممون در ایران با تمام مشکلات و مسائلی که دارن لمس میکنن از نزدیک هیچی نیست. شاهد پیروزی نور بر تاریکی از طریق این کانال مردمی باشیم. پاینده ایران، جاوید رضاشاه دوم. و آخرین شهروند خبرنگار امشب ما از تورنتوی کانادا ویدیویی برامون ارسال کرده و بعد از قدردانی از شبکه من و تو یادآوری میکنه که مهسای ایران رو فراموش نکنیم. تورنتو، هوای بارانی. درود مردم ایران. یه تشکر ویژه بکنم از من و توی عزیز بابت اینکه امسال همه ایرانی ها رو سریع سفره جمع کرد و یادمون نره همه این خوبی ها و همه این قشنگی ها و همه این کلیپ های خوبی که دیدیم مدیون و مرهون یه نفره، مهسای ایران. یادمون باشه و یادمون نره. مهسای ایران زنده است و زنده خواهد ماند. دست مریضات، دم همتون گرم، با امیدی که همه با هم کنار هم فیس تو فیس باشیم. بله، گزارش امشب رو دیدیم و خواستم بگم که باید پوزش بخوایم از تمام گزارشگرانی که حجم ویدیوها بسیار زیاده و پخش اونها خب مسلما خودتون بهتر میدونید ممکن نیست برای ما، ولی باز هم در گزارش‌های خبری و برنامه دیگه استفاده خواهد شد ازشون. پس بنابراین فراموش نکنید ویدیوهاتون رو به شماره تلفن 2044 75 90 899 999 به تلگرام و واتساپ گزارشگر برامون ارسال کنید. خیلی ممنونیم از همراهی شما که تا این لحظه با ما بودید. ما از حضور شما مرخص میشیم. سالی تاک الان منتظر شما هست. سلام سالمه، اینجا اصفهانه، اینم 33 و زاینده رود. من قبلا اصفهان اومده بودم اما زاینده رود اینقدر پرآب ندیده بودم. اومدن بیرون دارن آهنگ میکنن. درود سالیتان، اینا میگیرم برای شبکه خوب من و تو 13 به در پاریس هستش. سلام جان، 13 به در پاریس. احوال شما چطوره؟ خوبید؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه. ماشاءالله ایرانیای پاریس چه از همه دیرتر 13 به در گرفتن ولی چه کردن؟ دمشون گرم. خب من این مدت که برنامه رو شروع کردیم یه سری پیام گرفتم از شما که یه جورایی درد و دله. به هر حال الان سالهاست با هم در ارتباطیم، مثل خانواده ایم. خیلیاتون بهم پیام میدید و درد و دل میکنید. یه چیزی که پرتکراره نگرانی بعضیا از فراگیر شدن هوش مصنوعیه. نگرانن که نکنه این هوش مصنوعی بیاد و شغلشون ازشون بگیره. واقعا قابل درکه. به هر حال چیز جدیدیه و خیلی شناخته شده نیست و معلوم نیست قراره که چی بشه. ولی من میخوام از همینجا بهتون اطمینان خاطر بدم که حتی اگه هوش مصنوعی شغل شما رو بگیره، شما میتونید خیلی راحت شغلتون رو عوض کنید و با همون مهارتی که دارید به یه کار دیگه مشغول بشید. نمونه‌ش هم فراوونه. الان هنوز هوش مصنوعی خیلی پیشرفت نکرده و تو ایران هم خیلی نفوذ نکرده. هلیکوپترهای هلال احمر تغییر کاربری دادن. قدیم مجروح جابجا می‌کردن، الان به عنوان سشوار زمین خشک می‌کنن.
آفرین به این روحیه که معطل کار نمونده. خودش رفته سراغ کار. تو خرم‌آباد دیدن چند ساعت دیگه بازیه و زمین خیسه، گفتن چیکار کنیم چیکار نکنیم. یه زنگ زدن به هلال احمر، گفتن قربون دستتون یه هلیکوپتر بفرستید سر لوکیشن ما، این زمین رو خوش کنه بره. ولی خب مثل همیشه که صد راه پول در آوردن آدمو میشن، 3 تا از مدیرای هلال احمر خرم‌آباد رو اخراج کردن. هلال احمر در واکنش به این قضیه گفته ما کار خلاف شرع نکردیم که، وقتایی که عملیات نداریم هلیکوپتر اجاره میدیم که هم هزینه‌های خودشو در بیاره، هم ما یه لقمه نون گیرمون بیاد. والا خوبم هست. حالا فقط خوش کردن زمین نیستش که، واسه مجالس میشه اجاره داد، واسه جابجایی نماینده مجلس استفاده به عنوان پیک موتوری میشه پیک هلیکوپتری. گل بزنید بهش بدید دست عروس دوماد، اصلا کلی کار میشه باهاش کرد. حالا این یه نمونشه. شما آقای ماهی صفت رو یادتون هست؟ امنیتی رو حضور دارن. ببین 6 تا جنگنده از اسرائیل پاشد اومد به سمت ایران نصف شب، یکیشون کپتانش زن بود. این زنه توی آسمان ترکیه برگشت، نتانیاهو پشت بیسیم گفت خانوم چرا کامبک کردی؟ گفت بابا اینا دیگه کیانی آخونده ها، من تو آسمان ترکیه هم برام پیامک حجاب فرستادم. خب این بنده خدا از قدیم استنداپ میکرد، کار طنز انجام میداد، بروبیایی داشت، تقلید صدا میکرد، جوک میگفت. دید اینستاگرام بازارشو کساد کرده، به جای اینکه بشینه قصه بخور و به سر تا پای مملکت فوش بده، تغییر کاربری داد. با هوش مصنوعی خودشو کرده حسن کاظمی قومی، سفیر سابق جمهوری اسلامی در افغانستان. بعد میره شبکه افق جوک میگه، نه ببخشید، تحلیل سیاسی میکنه. جامعه رو ما با مهندسی که با برخی از داخل کشور کردن به اینجا رسوندند که ما راهی نداریم، باید بریم به سمت جامعه جهانی. جامعه جهانی پس باید نرم ها رو بپذیریم. امریکایی‌ها چی از ما خواستند؟ شما الان بحث میگید که بحث مربوط به موضوع هستی است. من از شما سوالم اینه، آیا ترامپ پاره کرده؟ آیا الان برمیگرده به برجام؟ آیا که خودش پاره کرده؟ دیدین چقدر شبیهش بود؟ والا اینجوری که شما گفتی پاره کرد، من خودمم یکم دو به شک شدم. خیلی بعید بدونم برگرده به برجام اینجوری که شما گفتی. حالا علاوه بر برجام خب خیلی چیزای دیگر هم پاره کرد دیگه. حالا من باز نمی کنم مسئله رو، بیننده ها خودشون در جریانن. حالا جناب خودتون در ادامه بیشتر مسئله رو باز بکنین، راجع به دستورات ترامپ به جمهوری اسلامی صحبت کنین، ببینم چی میگیم. آیا موضوع تفاهم بین ایران و امریکا فقط مسئلهش هسته‌ای هست؟ موضوع هسته‌ای است؟ امریکایی‌ها به ما گفتن. اینو که میگم گفتن یعنی اعلام کردن. بله. مسئله هسته‌ای مسئله است. ایران کی دنبال سلاح اتمی بوده؟ خب این که در فرمایشات مقام معظم رهبری به صراحت گفتن اگر ما قرارمون بر این بود اعلام می‌کردیم که می‌سازیم. و میتوانیم هم که بسازیم. میتوانستیم که بسازیم، همینطور که ما نشون دادیم. بله. یعنی این رو گفت. دو، میگن شما در منطقه دخالت نکنید. من سوالم این هست، جمهوری اسلامی در منطقه در کدوم منطقه دخالت کرد؟ واقعا منم سوالم اینه که در کدوم منطقه دخالت نکرده. لبنان و سوریه و عراق و یمن و نوار غزه رو که با اقدامات نظامی و اعزام و تربیت تروریست به لجن کشید. فرامنطقه‌ای هم که هرچی کشور آفریقایی بدبخت بیچاره بود رفت جوانای بیکارشون رو برداشت آورد تو حوزه علمیه و پایگاه بسیج و کوفت و درد و زهرمار. آخوند و بسیجی آفریقایی تربیت کرد. چه آخوند و بسیجیایی؟ تپه تمیز باقی گذاشته این جمهوری اسلامی؟ حالا دیگه چی گفتن این آمریکایی‌ها؟ دیگه چی گفتن؟ چیزی که از ما میخوان غیر از این مسئله که تو منطقه دخالت نکنید، در حوزه دفاعی و موشکی شما باید برد برسه به 200 کیلومتر.
مقاومتی که در منطقه شکل گرفته که میگن نیابتی، یعنی اینها رو باید همه رو از بین برد، یعنی خلع سلاح کرد. دیگه جمهوری اسلامی چه اقدامی باید انجام بدهد؟ جمهوری اسلامی باید بیاد تمام نهادهایی که بعد از انقلاب شکل گرفته باید جمعش کنن. این خواسته آمریکایی امریکایی ها و در رأسش مسئله ولایت فقیه هست. میگن در ایران دو تا ارتش نمیخواهد. تمام نهادهایی که بعد از انقلاب شکل گرفته باید جمع بشود. به عبارتی منظورشون این بوده که جمهوری اسلامی باید جمع بشه، چون جمهوری اسلامی که بدون ولایت فقیه و نهادهای تحت امرش و سپاه و دوباره کوفت و درد و زهربار معنایی نداره که. جالبه که علی آقا جواب همچین نامه‌ای که توش ترامپ فقط فحش‌های خار و خاشاک نداده رو داده. البته تاکید کنم که با صلابت جواب داده ها. خب دیگه چی گفتن؟ دیگه چی؟ مسئله حقوق بشر. حقوق بشر از نگاه امریکایی ها این است، یعنی مجلس شورای اسلامی قوانینش بر مبنای منابع اسلامی نباشد اولا. دو، مردم همجنسگرایی میخواهند، باید جمهوری اسلامی بپذیرد. به پس یادداشت میکنیم حقوق بشر یعنی اینکه مردم همجنسگرایی میخوان، حکومت هم باید بپذیره. حقوق بشر فقط اینه. حقوق بشر راجع به آزادی اندیشه نیست، راجع به آزادی بیان نیست، راجع به حق اعتراض به مسئولین کشور نیست. حقوق بشر فقط و فقط اینه که همجنسگرایی آزاد بشه. کشور تحت اشغال خودتون رو دارید مثلا با قوانین اسلامی اداره میکنید، با جناقاتون به هم رحم ندارن. بعد حقوق بشر یعنی همجنسگرایی؟ حالا همه اینا که تف دادی و سرمونو خوردی یعنی چی؟ اصل حرف چیه؟ یعنی قدرت دفاعیش رو از بین ببرند. قدرت دفاعیش رو. نهادهای انقلابی که حافظ این انقلاب و منافع ملی کشور هست از بین ببرند. دیگه اصلا چیزی نمیمونه که برای این. آره خدایی منم همینو میگم. دیگه اصلا چیش موند؟ باز تاکید کنم که علی آقا با همون هیبت حیدری همیشگیش در جواب همچین نامه‌ای تن داد به مذاکره غیر مستقیم که 4 روز بیشتر حکومت کنه. آدم بره زمین و چمن و باد بزنه شرف داره به وضعیت علی آقا. در این پاسخ که البته مقام معظم رهبری اوامرشون رو فرمودن و وزیر امور خارجه منتقل کرد، تدابیر ایشون بر این مبنا بود که در مقابل تهدید ما با تمام قوا پاسخ خواهیم داد، اما ما جنگ طلب نیستیم و قصدی بر آغاز جنگ نداریم. این نکته که به دنبال آرامش در منطقه هستیم، این نکته که در هسته‌ای ما به دنبال سلاح هسته‌ای نیستیم و نیازهای ملت خودمان را در هسته‌ای دنبال می‌کنیم و سایر جنبه‌هایی که بود. مذاکره مستقیم نخواهیم کرد، اما مذاکره غیر مستقیم ایرادی ندارد و شما بدقولترین و بدعهدترین طرف در مذاکره بودید و لذا هیچ اعتمادی به شما وجود ندارد، اما ما راه را نمیبندیم، راه غیر مستقیم رو باز میگذاریم تا اگر صادقانه حرکت کنید بشود مذاکره کرد. بله، عرض نکردم علی آقا با صلابت پاسخ داده، صادقانه و با خلوص نیت گفته خدا شاهده ما تو منطقه جفتک نمیندازیم، ما فقط دنبال صلح تو منطقه ایم. ولی حماس و تجهیز و ترغیب میکنه بره تو اسرائیل اقدام تروریستی کنه و مردم رو گروگان بگیره و بهشون تجاوز کنه. ما اینجا شیرینی خامه‌ای پخش بکنیم. ما اصلا دنبال سلاح هسته‌ای نیستیم، ولی 30 ساله داریم رو انرژی هسته‌ای کار میکنیم، دریغ از یه خروجی واسه مردم، دریغ از تولید یه کیسه فریزر برق. در ادامه هم گفته شما بدقولترین و شیطونترین طرف مذاکره اید، ما بهتون اعتماد نداریم، ولی نوکرتون هم هستیم، بیایید غیر مستقیم مذاکره کنیم، فقط بذارید ما همچنان حکومت کنیم. بعد علی آقا هیچ کار است، توجه دارید که
مملکت رئیس جمهور داره، وزیر امور خارجه داره، بعد نامه رو علی آقا جواب میده. عراقچی هم نقش پیک نامه‌رسان رو داره، میبره میده به عمان که بدن به آمریکا. پزشکیان هم که یه گوشه داره ماستش رو میخوره. ولی خب تاکید کنیم که ولی فقیه هیچ کار است توی امورات و دخالت نمیکنه اصلا توی امورات کشور، فقط پیشنهاد میده و علی آقا خودش خوبه و دور و بریاش همه اخن. واقعا که خب مرسی از ویدیویی که برای من میفرستید. شما لطفاً این شماره رو یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو بکنید. هم از طریق واتساپ هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهاتون رو به دست من برسونید و این هم آیدی تلگرام برنامه است. ممنون میشم که روی ویدیوهاتون صحبت بکنید، زمان و مکان بگید. اگرم اولش بگید سلام سالومه که بسیار عالی میشه. با ادامه من و تاها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. بله در هم خواهد بود. همه چی در هم. آره. خب ما فکر می‌کنم میگه که حدود اگه دقیقش رو بخوام بگم 22 دقیقه تا شروع نشست حمایت حداکثری عملیاتی سازی سیاست جایگزین در قبال ایران از طرف ایالات متحده رو داریم. من فقط علی قبل از اینکه بیشتر راجع به اهمیت این جلسه و اصلا خود مواردی که در این طرح حمایت حداکثری بهش اشاره شده بپردازیم، میخوام یه خلاصه از جلسه‌ای رو که ما به صورت زنده پوشش میدیم رو بهش اشاره کنم که چه کسانی حضور خواهند داشت. خب این نشست ابتدا با سخنرانی سعید قاسمی نژاد که مشاور ارشد بنیاد دفاع از دموکراسی ها هستش شروع میشه. سعید قاسمی نژاد خودش هم البته از تحلیلگرانی هستش که با میز خبر مرتب با ما همکاری داره و حضور پیدا میکنه در زمینه اقتصادی، خصوصا سیاست بین الملل. این نشست هم با همراهی بنیاد دفاع از دموکراسی ها و نوفتی اتحادیه ملی برای دموکراسی در ایران برگزار میشه. البته در دفتر FDD هستش، همون بنیاد دفاع از دموکراسی در پایتخت آمریکا واشنگتن. درسته؟ در پایتخت آمریکا واشنگتن. بعدش نماینده کنگره جو ویلسون، نماینده از حزب محافظه کار جمهوری خواه، ببخشید جمهوری خواه، با فکر کنم با سیاست انگلستان آره جمهوری خواه سخنرانی خواهند کرد که ایشون با یک نماینده دموکرات، چون این طرح دو حزبی هستش، این رو ارائه دادن. جیمی پانتا. بله جیمی پانتا اینو ارائه دادن. ایشون هم سخنرانی میکنن و بعد از اون ما میرسیم به گفتگویی که شاهزاده رضا پهلوی در این ارتباط دارن با کلیفورد می که رئیس و بنیانگذار بنیاد دفاع از دموکراسی ها هستش. از این نظر مهم اهمیت داره این پوشش ویژه‌ای که ما قرار هست بدیم، پوشش ویژه خبری که یادمون باشه تینا، همونطور که بچه‌ها در میز خبر هم گفتن، این گفتگو درست برابر هست با سفر بنیامین نتانیاهو به واشنگتن و دیداری که با دونالد ترامپ خواهد داشت. همون موقع داره اتفاق میفته و با توجه به آنچه که در ایران این روزها داره رخ میده و توجه دنیا به جمهوری اسلامی ایران و مناقشه‌ای که بین تهران و واشنگتن هستش و دو راه حل در حال حاضر کاخ سفید در برابر جمهوری اسلامی گذاشته، یا بیا با من مذاکره بکن یا تأسیسات هسته‌ایت رو بمباران میکنیم. این نشست از این جهت اهمیت داره و این طرح قانون دو حزبی که میدونم قرار است مفصلا در موردش صحبت بکنی، از این جهت اهمیت داره که در واقع میگه با حمایت حداکثری از مردم ایران میشه کار جمهوری اسلامی رو که به گفته جو ویلسون روز 2 آوریل وقتی که داشتن این طرح رو به کنگره آمریکا میدادن، انقدر تضعیف شده که میتونه مانند رژیم اسد در چند روز اگر مردم ایران عزمشون رو از یک طرف جذب میکنن و از یک طرف دیگه دنیا بپذیره که هیچ معامله پشت پرده‌ای با جمهوری اسلامی نکنه، روی صحبتش با کاخ سفید هم هست، این احتمال شدنی هست. ما میدونیم که جو ویلسون چند بار با شاهزاده رضا پهلوی دیدار کردن. از این نظر این قانون مهمه که یک قانون مختص جمهوری خواها یا دموکرات ها نیستش. جیمی پانتا یادمون باشه نماینده است از ایالت کالیفرنیا که بخش عظیمی از هموطنان ما، هموطنان ایرانی در آمریکا در اون ایالت زندگی میکنن. جو ویلسون
از یکی از قدیمی ترین چهره‌های سیاسی حال حاضر آمریکا هستش. و چهره‌های با نفوذ بسیار. حزب جمهوری خواه، نماینده کارولینای جنوبی هستش. دقیقاً اشاره کردی به این بحث دو حزبی بودن. یکی از مواردی که در مورد این طرح اهمیت داره همین بحثی هستش که ما همیشه ایرانی‌ها این مسئله رو داشتیم که متاسفانه در طول این 4 دهه رویکرد دولت آمریکا در قبال جمهوری اسلامی مرتب تغییر کرده. یعنی برای ما همین جا افتاده که زمانی که دموکرات‌ها در دولت آمریکا هستن رویکرد مماشات یا مهار رو پیش میگیرن، زمانی که جمهوری خواهان هستن فشار بیشتری روی جمهوری اسلامی میذارن. خب من میدونم که همیشه تاکید شده، میدونم که هم دوستانی که در نفتی هستن و روی این طرح کار کردن همیشه تاکید شده که ما باید کاری کنیم که رویکرد دولت آمریکا نسبت به مسئله ایران و جمهوری اسلامی، فارغ از این که چه حزبی در قدرت هست، چه حزبی در دولت هستش، رویکردی باشه که یکسان باشه، یعنی مماشات رو در پیش نگیره. یه نکته دیگه هم که در موردش وجود داره اینه که خب اتفاقاً این یکی از ستونهای برنامه 5گانه شاهزاده رضا پهلوی هستش برای پیروزی بر جمهوری اسلامی و فردای پس از پیروزی، که در اونم اشاره شده که ما خواهان فشار حداکثری هستیم بر روی جمهوری اسلامی، که خب این رویکرد رو دولت دونالد ترامپ داشته. ترامپ حتی قبل از اینم که دوباره در دوره اول ریاست جمهوریش هم این رویکرد رو داشت، اما اون کامل، یعنی در واقع اون به تنهایی کافی نیست اینجا ذکر میشه، بلکه حمایت حداکثری هم باید در کنارش قرار بگیره. و چه نکته درستی رو خودت اشاره کردی. ما الان دقیقاً در دورانی هستیم که گزینه‌ای که جمهوری اسلامی ایران رو به جایی کشونده که ما با 2 گزینه حمله نظامی و حالا دوباره مذاکره روبرو هستیم. بحثی که این طرح مطرح میکنه این استش که ما راه دیگه‌ای رو میخوایم در مقابل دولت آمریکا قرار بدیم. بسیار نکته جالبی هست و وقتی که ما امروز داشتیم آماده می‌شدیم برای پوشش آنچه که قرار هست در واشنگتن تا دقایق دیگه اتفاق بیفته، رویداد بسیار مهمی هستش این نشست به دلیل زمانی که داره برگزار میشه. من به همه اون هموطنانی فکر می‌کردم که از سر استیصال، از سر به بنبست رسیدن، از سر بلایی که جمهوری اسلامی سرشون آورد تماس میگیرن، میگن ما راحت بشیم، ما میترسیم که جمهوری اسلامی در پشت پرده با دنیا معامله بکنه، دنیا نکنه چشمش رو به این حقیقت که اکثریت مردم ایران مخالف جمهوری اسلامی هستند ببنده و در پشت پرده، پشت درهای بسته با اینها مذاکره یا معامله بکنه که درش مردم ایران فراموش بشن. از این نظر این رویداد بسیار بسیار مهم هستش که گرچه مردم ایران نیاز به کمک خارجی ندارن، اما دست کم این لایحه شاید این امیدواری رو بده که حداقل خارجی ها از جمله ایالات متحده آمریکا سنگ اندازی نمیکنه آنطور که ما در دولت های دموکرات دیدیم. یک نکته رو در مورد جو ویلسون اینجا من باید به شما بگم و اون هم این هستش که این همون نماینده‌ای هست که وقتی پرزیدنت اوباما در کنگره آمریکا داشت سخنرانی میکرد، او برخاست برخلاف عرف معمول گفت تو دروغگو هستی. یعنی جو ویلسون این سابقه رو داره. جو ویلسون در ضمن سابقه حمایت از جنبش‌های آزادی‌خواهانه مردم سایر کشورهای جهان رو هم داده. امروز یه عکسی من از آقای ویلسون دیدم در کنار شاهزاده رضا که یک پین ایران به کتش آویزون کرده بود که پرچم شیر و خورشید روش بود. میدونی ما نیازی نداریم که همونطور که شاهزاده رضا هم گفتن و همونطور که جو ویلسون هم گفته که این لایحه در واقع قصدش این هست که جلوی سنگ‌اندازی یا معامله‌های پشت پرده یا معافیت‌های اقتصادی، معافیت‌های تعلیمی رو بده. به نظرم بهتره که بریم سراغ این طرح لایحه رو ببینید، لایحه نیست، ببینیم جزئیاتش چی هستش. ببینید این طرح بندهای خیلی زیادی داره، اما من چند تا از اونها رو که به نظر خودم خیلی اهمیت داره جدا کردم که اونا راجع بهشون صحبت کنیم. اولا اینکه اشاره شده در این طرح یه موردی که خیلی مهمه و روش تاکید شده، نمیخوام بگم اشاره شده، این مسئله هستش که دولت آمریکا باید به رسمیت بشناسه که این حق انتخاب حکومت آینده در ایران توسط خود مردم ایران. این بحث بسیار مهمی علی که توی این لایحه بهش اشاره کردن. بدیم منظور. آره دقیقاً میخوام اینو بگم، کاملش رو که بخونم بیشتر خودش تکمیل میکنه حرفمو. اولا اشاره شده به عدم حمایت از طرحها و
قطعنامه هایی که از گروه های سابقا تروریستی یا ضد آمریکایی حمایت میکنن. اشاره شده به این که عدم حمایت از طرحهایی که دولت پس از جمهوری اسلامی رو از پیش تعیین میکنه. میخوام دقیقاً به اهمیتش بپردازیم. این که ببین ما میدونیم که یک گروه‌هایی هستن که خودخوانده خودشون رو نماینده ملت ایران میدونن، رئیس جمهور منتخب دارن، رهبر دارن، جمهوری دموکراتیک از الان تعیین میکنن، میگن ایران نباید به نظام پادشاهی برگرده و کلاً در واقع حق انتخاب مردم ایران رو به رسمیت نمیشناسن. جدا از این نکته بسیار جالبی گفتی که این گروه ها بر اساس مدارک دولت آمریکا، یعنی وجود داره اون پیام هایی که سفارت ایالات متحده آمریکا در تهران در دهه 70 میلادی میفرستاد. این حدس و گمان نیستش. این افراد، این سازمان ها به طور مشخص 2 سازمان نامشون آورده شده در این پیام هایی که از تهران از سفارت آمریکا می اومد، سازمان مجاهدین خلق و سازمان چریک‌های فدایی که نقش داشتن در ترور شهروندان و مستشاران نظامی آمریکا در دهه 70 میلادی. بسیار جالب هستش. بله و اینا متاسفانه خب خیلی از ما ایرانی ها هم میدونیم به شدت لابی میکنن در آمریکا، به شدت فعال هستن و بسیار هم هزینه میکنن دیگه. یعنی دیدارهایی که وجود داره و نمایندگانی اسمای دهن پرکن رو پول میدن، دعوت میکنن. بله دقیقاً. و به نظر من این اهمیت بسیار زیادی داشت تاکید روی این در این طرح. یه مسئله دیگه هم که حالا خودشون باز بهش اشاره کردن اینه که گفتن که آمریکا باید از تمامیت ارضی و وحدت ملی ایران به عنوان یک اصل حقوق بین الملل حمایت کنه. خب و در همین راستا هم اتفاقا اشاره کردن که نباید با گروه‌های مسلح یا گروه‌هایی که حالا خودت گفتی، ببین این صرفاً هم به اون گروه رجوی مربوط نمیشه. خب ما گروه‌های دیگه‌ای هم داریم که گروه‌های قومگرا داریم، گروه‌های قومگرای مسلح داریم که اینها هم به شدت خصوصاً بعد از جنبش ملی مهسا این گروه ها خیلی فعال شدن، اونا هم مشغول لابی کردن هستن. در این طرح همچنین خواسته شده که دیدار نکنن با نمایندگان این گروه ها. از سیاستگزاران آمریکایی خواسته شده که دیدار نکنن. گروه های مسلح ضد اقوام ایرانی اونها هم خیلی فعالن در کنار همین گروه رجوی. یه بخش دیگهش که فکر میکنم برای مردم داخل ایران بسیار اهمیت داره با توجه به تجربه‌ای هم که ما داشتیم خصوصا در آبان 98 و موارد دیگه در طول اعتراضات، ارائه راه حل‌های ارتباطی و اینترنتی بوده که از جمله مواردی که خب خواستن اینه که حمایت از طرحی 2 جانبه برای ارائه اینترنت ماهواره‌ای VPN، ابزارهای دور زدن فیلترینگ به کاربران ایرانی بوده، تحریم شرکت‌هایی که تجهیزات کنترل یا سرکوب شهروندان رو به رژیم میفروشن هستش، همکاری با شرکت‌های فناوری برای حذف اپلیکیشن‌های وابسته به رژیم از موبایل‌های ایرانی و موارد دیگه هم در ارتباط. بسیار این مهم هستش به نظر من اینکه این جزئیات رفته نشون میده که مردم ایران تا چه اندازه خواسته هاشون از جامعه جهانی مشخص است. اینکه این اپلیکیشن ها، بعضی از این اپلیکیشن ها از جمله اپلیکیشن برخی از بانک هایی که در داخل ایران هست از کاربران جاسوسی میکنه، یکی از اون مسائلی بودش که باعث دستگیری کاربران شده. استفاده از اینترنت آزاد بسیار مهم هستش. وجود دارن فیلتر شکن ها، ولی به هر حال اینها محدود هستند و توان در واقع سرو کردن یا سرویس دادن به بیش از 85 میلیون ایرانی رو ندارند. خوشبختانه ضریب نفوذ اینترنت در ایران زیاد هستش، البته ساختارش فشل هست، ولی مردم ایران همیشه تکنولوژی رو دوست دارن. همینطور در برهه‌ای از زمان هستیم که دسترسی به اینترنت آزاد، اینترنت ماهواره‌ای، اینترنتی که لزوماً از طریق ساختارهای دولت حکومت ایران به مردم نمیرسه وجود داره و این بسیار اهمیت داره. این نکته تینا اینجا من با اجازت اضافه بکنم و اون این هستش که تحریم هایی که وجود داشته همون قدری که بعضی موقع‌ها به جمهوری اسلامی کمک کرده یا حتی عفو تحریم، معافیت تحریمی خوردن، مردم ایران رو مستقیما هدف قرار داده. چطور؟ من به شما میگم مثلا شرکت‌های مثل گوگل امکان استفاده مردم ایران رو متاسفانه از برخی از سرویس‌هاش قطع کرده بودن که از جمله این طرح میگه اتفاقاً باید دسترسی داد به خاطر اینکه مردم ایران نیاز دارن از این ابزارها استفاده بکنن برای ارتباط با خودشون، برای هماهنگی و برای ارتباط با دنیای بیرون. دقیقاً. و یه مورد دیگه هم که فکر میکنم که افکار عمومی ایرانی ها خب بسیار بهش حساسند، خصوصا در شرایطی که دارن اون رو زندگی میکنن، همین
مسئله هستش که وابستگان رژیم فرزندانشون در شرایطی که مردم ایران رو بی آینده کردن، خودشون در کشورهای خارجی حتی خود آمریکا بدون مشکل دارن زندگی میکنن. برای همین در همین طرح یک بندی داره، بند 8 که مربوط میشه به محدود کردن وابستگان مقامات رژیم. خب و اون اقدامات اجرایی که پیشنهاد داده شامل ممنوعیت فروش ویزاهای طلایی به مقامات و وابسته های رژیم میشه، تسهیل سفر برای مخالفان و پناهجویان واقعی، اونایی که مخالف جمهوری اسلامی هستند، ایجاد کارگروه بین‌المللی برای شناسایی و مصادره اموال مقامات، ردیابی فرزندان مقامات رژیم در آمریکا و خصوصا نه تنها اون افشای منبع ثروت این افراد که میدونیم خب الانم حالا چه در آمریکا چه در کشورهای دیگه چقدر حساسیت نسبت بهش بالا رفته. یعنی خوشبختانه ما مثلا دیدیم که فشار افکار عمومی در خود کانادا چقدر باعث شد که بسیاری از اینها رو اخراج کنن از کانادا، ویزاشون رو باطل کنن. خیلی هاشون اصلا دیگه این برنامه سفری که داشتن کانادا به خصوص، خب ما میدونیم دیگه یکی از مقاصد پرطرفدار وابستگان رژیم هستش که الان خب مشکلاتی رو تو این زمینه براشون به وجود اینجا در بریتانیا مثلا گزارش‌هایی بودش بلومبرگ منتشر کرد در مورد ثروتی که فرزند یک مقام ارشد جمهوری اسلامی شمخانی اینجا داره و شرکت‌ها که به هر حال مسئله بسیار مهمی هستش که در واقع گوش و چشم دستگاه‌های مکانیزم حکمرانی در آمریکا رو باز بکنه در برابر تمام این سوراخ سنبه‌هایی که جمهوری اسلامی در طول این سالها باز کرده، یاد گرفته، از یک طرف برای سرکوب مردم، از یک طرف برای ثروت اندوزی و دور زدن. به نظر من این طرح از این نظر بسیار بسیار اهمیت داره و میگم اهمیتش در این هست که از همونطور که خودت به درستی گفتی تنها از حزب جمهوری خواه نمیاد، یک طرح هست برای یک قانون دو حزبی یا بای پارتیزان از طرف حزب دموکرات و حزب جمهوری خواه و قرار هستش برای هموطنانی که تازه ما پیوستن اگر که بگیم که تا لحظات دیگه منتظر هستیم تا پوشش زنده صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی و همینطور جو ویلسون نماینده جمهوری خواه کنگره آمریکا رو برای شما پخش بکنیم که در واشنگتن دی سی در نشستی به نام حمایت حداکثری از مردم ایران قرار هستش که تا لحظات دیگه اتفاق بیفته حوالی ساعت 9 شب به وقت ایران. تینا این وعده رو و مژده رو هم به هموطنان دوباره بدیم که بعد از اتمام این صحبت‌ها که اون رو به صورت مستقیم برای شما ملت ایران پخش خواهیم کرد، امکان این رو خواهید داشت تا تماس بگیرید و نظرات خودتون رو بدین. شماره تماس رو از همین حالا میتونید یادداشت بکنید. ببین یه چیزی که بازم میخوام تاکید کنم این که اهمیت این طرح و اهمیت نشست امروز چی هست، بازم برمیگردم به همون نکته‌ای که خودت هم گفتی. در حال حاضر یعنی ما در یک دوران بحرانی هستیم، تنش‌ها بین ایران، ایالات متحده، اسرائیل به حد اکثر خودش رسیده. توی شرایطی هستیم که ایران در مقابل گزینه حمله نظامی و مذاکره قرار گرفته. بسیار اهمیت داره این که ما یک گزینه دیگری، حالا می‌خواستم بگم راه سوم، میگم بعضیا همه چیزو مبتذل میکنن دیگه، از این واژه راه سوم هم نمیشه، یک گزینه جایگزین و مردمی که در واقع بر اساس اون انقلاب مردمی هستش، یعنی مدلی هستش که مورد نظر شاهزاده رضا پهلوی برای تغییر در ایران هستش. این اهمیت زیادی داره، برای همین روی فشار حداکثری و حمایت حداکثری در این زمان تاکید شده. یه مثلا که خودت به دو حزبی بودن اشاره کردی، به من میدونم بحث اسرائیل خیلی متفاوته، اصلا سابقه روابطش با آمریکا، اما خب این مسئله همیشه وجود داره که ما واقعا باید تلاش کنیم که رویکرد دولت آمریکا نسبت به مسئله ایران مشابه اسرائیل تغییر نکنه، فراحزبی باشه. و اون چیزی که من میدونم بسیاری از کسانی که در سازمان نفتی از جمله FDD دارن فعالیت میکنن اینه که رویکرد رو فراحزبی کنن و در واقع بحث جمهوری اسلامی، آنچه که جمهوری اسلامی در جهان داره میکنه، در منطقه و جهان داره میکنه، فرای از دو حزب باشه و بحث امنیت ملی آمریکا باشه. این در واقع هنر دیپلماسی، نمیخوام از واژه لابی استفاده کنم، هنر دیپلماسی کنشگرانی هست. اسم سازمان اتحاد ملی برای دموکراسی در ایران رو آوردی که در واقع این رو به هر دو حزب ایالات متحده آمریکا و دستگاه دولت آمریکا، کاخ سفید، بفهمونن که مسئله ایران فراحزبی هست.
جمهوری اسلامی 47 سال ماهیتش عوض نشده. در نتیجه با تغییر احزاب در آمریکا ماهیت جمهوری اسلامی تغییر نمیکنه. ممکن درجه فریبکاریش تغییر بکنه، نوع گفتگوش تعریف بکنه. ظریف و عراقچی رو بیارن یا قبلی رو امیر عبداللهیان رو که دیگه اصلا اسمی هم ازش نیستش، یا ولایتی رو. در واقع اینها یک سازوکار هستن، همونطور که جمهوری اسلامی در معاملش با دنیا یک سازوکار داره با سخنگوهای مختلف. دولت ایالات متحده آمریکا و بسیاری از کشورهای جهان، همینجا در بریتانیا هم، باید مسئله جمهوری اسلامی رو فرای از احزاب و بخشی از سیاستشون برای تأمین امنیت ملی خودشون بکنن. اون وقت هستش که امنیت ملی اون کشور مطرح است و دیگه سیاست یک کشور شناور نخواهد بود. وقتی که جو بایدن یا باراک اوباما باشن، یا حتی وقتی که بیل کلینتون بود یک جور بود، وقتی که جورج دبلیو بوش آمد یا آقای ترامپ یک جور دیگه. به نظر من این موفقیت بسیار حائز اهمیتی است و این دقیقاً همون دلیلی هست که ما داریم این سخنرانی رو به صورت زنده برای هموطنان در سراسر جهان پخش میکنیم. بله، و من دیدم شماره هم گذاشته بودیم برای اینکه دوستان ببینن. یه بار دیگه میخوام اشاره کنم به این که بعد از پخش زنده سخنرانی شاهزاده رضا پهلوی، البته گفتگوشون، ما با امید همراه میشیم و اونجا منتظر تماس‌های شما هستیم تا از شما بشنویم برداشت شما از این گفتگویی که خواهید شنید، از سخنرانی که جو ویلسون ارائه خواهد داد. اینم فکر میکنم خب خیلی اهمیت داره که ما ببینیم که برداشت هممیهنانمون چه در داخل ایران و چه در خارج از ایران نسبت به این طرح چیه. بحث دیگه هم که فکر میکنم توش خیلی اهمیت داشت، خب خود کامران خانسارینیا، نائب رئیس نوفتی، در میز خبرم چند روز پیش حضور پیدا کرد و حرفی هم که میزد این بود که نه ما به سرباز آمریکایی احتیاج داریم، نه به پول مالیات دهنده آمریکایی احتیاج داریم، چون میدونیم که اتفاقا هم در شرایط حال حاضر دولت ترامپ سعی داره که تمام هزینه ها رو پایین بیاره و اصولا هم نباید ما توقع داشته باشیم که یه دولت دیگه بیاد هزینه‌اش بده. برای همین پیشنهاد شده در این طرح که از دارایی‌های بلوکه شده ایران برای خود ایرانی‌ها در راه مبارزه‌شون استفاده بشه، که اینم مهم بود. و یه بخش هم که مربوط میشه به ریزش که شاهزاده روی اون مسئله هم تاکید میکنن. یعنی اگر که واقعا ما بخوایم که یک انقلاب ملی اتفاق بیفته، بحث ریزش بسیار بحث مهمیه. در مورد ریزش راجع به کسانی صحبت میکنم که مرتکب جنایتی نشدن البته، و اینکه این فرایند ریزش هم یک رویکردی باشه که تسهیل بشه و این امکان وجود داشته باشه تا این اتفاق بیفته. و این بسیار اهمیت داره. وقتی که جزئیات این طرح رو میخونید بسیار نشون میده که صدای مردم ایران تا یه اندازه بسیار زیادی شنیده شده و این نگرانی که هموطنان ما، هم میهنان ما به ویژه در داخل ایران دارن که نکنه معامله و مذاکره‌ای بشه، نکنه پشت درهای بسته جهان که همش میگه ایرانی ها آزادی خواه هستند و ما با مردم ایران می ایستیم، پشت درهای بسته معامله‌ای با جمهوری اسلامی میکنه و مسئله ایران رو به برنامه هسته‌ایش تقلیل بده. به نظر من اهمیت آنچه که امروز در واشنگتن پایتخت آمریکا اتفاق میفته اینه که دنیا، جهان متوجه شده که مسئله جمهوری اسلامی مسئله برنامه هسته‌ایش نیست. آنچه که در ایران اتفاق میفته، آنچه که در طول 5 دهه گذشته در ایران اتفاق افتاده، فرای از برنامه تسلیحاتی جمهوری اسلامی، ماهیت جمهوری اسلامی هست که مردم ایران رو از یک سو زیر فشار گذاشته، منطقه رو به آشوب کشیده و در نتیجه دنیا رو دنیای ناامن‌تری نسبت به پیش از این حکومت و البته پس از اون. پس من فکر می‌کنم شروع شده، نگاه می‌کنیم با هم این جلسه نشست. اگر که دوستان به واشنگتن میریم، بله. این نشست داره برگزار میشه و ما این صحبت رو پخش میکنیم. سعید قاسمی نژاد رو میبینیم که صحبت میکنن. ما صداشون رو نمیشنویم البته هنوز. Some in person, some tuning in live, some listening to our podcast. بقیه از مردم پادکست ما رو نگاه میکنن، حتی در مورد زنده تماشا میکنن. For more than 20 years, FDD has operated as a fiercely independent, non-partisan research institute, exclusively focused on national security and foreign policy. As a point of pride and principle, we do not accept foreign government funding. بنیاد دفاع از دموکراسی از هیچ For more on our دولتی work, پول please دریافت visit our website, fdd.org.
میتونید وبسایت ما رو ببینید، روی اکس ما رو دنبال کنید، اینستاگرام رو ببینید و یوتیوب رو ببینید. آنچه که تماشا میکنید از واشنگتن دی سی میاد. بینندگان عزیز، سعید قاسمی نژاد مشاور ارشد بنیاد دفاع از دموکراسی ها داره صحبت میکنه. قرار هست لحظاتی که سعید قاسمی نژاد داره میگه که شاهزاده رضا پهلوی در این نشست شرکت خواهند کرد. همینطور قرار هست که نماینده کنگره آمریکا از کارولینای جنوبی جو ویلسون تا با این کنفرانس باشه. همینطور کامرون خانسارینیا معاون سازمان اتحاد ملی برای دموکراسی در ایران اینجا خواهد بود. همه اینها بسیار تلاش کردن، بسیار کوشش کردن. همینطور خبرنگاران اینجا خواهند بود. میخوام کلیف می رو اینجا معرفی بکنم، بنیانگذار سازمان دفاع از دموکراسی ها که اینجا هستش، که تمام زندگیش رو برای دفاع از دموکراسی و ژورنالیسم و همینطور سیاست گذاشته. او سالهاست که آنچه که در جهان اتفاق میفته رو به عنوان روزنامه‌نگار پخش کرده و از سال 2016 به بنیاد دفاع از دموکراسی ها پرداخته. سعید قاسمی نژاد داره توضیح میده که کلیف می که قرار هست گفتگو با شاهزاده رضا پهلوی رو انجام بده، هم روزنامه‌نگار بوده، هم سیاستمدار و حالا که با دفاع از دموکراسی، بنیاد دفاع از دموکراسی هست. این کلیف می هست. تشکر بسیار که تماشا میکنید ما رو، چه آنها که اینجا هستن و کسانی هستن. والا حضرت شاهزاده رضا پهلوی بسیار سپاسگزارم که اینجا با ما هستید. تشکر میکنم که من رو دعوت کردید اینجا هستیم. به جای اجازه بدید پیش از آغاز تشکر بکنم از بنیاد دفاع از دموکراسی ها و نفتی که بسیار تلاش کردن و همینطور میخواستم از نماینده کنگره آمریکا جو ویلسون تشکر بکنم برای همه کارهایی که کردن و سازماندهی بسیار مهمی که انجام دادن. همونطور که شما اشاره کردید والا حضرت، من به عنوان یک روزنامه‌نگار بسیار فضول هستم و کنجکاو. چقدر شما که شروع کردین یاد بگیرید که ولایت عهد ایران باشین؟ چطوری یادش گرفتید؟ خیلی زود شروع شد. من در واقع تربیت شدم که به مقام پادشاهی برسم از همون سالهای نخست زندگی. وقتی من یک کودک بسیار جوان بودم و یا نوجوان بودم، با سایر هموطنانم، با سایر دانش آموزان مدرسه میرفتم، با مردم دیدار میکردم، ولی همزمان آموزش های ویژه میگرفتم. همینطور میومدن به من اطلاع میدادن، به من میگفتن در دنیا چه میگذره، در کشور چی میگذره، هم به صورت رسمی هم به صورت غیر رسمی. همینطور سفر میکردم، سفرهای رسمی و غیر رسمی در جای جای ایران. خیلی شما جوان بودین که وقتی اینو شروع کردین، نه؟ وقتی 16-17 ساله بودم دیگه در عمل واقعا فکر کردم که من مقام ولایت عهد هستم و البته در سال 1978-1979 شما یک مرد جوان بودید وقتی که انقلاب در ایران داشت اتفاق می افتاد. من یک روزنامه‌نگار جوان بودم، تجربه نداشتم ولی بسیار کنجکاو بودم که در دنیا چه میگذره. یادتون میاد وقتی که در 1357 56-57 وقتی داشت در ایران انقلاب اتفاق می افتاد و وقتی که انقلاب شروع شد و اون شورش ها رو در واقع میدیدید دور براتون، یادتون میاد؟ من در یک شرایط بسیار یکتایی بودم. من بیرون از ایران بودم. من تابستان 1157 ایران رو ترک کردم به خاطر که میخواستم بیام مراسم فارغ التحصیلیم رو انجام بدم و مشغول بودم، داشتم یاد میگرفتم که چطور خلبان باشم و میخواستم گواهی خلبانیم رو در واقع بگیرم و
در نتیجه من بسیار مواجه می شدم با تمام اون شعارهایی که علیه حکومت پادشاه پدرم داده می شد در خارج از ایران. خبرها رو نگاه می کردم وقتی که در آمریکا، در تلویزیون ها آمریکا و همینطور در روزنامه ها منتشر می شد، همه رو می خوندم. من یادم هست که روی روزنامه ها می دیدم که تصاویر پدرم همه جا بود و من همه اینها رو رصد می کردم. پدر مادرم خیلی تلاش می‌کردن که من رو محافظت بکنن و سعی کنن که من تمرکزم روی یادگیری باشه، ولی حتی نگاه کردن به این ماجراها از راه دور و رصد کردنشون آسون نبود. من یادمه که برادر خواهرانم به من میومدن میگفتن، یادم هست خواهرم فرهناز به من میگفتش که از پشت دیوارهای کاخ نیاوران میشنید که مردم شعار الله اکبر میدن و واکنش مردم رو داشت تماشا میکرد. میدونستیم موقع خمینی کی هست و چی میخواست. من فکر نمی کنم مردم اصلا میدونستن خمینی کی هست و چی کار میکنه. من فکر میکنم وقتی فهمیدن که بسیار دیر شده بود. مخالفان رژیم پیشین و موافقان رژیم پیشین و حتی دانشگاهیان و اساتید دانشگاه هم نمیدونستن که چه اتفاقی داره میفته. بسیار داستان طولانی هست. شاید یک بار دیگه براتون توضیح بدم برای اینکه بسیار طول میکشه. تمام اون ایده ولایت فقیه بسیار طول کشید تا همه بفهمن منظورش چیه. من یادم هست که او رو در قم می‌دیدم و مردم بسیار براش دست و پا میشکندن، بسیار براش هیجان داشتن. من یادم هست که خبرنگارا میگفتن که این یک رهبر معنوی هست، به ما احترام خواهد گذاشت و هیچ وقت فکر نمی‌کردیم که قرار هست این آدم ماها رو بکشه، کسی رو بکشه. من رو تصحیح بکنه که اشتباه میکنم. این انقلاب رو پادشاه فقید میتونستن سرکوب بکنن، ولی نمیخواست این کار رو با مردم خودش بکنه. با من موافق هستین؟ البته موافق هستم. بعد از 37 سال پادشاهی بر ایران و وقتی که به اون لحظه تاریخی رسید که اون اتفاقات داشت میافتاد، اون متوجه شد که یا باید سرکوب بکنه یا باید کشور رو داوطلبانه ترک بکنه. Because the very same people who would have shouted, about anything that could have touched the people, today blame him for not having stood firm. بسیاری از اون آدم‌هایی که اون روزها میگفتن که او باید از ایران خارج بشه، شروع کردن به گفتن این که نه نباید میرفت، او نباید جا میزد، نباید میرفت، ولی اون موقع میخواستن رو حتی به قتل برسونن، دنبال سرش بودن. من خاطرم هستش که یکی از آخرین مصاحبه‌هایی که او انجام داد این رو گفتش، ولی فکر می‌کنم سالها طول کشید تا مردم ایران و به ویژه جنزی یا نسل زیر متوجه شدن که او چه بود و چه کرد برای ایران و برای اونها چه کرد و برای ایران و برای چی ایران رو ترک کرد. این همه سال طول کشید که مردم بفهمن که نتیجه یک رژیم مذهبی برای ایران چه هست و تبعیض خواهد آورد. مردم فهمیدن که این همه تبعیضی که رژیم برای مذاهب مختلف میاره، برای گرایش‌های جنسی مختلف میاره، برای ادیان مختلف میاره، سالها طول کشید، ولی امروز مردم فهمیدن نتیجه اون انقلاب چه هست. اون قولی که او داد، خمینی داد که ایران رو به بهشت روی زمین تبدیل میکنه، به جهنم تبدیل شد. رژیم که امروز در تهران هستش از سال 1979 اصلا براشون مهم نیستش. اگه بخوان میکشن، اگه بتونن میکشن، اگر لازم باشه میکشن. و حالا میفهمیم که چقدر این رژیم سرکوبگر هستش. بله، ولی ما میدونیم که مردم ایران اولین باری نیستش که با چنین سرکوبی و با یک همچین رژیم سرکوبگری مقابله میکنن. هیچ کسی به اندازه مثلا استالین در جهان، ما به یاد میاریم که هیچ کسی به اندازه استالین مردم رو نکشت. این رژیم های کشتارگر رو وقتی نگاه میکنیم و نتیجه هاش رو میبینیم، وقتی که نتیجه
دفاع مردم و مقابله مردم رو میبینیم که این تلاش و این طبیعت مبارزه برای آزادی به اندازه قوی هست که همه ماها رو با هم متحد میکنه. به ویژه وقتی که میبینیم که مردم در صحبت میکنن. من خاطرم هستش که وقتی یک سخنرانی داشتم، مردم مختلفی بودن که در اون سالن بودن از ونزوئلا تا کوبا و صحبت میکردن از تمام تجربه‌های مشترکشون و میگفتن که یک چیزی در بین ما مشترک هست که ماها رو متحد میکنه که ما میمونیم، ما مبارزه میکنیم، ما ناامید نمیشیم، ما خودکشی نمیکنیم. و برای همین هست که ما اینجا هستیم امروز. برای همین هست که حمایت حداکثری برای مردم مهم هستش. به خاطر اینکه ما به هر حال با این رژیم می جنگیم. من همیشه به هموطنانم میگم که ما به هیچ کسی نباید تکیه بکنیم به جز خودمون برای اینکه موفق بشیم. ولی اگر که ما حمایت داشته باشیم از جاهای مختلف دنیا، خب بهتر خواهد بود سنگ اندازی نشه. در سال 2022 یک انقلابی در ایران رخ داد که میتونست باعث سرنگونی رژیم بشه. به نظر شما موج بعدی تظاهرات و اعتراضات در ایران چطوری باید حمایت بشه که موفق تر باشه و باعث سرنگونی رژیم بشه؟ و اگر قرار باشه از دولت آمریکا شما چیزی رو بخواین و کشورهای مختلف اروپایی، اونها چه کاری میتونن بکنن که مردم ایران رو کمک بکنن؟ There's such a thing as the alignment of the planets, if I could put it in that sense. Sometimes you have people inside. بعضی موقع‌ها مردم در داخل کشور چیزی رو میخوان که دنیا آماده نیست براش. بعضی موقع‌ها دنیا یک چیزی رو میخواد که مردم براش آماده نیستن. بنابراین فرق میکنه. ولی در کارزارهای مختلف و به ویژه در مبارزات مدنی و بدون خشونت، البته که شما درصد موفقیتتون بیشتر خواهد بود وقتی که حمایت حداکثری داشته باشید. به خاطر اینکه در واقعیت آنچه که در ایران شما دیدید، به ویژه در تظاهرات اخیر، می‌بینیم که یک تظاهرات شروع میشه، تموم میشه، ولی وقتی که تظاهرات بعدی میاد بزرگتر هستش و تظاهرات بعدی زودتر اتفاق میفته و باز بزرگتر هستش. این موج‌ها مثل بهمن میمونن، پشت سر هم دارن اتفاق میافتن. به خاطر اینکه در نتیجه وقتی که دیپلماسی جهانی وجود داشته باشه و این دیپلماسی وجود نداشته باشه که با رژیم برین معامله بکنید و توافق بکنید و گفتگو بکنید و در ضمن بگذارید که راه حل نهایی سقوط این رژیم در دست مردم ایران باشه، این موفق خواهد شد. حمایت حداکثری یعنی این که وقتی که رژیم داره سعی میکنه که وقت کشی بکنه و تا اونجایی که میتونه کش بده و طول بده برای اینکه بتونه زمان بیشتری بخره که حیات داشته باشه، شما باید این رو بفهمید و متوجه بشید و مردم ایران همین رو متوجه شدن. ما بسیار بسیار نزدیک شدیم به عددهایی که نیاز داریم، درصدی که نیاز داریم از ملت ایران که به خیابان‌ها بیان و تظاهرات بکنن. ما بسیار بسیار نزدیک شدیم به اون لحظه‌ای که جمعیت به اندازه‌ای باشه که رژیم سقوط بکنه. این تظاهرات، موج تظاهرات داره بزرگتر میشه و به هم نزدیکتر میشه و اگر ما اون حمایت اضافی رو داشته باشیم، مردم ایران این امکان رو خواهند داشت که با رژیم تقابل بکنن و مبارزه سرسختانه بکنن. به خاطر اینکه ما می‌خوایم این رژیم به صورت غیر خشونت‌آمیز بیفته. ما فقط در مورد تغییر رژیم صحبت نمی‌کنیم، ما در مورد دوران گذار و بعد از حکومت اسلامی هم صحبت می‌کنیم که بعد از اون چه اتفاقی میفته. ما وقتی که میگیم این مثل یک انفجار کنترل شده میمونه که اتفاق باید بیفته، به خاطر اینکه ما داریم به آیندهش هم فکر میکنیم که چه کسی، چه گروهی، چه دستی، چگونه بیان سر کار. به خاطر اینکه این حمایت حداکثری از جمله باعث ریزش حداکثری هم خواهد شد و این باعث خواهد شد، این ریزش حداکثری باعث خواهد شد که اون نتیجه‌ای رو که ما می‌خوایم در آینده بگیریم بهتر باشه. در طول 50 سال گذشته والا حضرت
آنچه که از داخل ایران شنیده میشد این بودش که دنیا باید به رژیم احترام بگذاره، بفهمتشون. به هر حال ایران کشور متفاوتی هستش. من فکر کنم که شما و من هر دو فکر میکنیم که اینها ایده های احمقانه ای هستش که هیچ وقت اتفاق نخواهد افتاد و هیچ وقت موثر نخواهد بود. نه خمینی نه خامنه ای در دورانشون هیچ کدوم از این اتفاقاتی که ما دوست داریم بیفته، یعنی یک جور تعامل با غرب و احترام به غرب، اتفاق نخواهد افتاد. و در نتیجه آنچه که شما میگید اینه که شاید این حمایت حداکثری و همینطور فشار حداکثری بر رژیم باعث خواهد شد که اتفاقی بیفته که به نفع آمریکا هم باشه. میتونین لطفاً بگین به طور مشخص منظورتون از فشار حداکثری چیه؟ من اجازه بدید من چیزی به شما بگم. شاید خیلی از مردم ندونن که چه اتفاقی داره در این میفته. آنچه که در شبکه‌های اجتماعی ایران داره دیده میشه، تصاویری که داریم میبینین، عمامه ها رو مردم میزنن به سرشون و مردم جوونا میرن عمامه این ملاها رو میپرونن. دیگه هیچ احترامی برای این رژیم ملاها ندارن. بسیاری از مردم به نقطه‌ای رسیدن که نه تنها این رژیم رو نمیخوان که حتی این بنیاد مذهبی رو هم نمیپذیرن. رژیم اسلامی باعث شده که اعتقادات مذهبی مردم هم ضعیف بشه. در ایران مردمی دارین که البته مذهبی هستن، ولی حتی اونها هم میفهمن که چرا یک رژیم سکولار حتی برای اونها هم بهتره. حتی خود اونها هم برای سکولاریسم و یک نظامی که مذهب از سیاست درش جدا باشه دارن مبارزه میکنن. به خاطر اینکه میفهمن که سیاست چسبیده به مذهب، یعنی یک ایدئولوژی سیاسی مذهبی، چه بلایی سر مملکت میتونه بیاره. predominantly Muslim country to the rest of the Muslim world. این تناقض ایران مذهبی و ایران که کشوری هست که مسلمان هست و آنچه که در منطقه داره اتفاق میفته در بین کشور مسلمان بسیار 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 واضح است. مردم ایران بسیار متفاوت هستند. آنچه که مردم ایران میخوان به عنوان مسلمان، به عنوان کشوری که میگن حتی اکثریت مردم مسلمان هستند، بسیار متفاوت است با کشورهای مذهبی و مسلمان دیگه. برای همین هستش که بسیار مهم هست که همه بدونیم که چرا مهم هست که یک رژیم سکولار بسیار اهمیت داره و ما بدون یک رژیم سکولار به دموکراسی نخواهیم رسید. و اگر به روح حقوق بشر نگاه بکنیم و همینطور من شخصا فکر میکنم که مذهب یک مسئله بسیار شخصی هست و ما نباید این اجازه رو به خودمون بدیم که یک نفر دیگر رو بازجویی بکنیم که مذهب چی است یا چی فکر میکنه یا در قلبت داره چی میگذره. ولی حکومت اسلامی در ایران سعی میکنه که به زور مردم رو مجبور بکنه در ذهنشون مذهب رو فرو بکنه و اگر که مذهب دیگه ای دارن یا جور دیگه فکر میکنن علیهشون تبعیض قائل بشه. و وقتی که مثل رژیم فکر نمیکنین، حتی بخشی از این سیستم بسیار بسیار واپسگرا شما نیستید. من فکر می کنم که این آنچه که در طول چند دهه گذشته اتفاق افتاده در واقع یک آموزشی هم بوده. مردم ایران یاد گرفتن و به اینجایی رسیدن که امروز که در واقع یک رژیم سکولار برای همه بهتر هست. ما میدونیم که رژیم اسلامی در ایران اینترنت رو مختل میکنه، ولی اینترنت ابزار بسیار بسیار مهمی برای کنشگران و اکتیویست ها هست برای اینکه با هم بتونن صحبت بکنن و همینطور به اطلاعات آزاد دسترسی داشته باشن و همینطور به اطلاعات از بیرون از ایران دسترسی داشته باشن. بنابراین آزادی دسترسی به اطلاعات بسیار بسیار مهم هست و رژیم اسلامی هر کاری رو که شما فکر بکنید کرده که جلوی چرخش آزاد اطلاعات رو بگیره. در نتیجه آنچه که بسیار مهم هست برای مقابله با آنچه که رژیم داره میکنه اینه که کمک بکنیم به اینکه مردم ارتباط داشته باشن، دسترسی داشته باشن به فیلتر شکن ها، VPN و اینترنت و شبکه‌های اجتماعی. خبرنگاران بتونن در داخل ایران به اینترنت آزاد دسترسی داشته باشن که بتونن با هم ارتباط داشته باشن، با مردم ارتباط داشته باشن و اطلاعات رو به بیرون بفرستن. در نتیجه این بسیار بسیار بخش
مهمی از آنچه که هست که ما می‌خوایم. همینطور ابزارهای دیگه هست و همینطور دیدگاه‌های دیگه‌ای که من همیشه در موردش صحبت کردم که ما چطوری میتونیم این کارزارها رو حمایت بکنیم و منابع مالی براش در واقع به اختیار بگیریم. من میفهمم که کشورهای خارجی از جمله ایالات متحده آمریکا کارزارهای مختلفی داشتن برای اینکه بفرستن ارتششون رو، نظامی‌هاشون رو به کشورهای مختلف و همینطور منابع مالی در اختیار گروه‌های مختلف قرار بدن. و دقیقاً به خاطر همین هست که ما گفتیم ما نه پول شما رو می‌خوایم، نه ارتش شما رو می‌خوایم، به خاطر اینکه مردم ایران خودشون دارن این مبارزه رو در داخل ایران انجام میدن و من فکر میکنم که به تمام اون پولهای ایران که در کشورهای مختلف حالا بلوکه شده رو میشه آزاد کرد و در اختیار آزادیخواهان قرار داد. ما به پول مالیات دهنده های شما نیاز نداریم، ما به ارتش شما نیاز نداریم. در نتیجه این برخورد من هست با این اتفاق. وقتی میگم حمایت حداکثری منظورم از جمله این هستش. من فکر می‌کنم که این دفعه این طرح حمایت حداکثری متوجه شده سرانجام وقتی ما میگیم حمایت حداکثری از ما بکنید و فشار حداکثری بر رژیم بذارید، منظور چی است؟ ما فکر میکنیم که بالاخره دنیا داره میفهمه که وقتی ما صحبت از مبارزه میکنیم، وقتی صحبت از تعامل با مردم میکنیم و وقتی میگیم با رژیم صحبت نکنید منظورمون چه هستش. و وقتی ما میگیم که این رژیم تغییر پذیر نیست، در دی ان ایش آنچه که میبینید حضور داره، منظور ما چه هست. آنچه که دنیا به عنوان حقوق بشر و اصول اولیه حقوق بشر میپذیره رو اتفاقا مردم ایران هم میخوان. اتفاقا مردم ایران دقیقاً دارن برای همون مبارزه میکنن. ولی تا حالا هیچ کدوم از کشورهای جهان متوجه نشدن که اتفاقا مهمترین متحد این کشورهای غربی مردم ایران هستند. بالاخره دنیا متوجه شد که رژیم اسلامی از ایران استفاده کرد برای صدور ایدئولوژی مذهبیش به سراسر جهان. تمام اون نیروهای نیابتی که درست کردن، حماس و حزب الله و بقیه مثالهایی که میدونید و همینطور بقیه این گروه ها در سراسر جهان. خمینی خودش گفت خیلی راحت، خیلی شفاف، وقتی که گزارشگر ازش پرسید که وقتی داشت برمیگشت ایران، خمینی وقتی پرسید که چه حسی داری، گفت هیچی. And by the way, he explained that maybe in that same interview by saying that patriotism is paganism. و البته خود خمینی هم در یک مصاحبه گفتش که ملیگرایی چیز مزخرفیه. در یک مصاحبه و خودش گفتش که در واقع اسلام گرایی و مسلمان بودن مهمتر از ایرانی بودن هست. نه خودش گفت، خود خمینی گفت. خبرنگاری آزاد، این که خبرنگار برن در داخل ایران و آزادانه کار بکنن، ما میدونیم که برای سالهاست که غیر ممکن است. ولی شما ولعذرت با مردم در تماس هستین و با مردم صحبت میکنید. چی میگن مردم؟ این برای ما توضیح بدین که آنچه که مردم میخوان چی هستش. آیا بالاخره به اون نقطه رسیدن، بالاخره این رژیم رو نمیخوان؟ نظرتون رو بگین، احساستون رو، برداشتتون رو از آنچه که در ایران اتفاق میفته. زمانی که شما در ایران بودید اصلا شاید لازم نبود که شما این خبر بفرستین به بیرون از ایران، به خاطر اینکه اطلاع وسیله‌اش وجود نداشت که خبر بفرستین. من خاطرم هست وقتی که کارم رو در قاهره به عنوان یک مبارز سیاسی آغاز کردم 2-3 ساعت طول می‌کشید یه شماره تلفن رو بتونم بگیرم. ولی حالا رو نگاه کن، تلگرام، اینستاگرام، تمام این شبکه‌های اجتماعی، تمام این دستگاه‌های اطلاع رسانی که وجود داره و برای به ویژه برای خبرنگاران که خبرها رو به بیرون از ایران بفرستن. بله، البته خبرنگارها ممکنه که حکومت اسلامی بهشون اجازه نده به کشور سفر بکنن، ولی شاید نیاز نداشته باشن به ایران سفر بکنن با تمام وسایل اطلاع رسانی که این روزها وجود داره.
برای اینکه من خاطرم هست وقتی خبرنگارها به ایران میرفتن تصاویری که اینها میگرفتن رو مصادره میکردن که یک موقع به بیرون مخابره نکنن از ایران بیرون نیارن. ولی الان شما با این ابزارهای اطلاعاتی به همه نقاط ایران دسترسی دارید. من دسترسی دارم، من صحبت میکنم، من میبینم که کجاهای ایران چه اتفاقایی داره میفته و چه شرایطی دارن. اگر که مثلا یک تظاهرات یا تجمع هست توسط بازنشستگان یا کسانی که پولشون رو از دست دادن یا فعالان محیط زیست یا تجارت‌های کوچک مجبور شدن که ببندن به خاطر شرایط بسیار بد اقتصادی یا اقتصاد در شرایط بسیاری بدی هست، نه؟ در زمان سال 1357 میتونستین $1 رو به قیمت 7 تومن بخرید. $1 6 و 7 تومن، 7 تومن. الان هر $1 حدود 110,000 تومن داره به فروش میرسه در ایران، کم و بیش. میتونید اصلا واقعا میتونید بفهمین اعتبار ریال ایران چه اتفاقی براش افتاد در زمان اینها. خط فقر به کجا آمد؟ میدونین چرا؟ به خاطر اینکه یه چیزی دیگه خمینی خودش توضیح داد. خمینی برگشت گفت اقتصاد مال خره. اون ایدئولوژی، اون نگاه که اقتصاد مال خره باعث شد که مردم نیازهای ابتداییشون رو نتونن پیدا بکنن، نه به خاطر سوء مدیریت بلکه البته به خاطر یک سیستم بسیار فاسد. رژیمی که پولش رو میذاره، پول مردم رو میذاره تو جیبش و هر کاری دلش میخواد میکنه. برای همین مردم بسیار عصبانی هستن. بنابراین مبارزه ما فراتر از آزادی، فراتر از حقوق بشره. برای اقتصاد، برای زندگی اقتصاد ما رو داغون کردن، نابود کردن. من واقعا نمیدونم چقدر طول خواهد کشید ما کشورمون رو برگردونیم به شرایطی که بود، به یک شرایط دلخواه. ما واقعا نمیخوام یک نسل دیگه ای داشته باشیم که بهشون بگیم نسل سوخته، که این فرصت رو از دست داده باشن و قربانی این سیستم باشن. من خاطرم هست خمینی، خودم شنیدم، آقای خبرنگار میگن، خودم شنیدم که انقلاب اسلامی درباره قیمت هندونه نیستش. یک مسئله دیگه هستش که پرزیدنت ترامپ میگن، اون هم این هستش که رژیم بسیار نزدیک است به اینکه دستیابی پیدا بکنه به تسلیحات هسته‌ای. من فکر میکنم که من خودم میترسم که اگر که این رژیم شروع بکنه به معامله یا دونالد ترامپ بپذیره که با اینا معامله بکنه، همینطور وقت میکشه، همینطور طول میده مثل گذشته که این کارو کرده، یا میرسن به یک توافقی که جلوی دستیابیشون رو به بمب برسونه. ولی خب ما میدونیم که یک گزینه دیگه هم وجود داره. گزینه حمله نظامی هست از که ایالات متحده آمریکا. بارها آقای ترامپ و گزارش‌های خبریش رو ما شنیدیم که این امکان هم وجود داره که تأسیس هسته ایران از بین ببره. دلیلی وجود داره که ما مدام داریم میگیم که با این رژیم نباید مذاکره کرد، به خاطر اینکه این رژیم میخواد وقت بکشه و این رو بارها در دهه‌های گذشته انجام دادن. من همینطور یک ویدیویی دیدم که فکر می‌کنم هوش مصنوعی برای سپاه پاسداران درست کرده بود که دیگو گارسیا رو، یعنی پایگاه آمریکا رو، سپاه پاسداران در خیال خودش بمباران کرده که خیلی خنده‌دار بود. ولی میدونین این خیال نیست، این تفریح نیست، این برای طنز نیستش. اونا اتفاقا دارن پیام مستقیمی میدن که ما اگه بخوایم میتونیم این کارو بکنیم، برنامه‌اش رو داریم که این کارو انجام بدیم. ما نباید در همون تله همیشگی رژیم اسلامی بیفتیم. شما نمیتونید اصرار بکنید که DNA بنیاد این رژیم رو تغییر بدید. ولی وقتی ما میگیم که اگه ما موفق بشیم که آزادی کشورمون رو آزاد بکنیم، تمام آنچه که این رژیم برای بی‌ثباتی، برای تروریسم، پول دادن به گروه‌های تروریستی، ساختن سلاح‌های کشتار جمعی، تهدید اسرائیل، تمام این کارهایی که رژیم میگه انجام میده رو
اگر که آزادی به کشور ما بیاد، ما نخواهیم گذاشت که اتفاق بیفته. اگر یک توافقی صورت بگیره بر سر مسائل هسته‌ای، سوال من اینه که بر مناقشات دیگر چه اتفاقی خواهد افتاد؟ مثلا در مورد گروه‌های تروریستی رژیم، مثلا در مورد بی‌ثباتی، مثلا در مورد نگاه رژیم به اسرائیل. این رژیم یک زبان رو به خوبی میفهمه. ما باید محکم جلوشون وایستیم. همونطوری که مثل زمان گورباچوف هر بار که مقابل این رژیم محکم وایستادید، رژیم عقب نشینی کرده. هر وقت که مقابلشون محکم گفتید نه، اینا مجبور شدن که عقب برن، عقب نشینی بکنن. به خاطر اینکه این کسانی که مقامات ارشد که این تصمیم رو میگیرن، اگر اتفاقی بیفته نفر اولی هستن که باید کشور رو فرار بکنن، بزنن برن. Guess who are the people first in line of being attacked? The so-called military and paramilitary forces who are in place. به خاطر اینکه اگر این اتفاق بیفته، اگر که این اتفاق بیفته، تمام این نظامی‌ها خودشون قربانی خواهند شد. و این نظامی‌ها واقعا دلشون می‌خواد این رژیم رو حمایت بکنن یا به خاطر این رژیم قربانی بشن اگر که یک حمله نظامی اتفاق بیفته؟ من میخوام که بفهمی که این رژیم توانایی چه کاری رو داره، بلکه من میخوام که ایدئولوژی اینها، این روانشناختیشون رو بشناسی، این که در ذهنشون چی داره میگذره. اینها نمیخوان بفهمن، نمیتونن بفهمن تغییر چطوری اتفاق میفته. برای همین هست که من میخوام تحلیل ما رو شما بفهمید. این اهمیت حیاتی داره. به خاطر اینکه اگر نفهمین، دیپلماسی و سیاستگذاری باز میرسه به یک سیاستگذاری بد. دوباره یک سناریویی که تا حالا اتفاق افتاده تکرار خواهد شد. برای همین هست میگم بذارید مردم ایران و دنیای آزاد سرانجام تکلیف این رژیم رو یک بار برای همیشه مشخص کنن. به خاطر زمان من میخوام یک سوال ازتون بپرسم، بعد از شما هم خواهم خواست که سوالاتون رو بپرسید. مارک دوبلین همکار من اینجا در FTD یک پادکستی با شما درست کرد و صحبت کرد، با شما مصاحبه کرد. میشه لطفاً بگین که دولتی که شما در ذهن دارین و حکومتی که شما در ذهن دارین چطوری هست؟ من همیشه گفتم که چیزی که مهم هست برای من اینه که مردم ایران تصمیم بگیرن و این باید در یک ساختار قانون اساسی اتفاق بیفته. من طرف هیچ ساختار سیاسی رو نمیخوام بگیرم، ولی ما ساختارهای موفقی رو دیدیم که اتفاق افتاده، مثل پادشاهی که در ژاپن هست یا در بریتانیا یا در سوئد، یا جمهوری هایی که بسیار موفق هست در کشورهای مختلف. آنچه که مردم اتفاق خواهند کرد به هر حال باید ببینیم که چه است. آیا یک جمهوری رو مثل اسرائیل میخوایم، مثل آمریکا میخوایم، که یا یک جمهوری که رئیس جمهورش مثل یک پادشاه هست، یا نخست وزیر مثلا کارهای اساسی رو انجام خواهد داد، یا یک پادشاهی که در نتیجه در نهایت وقتی که ما صحبت میکنیم درباره حکمرانی آینده و حکومت آینده صحبت میکنیم، باید اصول اساسی جهانی رعایت بکنه و مردم اون رو انتخاب بکنن و البته که باید بر اساس قوانین جهانی حقوق بشر باشه و سرانجام به همه تبعیض‌هایی که داره اتفاق میفته پایان بده و قوانین و همه ساختار حکمرانی و حکومت در اختیار مردم باشه. و این اتفاقی هست، یک پروسه‌ای هست که در دوران گذار اتفاق خواهد افتاد. ولی ما از الان تا زمان سقوط رژیم رو میدونیم چه اتفاقی میفته. از زمان سقوط رژیم ما یک
نیاز داریم که برای دوران گذار هم برنامه داشته باشیم که تا مجلس قانونگذاری، قانون اساسی، مجلس مؤسسان تأسیس بشه. این مجلس مؤسسان در واقع جمعی خواهد بود، اتحادی خواهد بود از افرادی که به سکولار دموکراسی در واقع اعتقاد دارند، چه پادشاهی خواه و چه جمهوری خواه. We also believe in the principles of human rights that has to be part and parcel of what we're doing. We believe in a secular democratic system. ما باور داریم به سکولار دموکراسی. On this you will find that the great majority of بخش بزرگی از مردم که به سکولار دموکراسی اعتقاد دارند. البته که ما به نظرهای مختلفی ممکن هستش اعتقاد داشته باشیم، ولی این موقعی هستش که ما باید کنار هم باشیم و تنها جایی که این گفتگو باید انجام بشه در مورد ساختار آینده این نظام یه همچین مجلسی هست. ما به عنوان کسانی که سکولار دموکرات هستیم باید مطمئن باشیم که این پروسه‌ای که به آن آرزویی که داریم میرسه این هستش که در دوران گذار در واقع اتفاق بیفته. جمهوری خواه و مشروطه خواه، چپ و راست باید با هم همکاری بکنن که به اونجا برسیم. آنچه که مردم خواهند خواست پای صندوق انتخابات مشخص خواهد شد. آنچه که مردم خواهند خواست تنها راهی که میتونیم بفهمیم چه هستش پای صندوق رای اتفاق خواهد افتاد و مردم خواهند فهمید. ما مخالف آنچه هستیم که امروز در ایران اتفاق میفته. یک نفر درست برخلاف آنچه که مردم میخوان داره تصمیم میگیره. این در واقع روح کارزار ما هستش و روح همکاری ما هستش. و وقتی که نگاه میکنیم آنچه که داره در ایران اتفاق میفته این روز به روز دستیافتنی تر هستش. در 46 سال گذشته این بسیار آنچه که در ایران داره اتفاق میفته بسیار نادر هستش. سرانجام مردم ایران با هم متحد هستند و میدونن که چی میخوان. من هیچ وقت چنین میزان اتحاد میان مردم ایران در داخل ایران ندیده بودم. در طول چند هفته گذشته به ویژه این اتحاد بسیار دیدنی بوده. آنچه که در زمان جشن نوروز اتفاق افتاد بین مردم و مردم سعی کردن با هم متحد بشن و بلند و یک صدا بگن ما این رژیم رو نمیخوایم و اینها ما رو نمایندگی نمیکنن. بریم سراغ سوالایی که شما دارید در داخل سالن. بسیار سپاسگزارم شاهزاده رضا پهلوی. Sorry. This is Samira Qarai from Iran International. Got it. Thank you so much. Prince Pahlavi, من یه سوال از شما داشتم. آنچه که در منطقه داره اتفاق میفته، بی‌ثباتی و تنشی که در منطقه وجود داره به ویژه میان ایالات متحده و جمهوری اسلامی در طول چند روز گذشته بسیار تشدید شده. و شاید بیش از همیشه ما نزدیک هستیم به یک جنگ تمام عیار. شما حستون چه هست و نظرتون در مورد آرایش نظامی که در منطقه به وجود آمده چه هستش؟ و میخواستم بپرسم که با ارزیابی سیاسی شما از آنچه که داره در منطقه اتفاق میفته چه هستش و چه حسی دارید؟ بسیار سپاسگزارم از سوالی که پرسیدید. من در طول 2 دهه گذشته همش دارم میگم که ما نباید از یک دیپلماسی شکست خورده به جنگ نظامی برسیم. هیچ کس جنگ نظامی نمیخواد، روی نظامی نمیخواد، کار نمیکنه. نمیخواین که داشته باشین یک روی نظامی. شما تنها با یک گزینه سوم هستید و باید روبرو هستید و باید روش حساب بکنید و اون هم قدرت مردم هست برای اینکه مقابله بکنید با سناریوی جنگ. دولت گذشته آمریکا و متحدان اروپاییش همیشه گیر کرده بودن با این ایده که باید حتما با دیپلماسی با رژیم روبرو بشیم و پیش بریم که جنگ نشه، ولی هیچ وقت فکر نکردن در مورد یک گزینه سوم
به عنوان یک راه حل آلترناتیو مردم. این سیاست چماق و هویج که همیشه در طول این سالها به کار گرفته شده، خب دیدیم چی شد. من همیشه فکر می‌کنم سناریویی که ایران را عوض خواهد کرد گزینه سوم خواهد بود، به خاطر اینکه راه حل مردم ایران هستند. ولی هیچ وقت به حساب نشدن، هیچ وقت به شمار نیومدن. یک پنجره کوچک، یک دریچه کوچک روبروی ما هست. از زمان آنچه که در میان حماس و اسرائیل اتفاقات در 7 اکتبر و آنچه که رژیم اسلامی و نیروهای نیابتیش انجام دادن، یعنی حماس، با آنچه که به دنبال سقوط بشار اسد در سوریه اتفاق افتاد، رژیم اسلامی روز به روز ایزوله‌تر شده. این یک دریچه بسیار بسیار استثنایی هست برای اینکه ما سیاست فشارهای حداکثری و حمایت حداکثری از مردم ایران رو پی بگیریم، برای اینکه رژیم رو به زانو در بیاریم. ما نباید نگران، اگر این کار رو بکنیم دیگه لازم نیست نگران یک جنگ نظامی تمام عیار باشیم. در چنین شرایطی هست که دیگه اسرائیل نباید نگران این باشه که تا کی باید منتظر باشه بشینه که رژیم که به جمهوری اسلامی حمله بکنه. تا زمانی که ما فکر نکنیم که به گزینه دیگه‌ای به جز دیپلماسی با این رژیم یا حمله نظامی فکر کنیم، شرایط همینطوری خواهد بود. ولی من فکر می‌کنم که این بار بیایم راه حل رو مردم ایران بگذاریم و اونها رو کمک بکنیم که بتونن این مشکل رو برای همه ما حل بکنن. من اعتقاد دارم که شرایط و این دیپلماسی تغییر خواهد کرد، شرایط سیاسی تغییر خواهد کرد اگر که این دولت تصمیم بگیره آنچه که ما داریم بهش پیشنهاد میکنیم رو بپذیره، یعنی راه حل مردم ایران باشن. من قلباً فکر میکنم شما در تاریخ به عنوان جنایتکار دیده خواهید شد اگر این کمک رو، این حق رو به مردم ایران ندید که مشکلشون رو حل بکنن. مردم ایران در طول 40 سال گذشته هیچ وقت این فرصت بهشون داده نشد که مشکل رو خودشون حل بکنن. چیزی که دارم میگم اینه که به مردم ایران این شانس رو بدین که این رژیم رو تموم بکنن کارش رو. اگر که این دیپلماسی، اگه این پیشنهاد ما کار نکرد بعد ببینیم چی میشه، ولی من فکر نمی کنم که این اتفاق بیفته. Another question back there. Thank you. And thank you, Your Highness. My name is Timothy Nerozzi with the Washington Examiner. والا ازت تشکر میکنم. من از واشنگتن اگزامینر با شما صحبت میکنم. شما از یک رژیمی صحبت میکنید که سیاست و مذهب رو از هم جدا بکنه. اگر که در یک پادشاهی آینده ایران باشه، من میخواستم بدونم که مذهب نقشش در این پادشاهی چه خواهد بود. به نظر من جدا از این که ما یک ساختار جمهوری داشته باشیم یا پادشاهی، من فکر میکنم که در هر کشوری که شما جدای دین از سیاست داشته باشید، یعنی که در اون کشور شما آزادی مذهبی خواهیم داشت. مذهب اتفاقاً جایگاه مقدسش رو بیشتر حفظ خواهد کرد. و مثلا شما اینجا در آمریکا هر چی که دلتون بخواد میتونید صلیب به خودتون بندازین، میتونید علائم مذهب یهودی رو داشته باشید، هر کاری که دلتون بخواد میتونید بکنید، به خاطر که اینجا سکولار هستش. من اگه فکر میکنم اگر واقعا ما اعتقاد به آزادی مذهب داریم و اگر اعتقاد واقعی داریم به آزادی این حق برای مردم که هر کس رو دوست دارن بپذیرن، در نتیجه من فکر نمی کنم که هیچ مذهبی رو نباید رسمی کرد برای کشور. اسلام یا مسیحیت یا زرتشتی فرقی نمیکنه. اگر که ما به یک از این مذاهب بچسبیم، پس حق کسانی که به هیچ مذهبی اعتقاد ندارن چه خواهد شد؟
We don't value people's faith on the basis of how many people من فکر می‌کنم که هیچ مذهبی نباید در مرکز توجه سیاسی باشه، به خاطر اینکه وقت فرض بکنید اگر که شما اون وقت باید برین دنبال مذهبی که حداکثر مردم دارن، اون وقت ممکنه که حق اقلیت رو شما زیر پا بگذارین. من فکر می‌کنم در نهایت در هر کشور قانونمندی این قانونمداری هست که در واقع راه حل هستش و همه ما رو محافظت خواهد کرد. مردم ایران چه به خاطر اتفاقاتی که افتاده از مذهب خارج شدن یا به خاطر لجبازی با رژیم در واقع دارن مذهب رو به گوشه‌ای میاندازن، به خاطر اینکه میخوان با این رژیم مقابله بکنن. در واقع این رژیم باعث شده که مذهب این بلا سرش بیاد. این حق شماست، حق قانونی شماست که انتخاب بکنید چه مذهبی داشته باشید یا اصلا مذهب داشته باشید یا نداشته باشید. این به هیچ کس ربطی نداره که از کسی دیگه بپرسه به چه چیزی اعتقاد داری. من جرئت ندارم، من این اجازه رو به خودم نمیدم از کسی بپرسم چه مذهبی رو دنبال میکنه، تا اونجایی که ما زیر چتر یک قانون که داریم و رفتار بکنیم در واقع قانون مداری هست که ما رو محافظت و نگهداری خواهد کرد. من فکر می‌کنم نسل امروز بسیار بسیار پخته تر هستن و این پیچیدگی رو که داریم در مورد صحبت می‌کنیم می‌فهمن. فرایی از ساختاری که کشور در آینده خواهد داشت، پادشاهی یا جمهوری، من فکر میکنم اون کشور باید در واقع تحمل کردن رو بپذیره و به رنگارنگی و به عقاید مختلف در واقع به تفاوت‌ها احترام بذاره. من فکر می‌کنم بسیاری از کشورهای غربی برای اینکه به اینجایی برسن که امروز رسیدن سالها طول کشیده. من فکر می‌کنم که برای ایران دو سده طول نخواهد کشید، بسیار سریع خواهد بود. من همیشه پرسیدم چرا باید یک انسان برای اینکه موفق بشه، برای اینکه تبعیض علیهش قائل نشن، از ایران فرار بکنه به خاطر اینکه مذهب متفاوتی داشته، که بره به سوئد یا مثلا به فرانسه که اونجا بتونن به مذهب خودشون در واقع بپردازن و مذهب خودشون رو اونطور که دوست دارن بپرستن. من میگم ما یک کشوری باید داشته باشیم که هیچ انسانی لازم نباشه فرار بکنه که بتونه عقیده‌ای داشته باشه یا مذهب خاصی داشته باشه. من فکر میکنم همه باید زیر چتر قانون با هم برابر باشیم و به قانون تکیه بکنیم برای اینکه از حقوق ما دفاع بکنه. من میگم آنچه که شما در امروز در آمریکا دارید، من میخوام در تبریز و اصفهان و تهران هم داشته باشم. من همیشه میگم که به مردم، به هموطنانم و میهنانم میگم اگر که ما میخوایم آن زندگی، آن ساختاری که در غرب وجود داره، آزادی که وجود داره رو داشته باشیم، باید دقیقاً اون مکانیزم رو در کشور خودمون پیاده بکنیم. من فکر کنم این مسئله پیچیده‌ای هستش ولی الان ما بسیار نزدیک هستیم. مهنوش پورزیایی هستم از بخش فارسی BBC. من سوالی که داشتم در مورد این مسئله ریزش ها هست، به ویژه در میان مقامات ارشد جمهوری اسلامی که بسیار اهمیت داره در سقوط دیکتاتورهای مختلف در نقاط مختلف جهان، ولی در برخی از نقاط جهان باعث شده که در واقع یک ساختار نظامی به اون کشور حاکم بشه، یک جور کودتای نظامی اتفاق بیفته. حالا که شما دارین به حمایت حداکثری مردم ایران اشاره می‌کنید و از دولت آمریکا می‌خواین
میدونیم که دولت آمریکا پخش برنامه‌های صدای آمریکا و رادیو فردا رو قطع کرده که به مردم ایران امکان دسترسی به اطلاعات آزاد میدادن. همینطور گروه‌های مختلفی که منابع مالی دریافت میکردن پولاشون رو قطع کرده. و حتی بخشی از دولت آمریکا میگه به ما ربطی نداره که بریم دنبال اینکه دموکراسی در ایران در نقاط مختلف جهان بسازیم. شما چطوری میخواین با این چالش‌ها روبرو بشین؟ من میخواستم در بخش اول سوالتون فکر میکنم البته یک بیانیه شما دادید بیشتر از این که سوال بپرسید خانم پورزیایی. دقیقاً وقتی من میگم حمایت حداکثری چرا اهمیت داره، دلیلش اینه که ممکنه که این اتفاق بیفته که یه بخشایی از نیروهای نظامی یا شبه نظامی برن به سمت یک کودتای نظامی، یا ممکنه یه بخشای مذهبی رژیم اونا قدرت رو بگیرن و ممکنه برای چند دهه ما یک رژیم مثل پینوشه داشته باشیم و دقیقاً من به خاطر همین هست که من میگم که جامعه مدنی رو باید حمایت کرد، باید اتحادیه ها رو حمایت کرد، اصناف مختلف رو حمایت کرد. ولی اگر که ما صحبت نکنیم که چطور این بنیادهای دموکراتیک رو در ایران حمایت نکنیم، دقیقاً من همین رو دارم میگم که بریم اینا رو حمایت بکنیم که به اونجا نرسیم. به خاطر اینکه کسانی که اعتقاد به دموکراسی دارن که نمیرن در ایران دیکتاتوری بیارن. اگر در مورد این منابع مالی که گفتین و فاندها، من فکر میکنم که باید اینطوری باشه که کدوم ارگانیزیشن ها و سازمان ها باید این پول ها رو بگیرن که بتونن واقعا کار بکنن، نه که به یک بیزنس و تجارت پر نون و آب و بسیار بسیار پولدار تبدیل بشه براشون. من فکر میکنم که قطع کردن پولها به خاطر اینکه پولها رو قطع بکنن همینطوری به درد نمیخوره، ولی همینطوری پول بدن به هر کس و هر جو، اینها اینم برای من به نظر من خوب نیستش. من فکر می‌کنم اونایی که کسایی که پول میگیرن بدون که کاری رو انجام بدن یا اون هدفهایی که قرار بود انجام بدن انجام ندن، خب قطع کردن پول اونها خوبه، همینطور برن پول بگیرن که چی بشه. والا حضرت بسیار سپاسگزارم از اینکه اینجا تشریف داشتید و با ما صحبت کردید، وقتتون رو به ما دادید. بینندگان عزیز، داریم تماشا می‌کنیم نشست حمایت حداکثری رو که در واشنگتن دی سی برگزار میشه، بنیاد دفاع از دموکراسی و اتحاد ملی برای دموکراسی ایران دارن صحبت میکنن. حالا من میخوام معرفی بکنم جو ویلسون رو، نماینده کنگره آمریکا از کارولینای جنوبی رو که من به شما وقت میدم که تشریف بیارین بالا اینجا بنشین کنار ما. دارن معرفی میکنن جو ویلسون رو، نماینده کنگره آمریکا رو که حالا در کنگره هست. جو ویلسون از این نظر اهمیت داره که این طرح قانون 2 حزبی رو معرفی کرده برای حمایت حداکثری از مردم ایران و فشار حداکثری بر رژیم اسلامی. جو ویلسون. خانم ها آقایان، دوستان ایران آزاد، بسیار سپاسگزارم و بسیار خوشحالم که اینجا هستم برای حمایت از مردم ایران. من اینجا هستم تا مقابله بکنم با رژیم اسلامی و تمام این خیمه شب بازی ها و عروسک هایی که از این سوانس های دنیا از آنها استفاده میکنه. من به عنوان یک نظامی پیشین، سیاستمدار و آنچه که در آگوست 2022 سر مردم افغانستان آوردن، آنچه که رژیم جو بایدن انجام داد، به جای اینکه برن حمایت بکنن از مردمی که از دموکراسی حمایت میکنن و طرف دموکراسی هستن، رفتن سراغ طالبان. من فکر میکنم که کسی
من فکر کنم کسی نباشه که ندونه چه اتفاقی در ایران افتاده، در افغانستان افتاده زیر رژیم طالبان به خاطر آنچه که در ایالات متحده آمریکا اتفاق افتاد. من همینطور می‌خواستم از بنیاد دفاع از دموکراسی ها تشکر بکنم از سازمان نوفتی اتحاد ملی برای دموکراسی در ایران که این نشست رو درست کردن و از من دعوت کردن و حمایت کردن برای این طرح که به کنگره دادم. کلیف می، ریاست شما بر سازمان دفاع از دموکراسی ها، شما یکی از انسان هایی هستین که برای حقوق بشر و دموکراسی در جهان جنگیدید و همینطور پادکستی دارید که برای آزادی و دموکراسی کار میکنه. برای واشنگتن تایمز هم مینویسید. من میخواستم بگم که این مرد بسیار استثنایی هست و دیدگاه بسیار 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 مهم و بازی داره. رژیم اسلامی در ایران هرگز به این اندازه ضعیف نبوده. همینطور تلاش برای دستیابی به تسلیحات هسته‌ای آنطور که امروز در ایران داره اتفاق میفته میتونه که به یک فاجعه ختم بشه. من فکر می‌کنم آنچه که امروز در سر جمهوری اسلامی آمده به خاطر سیاست‌های پرزیدنت دونالد ترامپ هستش که فشاری که روی جمهوری اسلامی گذاشته. من می‌خواستم یادآوری بکنم قتل حکومتی مهسا امینی رو در سال 1401 که دنیا رو تکون داد و ایران و مردم ایران و آزادیخواهان ایرانی رو در واقع به دنیا نشون داد و خبرشون رو به همه جهان آورد. مردم ایران به خیابان‌ها آمدن تا علیه رژیم اسلامی تظاهرات بکنن. این تظاهرات و موج و بزرگیش باعث شد که بسیاری تظاهر کنندگان شکنجه بشن، دستگیر بشن، حتی به قتل برسن. حالا رژیم اسلامی داره استفاده میکنه از این عروسک‌های خیمه شبازی و نیروهای نیابتی تروریستی که داره در سراسر جهان که حمله بکنه به اسرائیل و به منافع ما. آن اتفاقی که در اکتبر 7 اکتبر افتاد و نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی حمله کردند به اسرائیل، همینطور کمک به رژیم قاتل و آدمکش بشار اسد که البته فرار کرده از دمشق به مسکو. این رژیم سوریه در زمان بشار اسد در واقع کمک میکرد به قاچاق اسلحه از ایران به نیروهای نیابتی جمهوری اسلامی مثل حزب الله لبنان و حماس. در نتیجه من بسیار امیدوارم که همانطور که مردم سوریه موفق شدن، همانطور که در آلمان دیوار برلین رو مردم پایین آوردن، در خاورمیانه هم آزادی خواهد آمد و آزادی سرانجام به کشورهای مانند ایران هم خواهد رسید. این رژیم حالا این روزها دنبال تسلیحات هسته‌ای هست و همینطور برنامه موشکی که داره. همینطور برنامه موشک‌های بالستیکی که داره دنبال میکنه برای اینکه این موشک‌ها رو نه تنها خودش استفاده بکنه بلکه به این نیروهای نیابتیش هم بده. ما نمیتونیم با آدم‌هایی که نیتشون بد هست مذاکره و دیپلماسی فعال داشته باشیم. دیپلماسی دولت نخست دونالد ترامپ به درستی سیاست فشار حداکثری رو بر رژیم اسلامی گذاشت و تونست که این رژیم رو و سیاست‌هاش رو در واقع زیر فشار بگذاره. من اون موقع هم بسیار خوشحال بودم که کمک کردم به این طرح حمایت حداکثری، فشار حداکثری بر رژیم اسلامی. بسیار بسیار برای من مهم هست که میان مردم ایران و میان رژیم ایران تفاوت قائل باشیم. مردم ایران اونهایی هستن که میگن مرگ بر این رژیم. اینا جنگ نمیخوان. این مردم خسته شدن از این که قربانی این رژیم باشن. من خوشحال هستم که هفته پیش این طرح حمایت حداکثری رو با در قالب یک قانون 2 حزبی به کنگره آمریکا دادم، به خاطر اینکه نقل قول میکنم مردم ایران باید آزاد باشن.
من میخواستم تمام اون آزادی خواهانی رو که میخوان این رژیم رو بدون خشونت و به صورت صلح‌آمیز سرنگون بکنن کمک بکنم. همینطور من میخواستم با این رژیم که اینترنت رو مختل میکنه، ارتباطات رو مختل میکنه مقابله بکنم. من همین گفتم که باید از اینترنت و اینترنت ماهواره‌ای و همینطور فیلتر شکنها حمایت کرد. همینطور من گفتم که ما باید سازوکاری رو درست بکنیم که بتونیم به ریزش حداکثری از این رژیم کمک بکنیم. همینطور باید کمک بکنیم که به مردم ایران کمک بکنیم و همینطور کمک‌های حقوق بشر دوستانه انجام بدیم. همینطور من برای همین گفتم که باید وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی رو به عنوان یک سازمان تروریستی در واقع خطاب بکنیم و لقب بدیم و در لیست گروه‌های تروریستی قرار بدیم. ما همونطور که میدونیم در حال حاضر در دولت آقای ترامپ افرادی مثل مارک روبیو داریم. در وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا ما آدم‌هایی رو داریم که رفتیم براشون توضیح دادیم که این رژیم اسلامی چه هست و چه رژیم تمامیت خواهی هستش و آدم کشن. خوشحالم که دولت فعلی آمریکا در واقع ما رو درک میکنه. بسیار مهم هست که جامعه ایرانی آمریکایی که اینجا در آمریکا هستن بسیار بسیار موفق هستن این افراد و بسیار بسیار الهام بخش هستن. من ایرانی آمریکایی بسیاری زیادی رو در ایالت خودم در کارولینای جنوبی میشناسم. من این آدم‌هایی رو میشناسم که به میراث خودشون به عنوان ایرانی افتخار میکنن، به کشورشون افتخار میکنن. من از آقای ترامپ میخوام که این رژیم رو مورد پاسخ و پرسش و مؤاخذه قرار بده. ما ازشون میخوایم که از مردم ایران حمایت حداکثری بکنن به امید آزادی ایران. آنچه که شنیدید صحبت جو ویلسون بود، نماینده جمهوری‌خواه کنگره آمریکا از کارولینای جنوبی. آنچه که دیدیم از شهر واشنگتن دی سی بود، نشست حمایت حداکثری با حضور شاهزاده رضا پهلوی و آقای جو ویلسون. بله، همینطور البته کلیف می که خبرنگار بسیار با سابقه ای هست. کلیف اگر که بگیم ایران سفر کرده، از ایران گزارش تهیه کرده، تجربه داره و سال 2016 به این نتیجه رسیده که در واقع برای کارزارش برای آزادی در سراسر جهان بنیاد دفاع از دموکراسی ها رو در واقع بنیان بگذاره. بسیار با احترام صحبت می‌کردن با شاهزاده رضا. بخش بسیار مورد توجه من شروع این گفتگو بود به خاطر اینکه شخصیش کردن از ایشون در مورد بزرگ شدنشون. چه روند جالبی دنبال کردن. دقیقاً. نکات مهم به نظر تو چی بود؟ دقیقاً من یه چیزی که هستش اینه که منم مورد توجه هم قرار گرفت روندی که از تجربه ایشون برای ولایت عهدی آموزش دیدن اون بود تا به امروز ایران و مسئله فردای پس از جمهوری اسلامی. علی خسته نباشید، یه مهلتی رو میخوام بگم نفسی رو تازه کنی. اما اون چیزی که بیشتر اهمیت داره برام راستش اینه که بریم نظر هممیهنانمون رو بشنویم، همراه با امید و علی حمید بشیم هر چه زودتر، چون وقت خیلی زیادی هم نداریم. تلفن ها هم دارن میبینن که تماس بگیرن. 100%. بنابراین من خیلی دیگه اینجا وقت رو تلف نمی کنم. سپاس از شما که در این بخش همراه ما بودید. سپاس از همه عزیزانی که در پخش زنده روی کانال یوتیوبی ما رو دنبال میکردید، نوشتید، ممبرشیپ گیفت دادید، حمایت کردید. ممنونیم ازتون. من به همراه علی در این بخش از شما خداحافظی میکنیم و به اون سوی استودیو میشنویم ببینیم هموطنان چی. بله، به اون سوی استودیو میریم همراه با امید و علی همدانی. علی حمید البته. بله رفقا، با درود بیکران، امیدوارم خوب باشید و تندرست. خوشحالیم در خدمتتون. سپاس ویژه داشته باشم از علی همدانی. علی آقا درود به شما. درود بر شما. خوبی شما؟ مخلصیم. آقا سپاس ویژه داشته باشیم. یه تیک چجوری رفت؟ دستش هم درد نکنه. صحبت‌های بسیار خوب و مهمی بود. ما آماده ایم که بازخورد این صحبت‌ها رو از دید شما داشته باشیم، زوایای پیدا و پنهانش رو با همدیگه مرور بکنیم. پیش از اینکه تماس‌های تلفنی رو بخوایم داشته باشیم، من صحبت‌های شما رو بشنوم علی آقا، که میدونم در خلال تلفن ها زمان کم پیش میاد شما صحبت کنی، بیشتر اوقات ساکت میمونی. شماره تماس بچه تلویزیون یه جوری برگردم شماره تماس که زیر تصویر گذاشتن با 989 به پایان میرسه. 2044 1183 240 989 شماره تماسیه که میتونید زنگ بزنید، خط برنامه بیایید با هم گفتگو بکنیم. صحبت‌های علی حمید رو میشنویم در رابطه با این نشست مهم و
حالا چرا مهمه شو الان با هم دیگه مرور میکنیم. علی آقا ما در خدمت شما. خدمت از ماست. خب به نظر من خیلی صحبت‌های مهمی رو شاهزاده بیان کردن امروز. بله. و اول از همه این که به هر حال اون نوعی که از شاهزاده سوال پرسیده شد و اینا خوب بود، متفاوت بود و به نظر من بسیار حرفه‌ای انجام گرفت. اون فردی که از ایشون سوال کرد ابتدا از در واقع نوجوانی شاهزاده و آموزشی که برای ولایت عهدی و بعد که در واقع پادشاهی رو به عهده بگیرند صحبت شد و شاهزاده درباره این موضوع صحبت کردند و اینجوری باعث شد به هر حال برای مخاطبین غیر ایرانی هم ایشون بیشتر معرفی بشن. و سوالای اصلی درباره همین طرحی که FDD و نوفتی با هم در واقع از طریق همین آقای ویلسون دادند صحبت کردن شاهزاده و اینکه همون فشار حداکثری و حمایت حداکثری از ملت ایرانه که مدت هاست شاهزاده همین شعار رو داره مطرح میکنه و در واقع از دولت مردان آمریکایی و سیاست مداران آمریکایی میخوان که از مردم ایران حمایت بشه به جای مذاکره های بیفایده با جمهوری اسلامی. و نکته‌ای که به نظر من خیلی مهم بود، سوالی که درباره احتمال حمله نظامی به جمهوری اسلامی بود، شاهزاده پاسخ دادند و موضوع همین انیمیشنی که سپاه ساخته درباره بله شما بخوایم حمله کنیم به دیگو گارسیا و اینها، این خیلی نکته مهمیه و اینکه این بیان کردن که به هر حال ایدئولوژی این رژیم یک ایدئولوژی که تغییر نمیکنه. شما هر چقدر باشون مذاکره کنین یه چیزایی در کنه این رژیم و ایدئولوژیش وجود داره که امکان نداره تغییرش بدن. یکی به همون قضیه دی ان ای اشاره میکرد که هویت این نظام رو که دیگه نمیتونه تغییر بده. نمیتونه تغییر بده. ممکنه تاکتیکی بیان حالا یه چیزی رو امضا کنن، مذاکره مستقیم هم بیان تم بدن، ولی در نهایت اون آمریکا ستیزی، اسرائیل ستیزی این جزء در واقع هویتشونه و این رو نمیتونن تغییر بدن. یا اینکه مثلا امید داشته باشید که اینها دست از حمایت گروه‌های تروریستی تو منطقه بردارن، بر نمیدارن. الان ممکنه پول نداشته باشن، یه سال نکنن، دوباره از سال بعد شروع خواهند کرد و این در واقع با اشاره به اینها شاهزاده به حضار و به مخاطبان گفتند که این رژیم تغییر به این شکل نمیکنه، تنها راه همون حمایت از مردم ایرانه. نکته دیگری که برای من جالب بود و مهم بود این بود که شاهزاده گفتند مردم ایران، درست اکثریت مسلمونن و توی اون منطقه، ولی مردم ایران نزدیکترین متحدان جهان غربن و واقعا هم به لحاظ فرهنگی و حتی به هر حال دیندارهای ایرانی هم، حالا حکومتی ها رو فراموش کن، ولی دیندارهای ایرانی هم اهل مداران مثل دیندارهای بقیه کشورهای منطقه نیستند و این نکته رو، این تمایز رو بین ایرانی ها و باقی در واقع اسلام باقی گروه هایی که در منطقه فعالند. علی آقا اینی هم که میگفتش بیاید روی مردم ایران سرمایه گذاری کنید، اون گزینه نظامی و گزینه حمله و گزینه جنگ همیشه هست، میشه بهش رجوع کرد. بیاید سرمایه گذاری روی مردم ایران رو امتحان بکنید در راستای همون فشار حداکثری، حمایت حداکثری از مردم، فشار حداکثری که الان ترامپ آورده خب و داره این کار رو ادامه میده و خب اتفاقیه که میتونه جمهوری اسلامی رو ضعیف کنه، ولی همزمان با این شما میتونید، چون حمله نظامی در نهایت شما میرید 2 تا پایگاه رو میزنید و نمیدونم تأسیساتش رو میزنید، بعدش چی؟ دوباره شما نیاز دارید این رژیم، چون هویتی در واقع آمریکا ستیزه، دشمنش رو آمریکا میبینه و اسرائیل، بعد از مدتی دوباره برمیگره به همین وضعیت و تاکید شاهزاده روی سرمایه گذاری روی مردم ایران هم در واقع همین موضوع بود که باید کمک کنید مردم ایران از شر این رژیم خلاص شن. اون موقع همین مردم مهمترین متحدان شما خواهند بود و این نکته‌ای بود که اشاره کردن. یه سوالی هم حالا خبرنگار BBC پرسید که درباره خیلی شیک ریزش‌ها رو دادن شاهزاده، اون بخشی که راجع به فانت ها بود که خیلی به نظر من خیلی جواب خوبی بود و قبلش هم به هر حال راجع به ریزش ها و اینها بود و
فاندها دیگه گفتن که فاندی که میگیرن استفاده نمیکنن بهتر که نباشه. واقعا اگه سودی برای ملت ایران نداره بهتر که نباشه. کاسبی برای بعضی. بله رفقا، شماره تماس دیگه ای رو خدمتتون اعلام میکنم. با این شماره میتونید تماس بگیرید 2044 1206 700 846. درست 2044 12067 20800. ما الهه شماره های تازه هستیم، همینجوری هی شماره تازه میتونیم داشته باشیم. دوستان خودشون رو زیاد اذیت نکنن. علی آقا نکات دیگه به پایان رسیده، من برم سراغ تماس‌های تلفنی تا ببینیم در ادامه به کجا خواهیم رسید. خب تماس رو بگیر، من حالا بینش اگه اجازه بدی دو کلام بگم. علی آقا میخوام زورت بهره ببریم. سروش عزیز از شیراز بهمون زنگ زده. سروش درود بر تو، رو خطی. سلام، خسته نباشی. به روی ماهت، سلامت باشی رفیق. من از آقای علی حمید یک سوال دارم. بله. که امیدوارم این سوالو بتونم به من جواب بدم. خواهش میکنم. اول قبل از هر چیزی من باید عرض کنم خدمتتون که من 65 سال از سنم میگذره. سلامت باشید، صداتون نمیاد. به گونه‌ای که زنده باشید، به گونه‌ای که باید و شاید دوران پهلوی رو دیدم، توی جنگ ایران و عراق حضور داشتم و جزء، حالا به گفته اینها جزء جانبازان محسوب میشم و الان یک بازنشستم، یعنی در واقع میشینم پای من و تو و برنامه‌های شما رو نگاه. محبت میکنید. خواهش میکنم. سوال من اینه از آقای حمید. علی آقا، شما واقعا فکر میکنید که سال 57 مردم ایران انقلاب کردن؟ این سوالیه که من همیشه ذهنم درگیره و شما هیچ وقت به این موضوع نمیپردازید که آیا واقعا این مردم ایران بودن انقلاب کردن یا انقلاب برای ایران شد، یا به قول گفته شما دوستان شورش 57 در ایران به وجود اومد. و سوال بعدی اینه که اگر واقعا آقای ترامپ حالا یک توافقی بکنه و حالا به هر شکلی امکانات بیش از آن چیز یا اون چه میدونم چه میگن بالش نرمی رو زیر سر ترامپ بذاره دولت جمهوری اسلامی که همه رقمه در واقع امکانات بده به آمریکا، حالا از نفت، نمیدونم کانی هامون، معدن هامون، هر چیزی که شما فکر میکنید. و بعد شما فکر میکنید واقعا ترامپ پشت سر مردم سروش عزیز، پرسش شما رو متوجه شدیم. اجازه بدید خیلی کوتاه علی پاسخ شما رو بده که ما بتونیم تماس‌های بیشتری رو در برنامه داشته باشیم. سپاس از تماستون علی آقا. ببین این یه موضوعیه که میتونی ساعت‌ها راجعش حرف بزنی. من به نظر من به هر حال مردم ایران، ملت ایران اکثریتشون خاموش بودن در سال 57 اکثریت، و یه بخشی هم به هر حال توی اون شورش شرکت داشتن. این بخش هم که میگم چند میلیون، و فریب در واقع نمیدونم خمینی و تبلیغات اسلامگراها و مارکسیست ها و همه اینا رو خوردن. ولی خب اکثریت مردم ایران خاموش بودن و با همین خاموش بودن و با همین سکوتشون در واقع در اون انقلاب نقش داشتند. ولی حالا خارجی ها هم به هر حال هر کدومشون بر اساس منافعشون مشارکت. به هر حال ایران دشمنانی همیشه داشته که دوست داشتن به همش بزنن، که این به هم ریختگی رو الان داریم می‌بینیم دیگه. اشکان بهمون زنگ زده از تهران. اشکان درود بر تو. من فقط از بچه‌ها یه درخواستی داشته باشم، بچه‌ها خیلی کوتاه صحبت بکنیم که دوستای بیشتری رو بتونیم بریم روی خط. ازتون پیشاپیش سپاسگزارم. اشکان جان میشنویم گفتنیات رو. بروی ماهت. ارادتمندم. من سپاسگزارم از برنامه خوبتون. عرض کنم خدمتتون که سپاسگزار از شاهزاده عزیز که همیشه صدای ما مردم بوده و به واقع این روزا دارن تعلیم دموکراسی هم به ما مردم، خصوصا کنشگرای به اصطلاح مطرحی که امروز در شبکه‌ها و رسانه‌ها حضور پیدا میکنن و هیچ باوری به دموکراسی ندارن و جلو به پیشواز زدن بحث پادشاهی و بحث شاهزاده رضا پهلوی میرد. یه نکته دوم در مورد بحث حمایت حداکثریه که در گفتگوی شما و آقای حمید هم دیدم که هنوز در یک سردرگمی ما داریم به سر. به واقع در بحث حمایت حداکثری بحث اینترنت رو خود اعلیحضرت مطرح کردن، ولی در بحث این که آقا حالا مردم ایران یک دغدغه‌ای که هست، مردم ایران میان تجمع میکنن و با سرکوب شدید حکومت برخورد میکنن. در اینجا بحث حمایت حداکثری تعریفش چی میشه؟
این کشورهای خارجی چه باید بکنن؟ درسته باید حکومت رو ضعیف بکنن، ولی شما فکر کنید مردم اومدن کف خیابون و حکومت جمهوری اسلامی مثل سالهای قبل می‌خواد سرکوب بکنه. اینجا یک تعریفی ما باید از حمایت حداکثری ارائه بدیم. حالا اگر نظرتون رو بگید من از تلویزیون میشنوم. سپاسگزار از اینکه به من وقت. خیلی سپاسگزارم از تماستون. خیلی سپاسگزارم از تماستون. علی آقا گوش می‌کنیم. حمایت حداکثری مشخصه، اون بندهایی که به هر حال شاهزاده گفتن معلومه. خیلی ریزتر دیتیل‌تر بخوایم مثلا میگه اگه در یک قیامی که مردم دارن انجام میدن حمایت حداکثری چه جوری باشه، ما دیدیم توی این خیلی از خیزش‌هایی که مردم انجام دادن با گازهای اشک‌آور و گلوله‌های پینتبال و تفنگ‌های پینتبال و خب اینا رو ازش تهیه میکنن، ازش میخرن. یکی از حمایت‌های حداکثری اینه که ندیدین ابزار رو به یا اونی که میده رو تحریم کنید با خاطر یا تحریمش کنید. ابزار شنود میدن، دوربین‌های چهره‌زن میدن، پینتبال میدن، گاز اشک‌آور میدن، اینا رو ندید بهشون. این یکی از راه‌های حمایت حداکثری میتونه باشه. بله. بریم کرج، بریم با مسعود صحبت کنیم. مسعود جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام علیکم. بریم ماهت مسعود جان. روزتون بخیر باشه، در واقع شبتون بخیر باشه. حالا نمیدونم اونجا شب دیگه دمدمای غروب دیگه. بله. البته مسئول، من در واقع قبلا هم زنگ زدم و یه نکته که میخواستم بگم این که قطعا شما حتی دو نفری که روبروی همدیگه نشستین وقتی با هم صحبت میکنید ممکنه که کلام یه موضع رو دارین، یه در واقع نظر رو دارین، اما ممکنه کلام همدیگه رو متوجه نشید. ممکن از دو زاویه داریم به یک موضوع نگاه میکنیم. بله گفتن منظورمون از این راه دور بدون حضور و فلان خیلی سخته. ولی حالا برای اینکه وقت نگیره ببینید ساده هم صحبت کنم. حتی طلا فروش یه سنگ محک داره. بله. یعنی حرفه‌ای ترین طلا فروش ها هم طلاشون رو میزنن به سنگ محک. ما الان این سنگ محک رو داریم. این سنگ محک داره مواضع رو میگه، داره روش رو میگه، داره اصول رو میگه و واقعا سنگ محک استواری لازم رو داره. این نکته خیلی مهمیه که در واقع در مورد شاهزاده رضا پهلوی میتونیم بگیم. شما سخنان شاهزاده رضا پهلوی رو به صورت کامل گوش کردید در زمینه‌های گوناگون؟ من سخنان رو همه کانال ها رو گوش میکنم. مال ایشونو گوش کردم. مال ببینید یه پرسش مشخصا در رابطه با این نشستی که شاهزاده داشتن از شما دارم و اون اینه که پس از شنیدن صحبت‌های شاهزاده، سپاسگزارم، چه حسی به شما دست داد؟ چه فکری در ذهنتون، چه تصویری جلو چشمتون ایجاد شد؟ راجع به این اگه برام بگید ممنون میشم ازتون. تصور خوشحالی، تصور غرور. چون انقلاب مهسا مهمترین کاری که برای ایرانیا کرد همین جدا کردن در واقع نخبه های ما، ذهنیت مردم ایران، اون تمام خصائل نیک از اون خصائل شر بودش. بنابراین وقتی ایشون صحبت میکنه به عنوان همون سنگ محک، به عنوان همون پایه، به عنوان همون ستون، من کاملا غرور دارم، افتخار میکنم. نکته‌ای که در واقع میخواستم بگم، ببینید کلمات بار زیادی دارن، کلمات خیلی قویان. حالا به طور مثال حتی اون دامبلدور هم توی هاگوارتس میگفتش که کمک سراغ کسایی میادش که لیاقتشو دارن. من همه صحبتم که قبلا با علی آقا هم صحبت میکردم میگفتم ما مردم ایران باید خودمون رو علیرغم همه سختی‌ها به اون شایستگی برسونیم. خیلی سپاسگزارم. آزادی به دست آوردن نیست، آزادی در از دست دادنه. وقتی نیازمند نباشیم، وقتی وابسته نباشیم، عین پرنده‌ای که وابسته به غذاش نیست از قفس آزاد میشه. ما باید قوی بشیم و لیاقت. ببینید آقای طاهری گفتن طالع نفس در اون زمان، شما در مورد 57 زیاد صحبت میکنید، طالع همه چیزهای نفس پشت سر هم قرار گرفته بود. الان طالع صد داره ظهور میکنه. پس امیدواریم این گونه باشه. خیلی سپاسگزارم. خیلی سپاسگزارم از تماستون. من بیدرنگ برم سراغ تماس‌های دیگه. خطمون خیلی شلوغ هستش. هر بار سخن از شاهزاده میشه خطای ما هم به این حال روز در میاد. محمد از زاهدان بهمون زنگ زده. محمد جانم درود بر تو، رو خط هستی رفیق. درود بر شما. به روی ماهت. درود بر مردم ایران. درود بر رضا پهلوی که این چنین شایسته صحبت میکنه، این چنین لیاقت خودشو به مردم ایران نشون میده که این چه کسیه.
در برابر یک خامنه‌ای نادان همچون فهمیده صحبت میکنه. سوالی هر کی دارید از من بپرسید. چشم. با توجه به سخنان شاهزاده رضا پهلوی که امروز پخش شد، شما فکر میکنید تصمیمات غرب در رابطه با جمهوری اسلامی چگونه خواهد بود؟ همچنان به لابیگری ادامه خواهد داد یا اینکه نه تمرکزش روی مردم ایران خواهد گذاشت؟ یا به صورت کلی به باور شما این گروه نشسته‌ها چه سودی برای مردم داره؟ ببینید اینجوری بگم، 180 درجه مردم اروپا، مردم فهیم آمریکا، مردم فهیم اسرائیل میفهمند که مردم ایران پشت جمهوری اسلامی نیستن. بله. مردم ایران گرسنه تشنه آزادی هن. بله. اینجوری بهتون بگم که مردم ایران انقدر دیگه خسته شدن از شعار خمینی که میگفت شعار چجوری بهتون آب و برق مجانی که نه آب و مجانی کرد و برق و مجانی کرد و گاز و مجانی کرد، بماند که مردم ایران رو همچنان گرسنه کردن. محمد عزیز و دوست داشتنی، خیلی وعده ها به ما دادن که خودشون هم گفتن خودعه بود. اتفاقا ما هم یه مستند در این باره داریم. خیلی سپاسگزارم هستم و درود ویژه بچهای مناطق و همکاران ما رو به بچهای زاهدان برسونید لطفاً. خیلی عزیز هستید همه مردم ایران، به ویژه شما دوستان. نوید افکاری از کرج بهمون زنگ زده، روی خط اومده. نفید کیه؟ نوید جان، درود بر تو، روی خط هستی. نوید درود بر شما. به روی ماهت. خوبی برادر؟ من که کیف کردم صحبت رضا پهلوی رو شنیدم، یعنی افتخار کردم، انقدر مسلط، انقدر دقیق، انقدر محکم صحبت کردش. خیلی کوتاه میخوام صحبت کنم. میخوام الان سوال کنم از شما که برنامه‌مون چیه؟ الان باید چی کار کنیم؟ میشه آیا برنامه ریزی کرد برای این روزها؟ برای چه میدونم برای روزهای بعدی؟ بله. یه برنامه‌ای داشته باشیم که حداقل نمیگم تکلیفمون روشن بشه. آیا میشه برنامه ریزی کرد بعد از اینکه باید مردم چیکار کنن؟ دقیقاً باید چه اتفاقی بیفته؟ بله، همونطور که شاهزاده اشاره کردن، امسال سال سازماندهی برای اقدام نهاییه. هر کس از شهروندان به هر گونه‌ای که میتونه باید سازماندهی کنه، باید خودش رو آماده کنه برای همون روزهای سختی که بهش اشاره کردی تا بتونیم اون اقدام نهایی که شاهزاده رضا پهلوی ازش صحبت میکنن رو انجام بدیم. در این باره صحبت علی آقا رو میشنویم. البته کار سازماندهی رو شاهزاده هم گفتن که احزاب سیاسی، احزابی که شکل گرفتن باید هر کس انجام به نوبه خودش، ولی خب مردم باید آماده، دوستان آشنایان خودشون رو سازماندهی کنن، آگاه کنن، دور هم جمع کنن، افراد امین رو تو حلقه دوستان خودشون بیارن، راجع به مسائل گوناگون با هم صحبت کنن. برای هر کس به نوبه خودش میتونه سازماندهی داشته باشه. آره، ولی اون بحث سازماندهی مردم بیشتر با احزاب و در واقع برای ایجاد هماهنگی و سازماندهی. ولی همینطور هر کسی به هر حال به نوبه خودش یک وظیفه‌ای داره که انجام بده. ولی همه فکر می‌کنم دیگه الان مطمئن هستیم و میدونیم یا احساس می‌کنیم که امسال سال تغییره و شانس ملت ایران برای ایجاد تغییر امساله. بله. گفتی 1304 دودمان پهلوی، سلسله پهلوی اومد روی کار. الان 1404 از اونجایی هم که میگن تاریخ خودش رو تکرار میکنه، شاید تو همین تاریخ مشخص دوباره تکرار بشه، دوباره پهلوی بیاد سر کار، دوباره ایران بشه ایران. بعد همون موقع 1304 رضا شاه بعد از اون وضعیتی که سر ایران اومده بود، بله فاجعه مانند جمهوری اسلامی. بریم تهران با نوید افکاری صحبت کنیم. یه نوید افکاری رو از ما گرفتین، هزار نوید افکاری داریم. با رویش ناگزیر جوانه ها چه میکنید؟ نوید جان درود بر تو، رو خط هستی. نوید امید جان شما هستی؟ بله با عزتون. سلام امید جان، خیلی خیلی خوشحالم باهات صحبت میکنم. خسته نباشی، همچنین همکار عزیزم. من زنگ زدم سه تا صحبت‌های شاهزاده رو گوش کردم، لذت بردم. فقط الان هدفم که زنگ بود فقط بگم آقای عباسی، خانم عباسی، بی‌نهایت از شما و تمام دوستان، آقا امید و حمید آقا و دیگر دوستانی که دارن زبان شبکه من تو بی‌نهایت متشکرم و واقعا یکی از کسانی هستید که در راه آزادی داری خدمت می‌کنی. از تک تکتون متشکرم.
سپاسگزاریم از شما که ما رو در این راه تنها نذاشتید و یاری میکنید. قربون شما بشم، شمایید که ما رو تنها نذاشتید. قربون شما بشم. شاهزادم که 40 ساله داره واقعا مبارزه میکنه و داره نتیجه مبارزش اینه، نتیجه‌ای که برای این ملت برای کشورش جنگی و خدا رو شکر میکنیم که داشتیم شاهزاده رو، امیدمون انشالله که زودتر همگی تو ایران هم دیگه ببینیم. یه داستانی رو فراموش نکنیم. میگی خیلی سپاسگزارم از تماس. میگی شاهزاده 40 سال واسه 46 سال تنها ایستاد و جنگید سر یک موضع و سر یک حرف. الان امروز روزه که ما ایرانی ها دریافتیم که سامان پادشاهی چی بود، ملی گرایی چیه، میهن دوستی چیه، شاهزاده چیکار داشت، اومدیم پشتش ایستادیم و حمایتش میکنیم. ولی ایشون سالیان سال تنها ایستادن و جنگیدن. اینو فراموش نکنیم. اون موقع که همه دنبال جریان اصلاحات بودن و دنبال سردار سازندگی بودن و دنبال سبزا بودن و اینا، شاهزاده هنوز ایستاده داشت میجنگید. بریم سری به آلمان بزنیم، با خشایار صحبت کنیم. خشایار جان درود بر تو، رو خط هستی. درود بر شما. بروی ماهت رفیق. خوبی امید جان؟ دورت بگردم. خوب؟ سر حال قبراق. قربونت برم. امید جان شما یه رسانه‌ای هستید که مردم بهتون اعتماد دارن و من میخوام به صحبت‌های شاهزاده تکیه کنم و اون اینه که شاهزاده داره به ما و دنیا میگه که ما یه راه سومی وجود داره برامون. یعنی داره به دنیا میگه. بله. من از نظر شخصی خودم بهتون میگم، من میگم باید ما صدای شاهزاده باشیم و این پیام رو برسونیم به اون اروپایی‌ها و بهشون گوشزد کنیم که الان یه راهی بدون هیچ هزینه‌ای وجود داره که شاهزاده رضا پهلوی داره عنوان میکنه و اون چیه؟ و اون راه سومیه که از طریق مردم، نه احتیاج به اقدام نظامیه، نه یه توافق مثل توافق قبلی اینطوری مردم رو اسیر کردن. من نظرم اینه، حالا قسم نظر شما هم بودونم. بله. بالاخره شما یه رسانه هستید که همه دوستتون دارن و میدونن واقعا مثل BBC و مثل اینترنت و اون یکی دیگه یه رسانه نیستید که یکی به میخ میزنن یکی به نعل میزنن. یعنی من اصلا هیچ اعتماد به اون دو تا رسانه ندارم. تنها رسانه‌ای که در حال حاضر واقعا حرف دل مردم میزنه و واقعا داره پشتیبانی میکنه شما هستید. شما من میگم یه برنامه بذاریم که در رسانه شما اون راه سومو پررنگترش بکنیم، بیشتر بهش بپردازیم، درباره‌اش صحبت بشه. بله حتما، چرا که نه. به هر حال صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی بوده، میتونیم در این باره هم گفتگو کنیم، صحبت کنیم. ولی آقا شما نظر راجع به راه سوم چیه؟ راه سوم همونی که شاهزاده گفتن، این راهش نه اینکه با جمهوری اسلامی شما مذاکره کنی و حالا بخوای امتیاز بدی و امتیاز بگیری، نه حمله نظامی که درست نیست. راه سوم سرمایه‌گذاری روی مردم ایرانه و سرمایه‌گذاری هم همین حمایت حداکثریه. شما باید کمک کنی که مردم بتونند اعتراضاتشون رو سازماندهی کنند، مردم بتونن اعتصابات کارگری و کارمندی رو بتونن راه اندازی کنن، اموال جمهوری اسلامی رو بلوکه کنید در خارج از کشور، آقازاده ها و نمیدونم این کوفزاده ها رو نذارید توی اینجا بیان برای خودشون. کوفزاده رو عالی اومدی. همین دیگه. به هر حال همه اینا جزو اون کمپینیه که شاهزاده داره دنبال میکنه و اگر در واقع آمریکا و غربی ها باش همراه بشن، من به نظر من این فرصت رو فراهم میکنه که مردم خودشون این جمهوری اسلامی رو سرنگون کنن. و به این نکته جالبی اشاره کردن شاهزاده که چرا تو معادلاتتون مردم ایرانی جایگاهی ندارن؟ چرا هیچ برهه تاریخی رو مردم ایران حساب نکردید برای رهایی از حالا یک نیروی شر؟ حرف فریدون دیگه. بله. فرخزاد میگفت آمریکایی باید بدونن ما هستیم. بله. آره و اصلا جا داره اونو با هم دیگه مروری بکنیم. علی آقای ما حالا تماس رو بله من یه تماس بگیرم تا بچه‌ها آماده کنن پکیج فریدون رو با هم دیگه مرورش کنیم، یه سری به گیلان بزنیم. مهدی از گیلان بهمون زنگ زده. مهدی جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سلام امید جان. بروی ماهت رفیق. حال شما خوب هستین؟ سپاسگزارم از شما. و سلام عرض می‌کنم خدمت همکار محترمتون. بله علی آقای حمید با من هستش. مخلص. پرید تماس. کلا تماسام آقای خودش نشانه است. این خودش نشانه است. بریم با هم دیگه بریده ای از صحبت‌های فریدون عالی جناب فریدون فرخزاد رو ببینیم، برگردیم ادامه تماس‌ها رو داشته باشیم با یه حال و هوای دیگه. فرانسوی‌ها یک ضرب المثلی دارن، میگن آدم وقتی سرمایه‌شو گم کنه یه چیزی کمی رو گم کرده.
وقتی آبروشو گم کنه هیچ چی نیست به گیرنده و دست نذاری. راست فرستنده بود، من پکیج اشتباه داده بودم، الان درستشو گفتم، بچه‌ها پلی میکنن برامون، اصلا هم جای نگرانی نداره. هر وقت بچه‌ها آماده بودن ما آمادگی دیدن رو داریم، واقعا میتونیم بریم با همدیگه مرورش کنیم ببینیم صحبتایی که فریدون. ما یه برید صحبتای فرخزاد از عالی جناب فرخزاد رو پخش کردیم، انگار دیروز اصل صحبت کرد، دیروز گفته بود. کیوان اینجا با من بود، با هم دیگه صحبت می‌کردیم. هر بار صحبت‌های این بزرگمرد رو گوش می‌کنیم انگار برای همین امروزمون صحبت کرده و این خیلی ترسناکه. این نشون میده در درازای این دهه‌هایی که گذشته ما هیچ دگرگونی در خودمون ایجاد نکردیم، همچنان همونجور ایستادیم. بریم با هم دیگه تماشا کنیم و برگردیم. خاک بر سر ملتی بکنن که منتظر چراغ سبز امریکاست. بلند مردم، شما مردم ایران هستید. شما یعقوب لیث صفاری داشتید. شما کاوه آهنگر داشتید. شما هزاران هزار مرد ایرانی داشتید که در ایران قیام کرده. چرا نشستید؟ منتظر این که حسن و حسین به شما بگن که امریکا چراغ سبز میده. من میدونم که به هر جهت کشورهای بزرگ سرنوشت کشورهای کوچک رو تعیین میکنن، اما ما باید بلند شیم و به امریکا بگوییم که اصلا ما هستیم، ما زنده ایم، ما چیزی نمیخوایم، میخوایم برگردیم به کشورمون، به ایران. امریکایی‌ها باید اینو بدونن، انگلیس‌ها هم باید اینو بدونن. کدوم امریکایی به خاطر فرهنگ ایران مرده؟ کدوم انگلیسی به خاطر هنر ایران جون داده؟ کدوم روسی؟ کدوم چینی؟ در همین های استریت کنزینگتون 90,000 ایرانی در لندن هستن. اگه 9,000 تا از شما در این خیابون رژه برید، کی میتونه جلوی شما رو بگیره؟ کدوم حکومت؟ مردم ایران، شما 90,000 بالای 90,000 ایرانی در این پاریس هستید. آقا من مخلص شما هستم. شما که به من میگویید عکس بزن، من عکس نمیخوام، من عشق میخوام. با عشق بلند شید و برید توی خیابون، برید توی این خیابون و اعتراض کنید. 29 بهمن به مال شما، به جان شما، به ناموس شما، به فرهنگ شما تجاوز شده. انگلستان به شما تجاوز کرده، امریکا به شما تجاوز کرده. شرف دارید برید توی خیابون اعتراض کنید. چرا میشینید؟ چرا میشینید؟ چرا تحمل میکنید؟ اعتراض کنید مردم، بلند شید. چرا نشستید؟ میخواید بشینید تا حتما پدر و مادر خودتون رو اعدام بکنن بعد اعتراض بکنید؟ میخواید بچه‌های خودتون رو در ایران اعدام بکنن بعد اعتراض بکنید؟ اگر بلند شید با شرفترین ملت جهان بلند شید. بله، و اگر اون موقع با صحبت‌های عالی جناب فرخزاد گوش کرده بودیم، ولی آقا امروز نیکا آزادانه داشت برنامه‌های تحصیلیش رو در بهترین دانشگاه دنیا میچید. کیان پیرفلک شاید داشت خودش رو آماده میکرد به عنوان یک نخبه نوجوان در یکی از مؤسسات علمی جهان بره عضو نوجوان اون مؤسسه بشه. خیلی از بچه‌های دیگه شاید اون آرزوهایی که با خودشون بردن زیر خاک رو بهش میرسیدن اگر پدر مادرهای ما اون زمان نمیترسیدن، بلند میشدن و برای فرزندانشون کاری میکردن. برای خودتون رفتید کاری کردید سال 57 که به سعادت برسید، نتیجه شد این. ای کاش برای فرزندانتون، برای فردای بهتر فرزندانتون و میهنتون امروز کاری بکنید. ای کاش، ای کاش. بریم سری بزنیم آلمان با سامی صحبت کنیم. علی آقا، سامی جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. سپاس و شاد باش خدمت شما دوستان عزیز، بچه‌های من و تو و امید عزیز و همکار گرامی. مخلص. من اصلا متوجه بعضی از این دوستان که صحبت میکردن نمیشم. فقط یه فلش بک کوتاه میزنم به عقب چون وقت برنامه میدونم کمه. امروز تو گزارشگر من تو یه دختر 15 ساله عزیز ما به خاطر آستین کوتاه نتونست بره کتابخونه. بعد یه سری از دوستان راجع به یک مسائلی صحبت میکنن که اصلا باورش واقعا سخته. صحبت کاملا کوتاه میکنم. فقط خواستم از همه تشکر کنم و مخصوصا از مترجم عزیز که اصلا ترجمه لایف توی زمان خیلی سخته. آره علی تو این زمینه تبحر خاصی داره. آره من ایشونو پیگیری میکنم همیشه. اصلا خیلی الان اصلا من چند بارم تماس گرفتم ولی نتونستم بیام تو لایو که اصلا ایشون خیلی زحمت میکشه. تشکر ویژه. و اصلا صحبت من راجع به اصالت میشه، یعنی صحبت شاهزاده عزیز ما که امشب انجام دادن، ایشون اصلا همون از کودکی
ببینید ماها که میدونستیم این صحبت ایشون برای این بود که کل دنیا بفهمن، کل دنیا میدونستن، ولی این نسلی که الان جدید اومده خیلی سخت‌تر بود. حالا میگم ایشون خیلی خوب این و سپاسگزار این هستیم ما، حتی اگه کسی کوچکترین تحصیلات هم اگه داشته باشه، از طرح پوشش شاهزاده عزیز با رنگ کروات، بند ساعت ایشان عزیز، حتی طرز نشستنشون روی صندلی، پاسخ اصلا ببینید یه پاسخ بسیار بزرگ به کل دنیا میتونه باشه که اصلا نماینده ما ایرانی‌ها کیه. یعنی ما اصلا اینایی که الان رو رأس کارن اصلا نماینده ما نیستن. سامی برای همینم ما باید بیشتر نام ایشون رو فریاد بزنیم. رساطر امیر طاهری دوست داشتنی مهمان رو گفت وقتش پرچماتون از جیبتون در بیارید، جهان باید بفهمه ایرانی جماعت کجا وایساده. ببینید الان هم خدا رو شکر میگم این نسل جدیدی که حالا با مهاجرت هایی هم که شده به کل اروپا و حالا میبینید خودتون توی همه این تظاهرات هم ما هم همه شرکت میکنیم، حتی ما خودمون تو فرانکفورت هم که هستیم شرکت میکنیم، همه عکساش هم هست توی پیج منم برید همه چی هستش. منظور حالا من صحبتو میگم فقط کوتاه میکنم و سامی یه رو داری کوتاه میکنی ولی نمیشه، نمیدونم چرا دورت بگردم چون واقعا صحبت‌های شاهزاده عزیز چون یه سری افراد خیلی سخت این خیلی رمزگذاری شده بود صحبتاش. سپاس فراوان و دمت گرم رفیق. یه کوتاه فقط من اینو بگم، یه لحظه بذار من این بحثو گم کردم دوباره برسم. نه برس اصلا یه لحظه. خیلی خوشحال بودیم که شاهزاده داره مردم ایران رو نمایندگی میکنه و جهان باید بدونه که آره آقای عباسی عزیزم ازش تشکر میکنم و راجب این دوست عزیز ما، اسطوره عزیز ما که شما گفتید، من چند بار سعادت اینو داشتم که برم سر مزار ایشون و برای درگاه آرامش این ستاره گذشته‌ای که ما داشتیم اصلا میگم دیگه من تموم میکنم. فقط دمت گرم رفیق. مرسی. شما وقتو میدم به بقیه بچه‌ها. مرسی. شما بچهای آلمان لطفا فریدون فرخزاد عزیز رو تنها نذارید، بیشتر سر بزنید بهش. رفقا شما رو تماس دیگه براتون آماده داریم، میخونم، زیرنویس هم شده. 2044 1225 588 490. با این شماره میتونید تماس روی خط بیاید، گفتگومون رو با هم دیگه ادامه بدیم در رابطه با صحبت‌های شاهزاده رضا پهلوی در نشستی که داشتن در رابطه با فشار حداکثری روی جمهوری اسلامی و حمایت حداکثری از مردم ایران. درست. علی آقا در رابطه با صحبت‌های فریدون فرخزاد این بریده رو خودت آماده کرده بودی برامون از اون آرشیو نابی که داریم، ازت سپاسگزارم. یه مقدار دوست دارم نظر خودت هم بدون راجع به صحبت‌های فریدون فرخزاد. در واقع تایید یه نکته بگم که میگه حالا اون موقع فریدون این حرفا رو موقعی میزد که به هر حال جامعه آماده نبود. خب اکثریت میرفتن 20 و چند میلیون به این و اون رأی میدادن دیگه. بله. ولی خب ثابت قدم بود. همون کردیتی که به شاهزاده میدادی که از 46 سال پیش واقعا ایستاده بود جلوی جمهوری اسلامی، فریدون هم از همون نسل بود و از همون ایرانی هایی که مبارزش از همون جنسه. از همون جنسه، درسته. و اون موقع به هر حال اینها اینقدر روشن بودند. الان جامعه واقعا رسیده به اون چیزی که حالا فریدون فرخزاد 41 سال پیش بود. پس میتونیم با جرئت بگیم فریدون فرخزاد برای جامعه خودش 46 سال زود دنیا اومده بود، 46 سال جلوتر از جامعه خودش بود. دقیقاً. حتی همکاران فریدون فرخزاد توی تلویزیون ملی میگفتن اون موقع که فریدون اومد به تلویزیون اون از همه ما چندین سال جلوتر بود و یعنی واقعا فریدون اینجوری بود، آدم پیشروی بود و صحبتش هم این به نظر من بخش مهمش این بود که ما منتظر چراغ سبز آمریکا یا هیچ کشور دیگه ای نباید بشیم. باید بدونن ما هستیم و خودمون باید حرکت کنیم. فقط هم اون موقع هم صحبتشون با ایرانیای خارج بود. بله. که شما 90,000 نفر تو لندن، یعنی الان 90,000 تاش بیشتر شده. و توی پاریس، توی شهرهای دیگه، اونها باید بیان و اعتراض بکنن. اونها باید بتونن بیان و صدای خودشون رو به این کشورهایی که توش زندگی میکنن و مسئولانشون برسونند. همزمان مردم داخل هم به هر حال تغییر اصلی و اونا رقم بزنن. سپاس. علی آقا از این ویدیو بیشتر بهمون بده حتما. لطفاً. دست شما هم درد نکنه. بریم قزوین با منوچهر صحبت بکنیم. منوچهر جان درود بر تو، رو خط برنامه هستی. درود آقا پیمان. امید هستم. قربونت برم، فدات بشم. بله. شما هر چی راحتی صدام کن. منوچهرم. بله آقا منوچهر. نه امید خانی منوچهرم. اون روز از تهران تماس گرفتم باهات. الان تشریف بردین قزوین؟ قزوینیان اصالتا قزوین. به به. و در روستای چنگوره. از انگور میاد؟ چون تاکستان زود داره اونور قزوین.
آره تاکسیانی منتها آقا امید من خدمت شما عرض کنم که عجله کنم. واقعا امروز از فرمایشات رضا شاه پهلوی استفاده کردیم و خیلی وقت پیشم همش گوش به فرمانیم و بگم من 68 سالم نه اینکه بگی 12 سال 15 سالم نه ما کی فرهنگ بازنشسته مملکتم. به به عزیز دل ما هستید، زحمت بر ما زیاد کشیدید، حق دارید گردن ما. انقدر من معطل کردید 1 ساعت خانومه از دستم شاکی شد. من از شما پوزش میخوام، میگم حالا که فرصت دست رو خط هستین میخواین صحبت‌های جدی‌تری با هم داشته باشیم. آره ما واقعا امیدمون به اینه که هر چه زودتر واقعا رضا شاه پهلوی رو تهران به پیشواز بریم. بله نشد ادامه بدیم با شوربختی، اما خب متوجه شدیم آماده این هستید که شاهزاده تشریف بیارن رو به استقبال برید. اما تا بخوایم به اون مرحله برسیم خیلی کار برای انجام دادن داریم رفقا. من نمیدونم، من بعضی از دوستانمون رو متوجه نمیشم واقعا، فکر میکنن همه چی اتفاق افتاده و الان فقط دیگه نگران اینیم که کی مراسم تاجگذاری رو انجام بدیم و خیلی کار داریم. فرهاد بهمون زنگ زده، بچه‌ها از شیراز بهمون زنگ زده. فرهاد جان درود بر تو، رو خط هستی. درود بر شما امید جان و همچنین آقای حمید عزیز. درود. خیلی خوشحالم که خدمت فرستم. در مورد صحبت شاهزاده عزیزمون عرض کنم که ببینید ایشون دیگه چجوری و با چه زبانی باید بگن که شایسته سالاری تو ایران میتونه جای این بلبشوی فعلی و این واقعا چی بگم اصلا اسمش چی میشه گذاشت میگیره و افرادی هستن همسنف من. بله من کارم موزیک هستش و اصلا سطح سوادشون خیلی پایین‌تر از اون چیزی هست آموزشگاه دارن یا خودی عضو میخوام ببخشید رئیس مثلا فلان بخش مثلا یه عده رو دارن کنترل میکنن و این خیلی واقعا تأسف برانگیز هستش. خب فرهاد عزیزم همینی که الان رهبر ایران این کشور کهن اون علی خامنه‌ای با اون سطح تحصیلات و سواد و منش و رفتار بقیه هم بچین همینجوری برو جلو دیگه. ما تو همه زمینه‌ها نزول کردیم و اصلا شایسته سالاری تو جامعه باب نیستش که این یه چیز عیانیه. چه باید کرد که بهتر بشه به نظر تو؟ دیگه شایسته سالاری وقتی آخوند اومده شده مسئول مملکت دیگه این یعنی ناشایسته سالاری دیگه و آخوند جاش مسجد رو نمیدونم. بله ناشایسته سالاری تا تهش یعنی فجیع‌ترین حالت ممکن. متوجه هستم ولی میشه راه داره مردم باید بگو راهشو بهمون فرهاد. بله عرض میکنم ببینید دو تا راه از نظر من وجود داره. یکی این که ملت آنچه که احساس میکنه الان اکثریت جامعه این حس رو دارن که باید دیگه اون اقدام نهایی به گفته شاهزاده عزیزمون که به درستی تشخیص دادن باید اتفاق بیفته که الان ملت هم من احساس میکنم این قضیه توشون وجود داره. بله. یه مسئله دیگه هم که هست مسئله هست در مورد یه سری افرادی که میترسن بگن که ما با مردمیم، هم از اون طرف میترسن هم از طرف مردم میترسن و اینا اون حزب بازایی هستن که متاسفانه ولی ما مردم انقدر دیگه خشونت باز نمیخوایم برخورد کنیم یا دنبال انتقام نیستیم، ما دنبال سازندگی هستیم و میخوایم کشورمون رو بسازیم. آدمایی هستن که الان مثلا یه ارکستری درست کرده طرف مثلا حالا فاند دولتی میشه مثلا میگه من میترسم بیام مثلا بگم که آره اینجوری اونجوری. ببینید اینا هست. به نظر من ملت باید تصمیمش رو بگیره که اکثرا احتمال به قریب به اتفاق این تصمیم گرفتن و احتمال فقط منتظر صندوقشن که بنزن توش تصمیم رو. به نظر من امسال به درستی شاهزاده عزیزمون تصمیم گرفتن و به درستی اتفاق خواهد افتاد و امیدوارم این گونه بشه. به امید خدا و مردم عزیز و مهربون کشورمون اتفاق خواهد. ما هم باید آماده خیلی رخدادها باشیم فرهاد. سپاسگزارم از تماست. من یه شماره تماس جدید خدمتتون اعلام کنم رفقا 2044 118 3240 956 2044 118
3240 956 شماره تماس تازه است. میتونید زنگ رو خط بر. می‌خواستم یه چیزی بگم، این شماره رو میبندن نگم بهتره، ولش کن. علی آقا نبینم ساکت بشینی، بیا تو بحثمون شرکت کن، نظر راجع به تماس رفقامون تا اینجا چی بوده، چه جوری ارزیابی کردی؟ همه دوستان به هر حال متوجه در واقع صحبت‌های شاهزاده هستند و اهمیت این صحبت‌ها و اینکه همه تقریبا اجماع دارند که اجماع نظر دارند که راهی که شاهزاده در پیش گرفته اون راه نجات ایرانه و در واقع دارن حمایت میکنن از شاهزاده رضا پهلوی. علی آقا شما هم احساس کردی این حمایت هر روز داره پرشورتر و پررنگتر میشه؟ یعنی یک جریان به باور من وقتی نگاه میکنم یک جریان کاملا ملموس، آدم لمس میکنه، یعنی میتونی روندش رو ببینی که از کجا آغاز شد و همینجوری هی داره شدت میگیره و پررنگتر میشه میاد جلو. بله، حداقل اینکه بیان میکنن مردم و شجاعانه این رو بیان میکنن خیلی بیشتر شده و فکر میکنم این خیلی امیدبخشه، خیلی امیدبخشه. و آخه ماجرا میگه امیدبخش، آخه وضعیت مملکت جوریه که دیگه چیز دیگه ای نیست. یعنی مردم تنها امیدشون اینه که شاهزاده در واقع بتونه اون تغییری که میخوان رو به وجود بیاره. غیر شاهزاده کی؟ هیچ کسی نداریم واقعا. تنها سرمایه ملی میهنیمون ایشون هستن که اعتماد کامل به ایشون دارن، که میدونن به هر حال نگاه ملی به ایران دارن، در واقع همه ایرانی ها رو نمایندگی میکنه، تک تک ایرانی ها. از یک خط فکری میاد که دیگر پهلوی ها آمدند که اونم ایران سازی و ایران دوستی و ایرانی دوستی بود. بله. این اصلا مهمتر و اسمشون با اون هویت ملی و تاریخ ایران و همه اینها گره خورده. بله. سپاسگزارم از توضیح علی آقا. با حسین صحبت کنیم، از کرج بهمون زنگ زده. حسین جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام. بروی ماهت حسین. خوب هستی امید جان؟ خوب آقا. درود بر شما. سلام، زنده باشی. خوبی؟ قربونت برم. بابت صحبتش آقای شاهزاده که اصلا همیشه تاج سر همه اونا هیچی، ولی چی میخواستم یه راهکار بدم. من نمیخوام پرید. با بابک صحبت کنیم، از مشهد بهمون زنگ زده. بابک جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام امید جان. بروی ماهت بابک جان. یه لحظه امید جان میخوام خیلی بیرون یادت میاد، از قبل زنگ زدم به دوستان علی آقا رو سلام میکنم خدمتشون. درود میفرستم بهشون، ببخشید من اصلا یادم رفته قاطی کردم. نه اصلا قاطی نداره، من الان درستش میکنم. امروز شاهزاده رضا پهلوی سخنانی داشتن در رابطه با فشار حداکثری روی جمهوری اسلامی و حمایت حداکثری از مردم ایران. فکر میکنم این صحبت‌ها رو شنیدی شما، درسته؟ خیلی عالیه. آره دل من نظرتو بگو در رابطه‌اش. عالی بود، عالی. همیشه هر وقت صحبت میکننشون یه همه نکات واقعا هم سوال میکنن، همه نکات رو واقعا میگن به مردم. البته بیشتر در مقام پاسخگویی بودن امروز. آره بله. چند تا مورد می‌خواستم بگم خدمت شما. خواهش میکنم، ما گوش میکنیم، بفرمایید. یکی برای مظلومیت پادشاه دارن، اگه یک طوری باشه که برای مظلومیت صحبتی بشه و مردم از طرف عذرخواهی برگردن برای پادشاه، خیلی ممنون میشن. بله. و ایشون بفرماین که واقعا بخشیدن مردم ایران. چون خیلی از مردم هستن خودشون خجالت زده هستن از لحاظا. نه که من که 13 سالم بود اون موقع. بله. ولی خب کلا خیلی ها میان خجالت زده اصلا حرف نمیزنن و همین حساب که خودشون مدیون میبینن. یکی این که واقعا برای فرمانده های نظامی اون موقع که زحمت میکشن برای مردم، یک برنامه علی آقا حمیدم که گل سرزاور هستن، یه برنامه اینو بتونن درست کنن با هزینه‌ای که اگه باشه اینشون. فقط یه نکته، این عذرخواهی رو من اگه اجازه بدید، نیازی نداره. شاهزاده حضورشون در عرصه سیاسی 46 ساله و برای ایشون ایران از همه چی مهمتره و برای ایران دارن تلاش میکنن و برای ملت ایران. برای همین مثلا لنگ عذرخواهی هم نیستن. اگه بود که همچین چیزی وجود نداشت. ولی همین که مردم به هر حال اکثر مردمی که توی اون دوران در واقع نقش داشتن، هم خود الان به هر حال میبینن نتیجه کارشون رو پشیمون هستن. همین رو می‌خواستم علی آقا، در این رویدادی که پیش اومد، خب پادشاه دلش شکست، خاندان پهلوی رفت، سامانه پادشاهی ما دچار دسیسه شد، اما بیشترین ضرر خود مردم ایران دادن. خودشون
پدرانشون، فرزندانشون و مملکتمون ایران بیشتر از همه ضرر کرد و به هر حال اینجوریه که و الان به هر حال یک مسئولیت هم شاهزاده داره. اینجوری نیست که فقط یک سویه باشه، مسئولیت ایشون هم هست و نمایندگی میکنه همون نهاد پادشاهی رو. برای همین عذرخواهی و اینا واقعا دیگه معنی نداره. همین که حضور دارن یعنی که به هر حال به اون وظیفه تاریخی خودشون واقفن. مردم ایران یه کاری کردن 46 سال دارن توهونشو پس میدن. بله. هویدا به همون زنگ زده از خراسان شمالی. هویدا جان درود بر تو، رو خط هستی. سلام عزیزم. بروی ماهت. خوبی شما؟ پسرم. قربونت برم. من خوبم. من خوبی. ایشالله که خوب باشی. دورت ایشالله بگردم. خوب باشی. به همو دور از جناب ببخش یه چیزی میگم. به اون سگای دور هویدا بگیم برای چی از خودتان نمیپرسین که این همه پول ایران، این همه درآمد ایران، اینا کجا میرن؟ بله. شما کم شده بودی دیشب از هویدا مپرسیدی، خون از جیگرم رفت. من 20 سال مال زمانای شاه، اینا کجا میره؟ نگفتی رفته پول ما رو میبری یمن، میبری سوریه، میبری همه جا. من هرسم میگیره اینا اینجوری میگن. تو بیا به ایران برس، تو بیاد همو خامنه ای که بگن ایشالله تو چجوری بشی، ایشالله تیکه بشی، مثل همو سروان قذافی بشی، مثل همو چی او یکی دیگه بشی. من حالا اصلا هر روز بیاد. بله. چرا به مردم نمیرسه؟ تو همه پولا رو مرا میبری، همه چیزا میبری. یه خیلی هویدا رو گرفتین شما، ایشالله تیکه بشین. بله. خیلی جای ناراحتی و نگرانی داره واقعا و این مستند هویدا زمانی که پخش خیلی از هم میهن‌ها حس شما رو داشتن. مادر هرس میگیره بچه‌ها، هرس میگیره اینا. من 20 مال زمانه شام انقدر خوب مرسید به ما، انقدر خوب بود، انقدر همه چی خوب بود. چرا این کارو میکنی شما؟ مادر یه پرسش بکنم. اون زمانی که همه تو خیابون بودن شلوغ میکردن و پادشاه میخواستن از کشور بیرون کنن و خمینی رو بیارن، شما کجا بودین؟ چیکار میکردین اون موقع؟ من روستا بودم، اون موقع رسانه نبود. بله. من روستا بودم، اون موقع رسانه نبود. پدر بزرگام من رفتن شورای میگفت این کار اینا درست نیست، کار اینا درست نیست. این خمینی آورده، اینا فریب میخورن به یک 70 تومن پول به یک برق ارزون میکنن، گاز میارن مرجانی میکنن. اینا فریب اینا خوردن. پدرام هم گفتن فریب اینا نخورین. اینا نه، اصلا حرفش گوش نکردن. بعد رسانه نبود. اگر رسانه بود پای ای رو قلم میکردن مردم. حالی شدی؟ اون موقع رسانه نبود. خیلی ازت سپاسگزارم مادر، به ما زنگ زدی، بنده نوازی کردی. مرسی که این شور و حالتو با ما تقسیم کردی. به حق پنجتا، به حق خدا ایشالله شاهنشاه اوریامه بیاد، ما ببینیم. پدرم ما ندیدن، داداش من ندید، همیشه آرزو میکشیدن ایشالله بیاد ما از دست اینا خلاص بشیم. امیدوارم روز هیچی نذاشتن. اینا بردن یمن، بردن سوریه، بردن لبنان، همه اینا از ایران برداشتن بردن. بگو خدا کنه یه چیزی بمانه که این بیاد به ما برسه. قربونت برم من با این صحبت کردن تو، این شور و حالی که داری. سپاسگزارم ازت. تشکر. ایشالله که سلامت بشم. ما هم آقای شاهزاده بیاد، ما هم گناه داریم، حداقل ببینیم. خیلی ممنون. سپاس از شما، ممنونیم از شما، سپاس از تمام. علی آقا، مردم ایران، مردم عادی ایران این جنس بودن. میگه پدران هم گفتن آقا اینا کارشون اینا نهرید. اونایی که به اسم اساتید دانشگاه، خواننده، آهنگساز، شاعر، نویسنده، منتقد، استاد الهیات، استاد فلسفه، استاد فلان، استاد گاف، استاد خر، اونا اینو رو گذاشتن تو دامن ما که هنوزم ول نمی‌کنن. آره، اون اتفاق در واقع در تهران افتاد، شهرستان ها بگن مردم عادی از جنس اینان. بله. ای وای من. تورج به همون زنگ زده از آمریکا. بچه‌ها صحبت‌های تورج رو میشنویم. تورج جان درود بر تو، رو خط هستی. درود بر شما آقای امید عزیز. بروی ماه تورج جان. همکار گرامی. ما در کلاب هاوس هستیم، دوستای عزیزمون اینجا هستن، دوست دارن همه با هم بگیم
جاوید شاه و شما رو ساپورت خواهیم کرد و پادشاهمون جاوید شاه. من اصلا انتظار نداشتم که شما ما رو از اینجا ترانسپورت کنید اون ور روی کلاب هاوس و چه کار خلاقانه و جالبی انجام دادید. سپاسگزارم ازتون. صبر کنید جناب امید، عذر میخوام یک بار دیگه تکرار کنید. خواهش میکنم. میگم من اصلا فکر نمیکردم یک دوستی زنگ بزنه ما رو از اینجا منتقل بکنه روی کلاب هاوس، اونجا در جمع خودشون باشه. نمیدونم اونجا چند نفر هستید دارید صحبت‌های ما رو میشنوید، ولی امیدوارم هر تعدادی که هستید جوین من و تو شده باشید و ما رو در این راهی که درش گام گذاشتیم حمایت کرده باشین. 45 نفر هستیم. البته رومای پادشاهی زیاد هستن. همه آرزو داریم که پادشاه رو هر چه زودتر وارد ایران بیاریم و مردم ایران باید آزاد شن، مخصوصا زندانیای سیاسی هر چه زودتر باید بیان بیرون. اینا که بدیهیات و از اصلا شکی درش نیست. بله اینی که صحبت‌های شاهزاده رو شنیدید چه برداشت؟ نه خیلی شلوغ‌تر از این صحبت هستن. بله خیلی ممنونم از تماستون، لطف کردین، خیلی ممنونم. خیلی شلوغ بود علی آقا، به نتیجه نمیرسید. مرجان بهمون زنگ زد از تهران. مرجان جان درود بر تو، رو خط هستی. خانم مرجان رفتی و بی تو دلم پر درده. خانم مرجان دارن از تلویزیون گوش میکنن، به نتیجه نمیرسیم. مرتضی از نیویورک بهمون زنگ زده. مرتضی جان درود بر تو، روی خط هستید. مرتضی عزیزم الو، رو خطی برادر، خوبی؟ درود بر شما امید جان. ممنون که وقت گذاشتید. من حالا خارج از همه دوستان که اومدن لطف داشتن به خاندان پهلوی شاهزاده یه نقد داشتم اگه اجازه بدید. بله چرا که نه، ما اینجا که بشنویم. شبکه من و تو هم به خود شاهزاده عزیز. نقد اولم اینه که شبکه من و تو از گذشته تاریخ کشور ما یه چیزی که تو تاریخ ما تو ذهن مردم گم شده بود و برگردون که این عالی بود. الان حداقل 90% جامعه‌ای که طرفدار با برگشتن به اون تاریخ پادشاهیمون هستن خب دیگه عیانه بر همه. ولی الان که دیگه متوجه شدن مردم، به نظر من شبکه من و تو باید یه کوچولو هم وقت بذاره برای اینکه توی اون دوره گذار خلأ قدرتی که وجود داره ما روی چی تکیه کنیم بجز خود شاهزاده. خب ما یه شخص با این کردیت توی مملکتمون الان اینجا وجود داره به اسم شاهزاده رضا پهلوی، ولی یه چیز مهمتر از اون ما شاهزاده رو خاندان پهلوی رو میخوایم واسه ایرانو که نمیخوایم واسه بیشک ما هر کاری میکنیم برای ایرانه، هر کس رو میخوایم برای ایران میخوایم، چون افراد یک عمر مشخصی دارن و تمام میشن. این ایرانه که میمونه. قطع شد پرید. علی آقا 2 دقیقه زمان داریم، دوست داریم 2 دقیقه رو بذارم در اختیار شما نکاتتون بگیم و در رابطه با صحبتی که ایشون کرد در آخرین تماس نظر شما رو هم دوست دارم بدونم که نقدشون چی بود دقیقاً؟ نقدشون این بودش که ما گذشته رو ساختیم الان رو بسازیم و اینی که چه تضمینی هستش برای دوران گذار و اینکه آیا ما شاهزاده رو برای ایران میخوایم یا ایران رو برای شاهزاده میخوایم. خب طبیعتا شاهزاده برای ایرانه و خود شاهزاده اومده اعلام کرده که من آمادم و مسئولیت رو پذیرفتم که بیام این دوره گذار مملکتم رو از رهبری کنم جمهوری اسلامی به یک جامعه، یک دموکراسی سکولار و ملی من رهبری کنم. این دیگه کاملا مشخصه. طبیعتا هر کسی میاد در اون جایگاه شاهزاده قرار میگیره برای اینه که ایران و ملت ایران رو به سعادت برسونه، مردم بتونن راه خودشون رو پیدا کنن با دموکراسی، آزادی. حالا از اون بر و دوباره ما بیافتیم در اون مسیری که از پیش از انقلاب شروع شده بود. برای همین کاملا مشخصه، اینجوری نیست که ما ندونیم و یا اینکه ایران رو برای کسی خاصی بخوایم. نه، همه برای ایران و همه برای ایران دارن تلاش میکنن و برای ملت ایران. هزاران پادشاه، هزاران سپاه، هزاران ارتش جان فدای این آب و خاک شدن. هر کس در هر مقامی هست برای ایران میخوایمش
و تمام بچه‌هایی که جان سپردن، تمام بچه‌هایی که در بند هستن، تمام بچه‌هایی که دارن پویایی میکنن برای رسیدن به اون آزادی، تمام این کارها برای هیچ شخص خاصی انجام نمیدن، برای وطنشون، برای هموطنشون انجام میدن و برای فرداهای بهتر. من فکر می‌کنم این پرسش اصلا یک بار پرسیدیم و یک پاسخ روشن گرفتیم، اینو بذاریم کنار تو ذهنمون و به پرسش‌های مهمتر بپردازیم و ببینیم به کجا خواهیم رسید. خیلی سپاسگزارم که زمان گرانبهاتون رو در اختیار من و همکارانم در شبکه من و تو قرار دادید و ما رو به تماشا نشستید. رفقا، ما جز هم دیگه هیچ کس رو نداریم. تمام حسابا رو باید رو خودمون باز کنیم. پس بنابراین خواهش میکنم دست همو محکم بگیرید و ول نکنید، چرا که ما تنها ترینیم، فقط خودمون رو داریم. دم شما گرم، مرسی که ما رو تماشا نشستید. تا درودی دیگر، بدرود. علی آقا خسته نباشید. شما خسته نباشین، دم شما گرم، مخلصیم.